أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. در آیات گذشته دلیل نقلی از سیدنا ابراهیم علیه السلام آغاز شد که ابراهیم علیه السلام چگونه با روش مماشات مع الخصم و روش ارخاء العنان مشرکین را، مخالفین توحید را و مخالفین یکتاپرستی را چگونه لاجواب فرمودند و چگونه محکوم کردند شرک اونها را که این خدایانی که شما درست کردید قابل تغییرند، قابل عرض کنم که غروب هستند، غروب می کنند، افول می شوند. اینها خدای واقعی نیستند، اینها خدای دروغین هستند. خدای واقعی اون هست که در هر حال قائم و دائم هست. اما بعد از این استدلالات ابراهیم علیه السلام و حاجه قومه، قوم با او درگیر شد، قوم با او بحث کرد و قوم استدلالات خودش را پیش کرد. استدلالی نبود، عمده استدلالشون اینکه پدران ما این دین را، این مذهب را داشتند، این روش را داشتند. ابراهیم علیه السلام به قوم گفت قال اتحاجونی فی الله وقد هدان، آیا شما با من بحث میکنید، با من محاجه و مخاصمه میکنید درباره خدا؟ فی الله ای فی توحید الله، درباره یگانگی خدا، درباره یکتاپرستی با من بحث میکنید، در حالی که خداوند عزوجل مرا راهنمایی فرموده هم با دلائل وحی، دلائل عقلی، دلائل نقلی، همه نوع دلائل پیش من هست که من اثبات میکنم و اثبات کردم برای شما یگانگی او را و مرا میترسانید. اونها میگفتند این معبودان تو را دیوانه میکنند، تو را میزنند، این آلهه بر تو غضبناک میشوند. ابراهیم علیه السلام در جواب اونها گفت ولا اخاف ما تشرکون به، من نمی ترسم از آنهایی که شما شریک میگیرید آنها را
با خدا شریک میگیرید. من از اونها نمیترسم، هیچ آسیبی هیچ ضرری به من نمیرسانند الا ان یشاء ربی، مگر اون چیزی که رب من بخواهد. یعنی قدرت در دست ربم هست، اگر رب برای من آسیب و ضرر بخواهد او میشه، اما از اونها نمیترسم. ولا تخافون انکم اشرکتم بالله ما لها وسع ربی کل شیء علما. این بیان علم پروردگار هست، یعنی رب من همه چیز را احاطه کرده از نظر علمی، همه چیز تحت معلومات الهی قرار دارد. افلا تتذکرون، آیا شما پند نمیگیرید که هم رب من علمش ما فوق الاسباب هست، ما فوق العاده هست، هم قدرتش، و معبودان نه علم دارن نه قدرت دارن، باز هم شما دنبال معبودان هستید، آیا پند نمیگیرید؟ و بعد ابراهیم علیه السلام قوم را تذکر میده، میگه که من چطور از این معبودان و آلهه دروغین شما، آلهه باطل بترسم، در حالی که شما نمی ترسید از ربی که قدیر و علیم هست، از ربی که قدرتش فوق العاده، شما از او نمی ترسید، من از خدایان شما بترسم؟ و کیف اخاف ما اشرکتم، چگونه من بترسم از آن معبودانی که شما شریک قرار دادید؟ ولا تخافون انکم اشرکتم بالله، و شما نمی ترسید از اینکه شما شریک قرار دادید فی العبادت، در چه چیزی؟ در عبادت شریک قرار دادید، در عبادت به الله شریک قرار دادید، با خدا شریک قرار دادید. کرا؟ ما لم ينزل به علیکم سلطانا، آن معبودانی، آن خدایانی که لم ينزل به علیکم، نازل نفرموده، به یعنی به معبودیته، به معبودیت آنها بر شما هیچ نوع دلیلی، یعنی هیچ نوع دلیلی برای معبودیت اونها، برای شریک بودن با خدا ندارید. حالا ببینید، من در مسیر حق، شما در مسیر باطل، من باید بترسم یا شما باید بترسید؟ من باید پس احساس امن بکنم و شما باید بترسید، احساس ترس و خوف باشد، احساس عذاب باشد. فأی الفریقین احق بالامن ان کنتم مؤمنین، کدام گروه؟ دو گروه شدند، یک گروه من، یک گروه شما، گروه موحدین، گروه مشرکین. کدام گروه احق هست به امن؟ یعنی حق دارتر است که آمن باشه، ایمن باشه، نترسد. اگر شما میدونید، یعنی ما باید نترسیم، ما کی را داریم؟ خدای واحد قادر مقتدر، اما شما دنبال آلهه باطلی که هیچ قدرت و هیچ علمی ندارن. الذین آمنوا، بعضی از اهل تفسیر میگه این ادامه سخنرانی ابراهیم علیه السلام هست، اما بعضی میگه این ادخال الهی هست، یعنی در تایید این سخنرانی ابراهیم علیه السلام خدا میفرماید الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، آنهایی که ایمان آوردند، کسانی که مؤمن هستند و قاطی نکردند ایمان خودشون را همراه با ظلم، یعنی در کنار ایمان ظلم نکردند. مراد از ظلم با اون سؤال و استفساری که رسول الله صلی الله علیه وسلم کردند، صحابه از رسول الله کردند، مشخص ظلم یعنی شرک. صحابه گفتند، صحابه اول متوجه نبودند، گفتند یا رسول الله ایونا لم یظلم، اگر قرار باشد برای نجات و برای امنیت هیچ ظلمی در پرونده نباشد، از ما کی هست که ظلم نکرده؟ هر یکی بر خود یا بر دیگران کم و بیشی ستم کردیم، گناه کردیم، ظلم کردیم، پس اون وقت هیچ یکی از ما امنیت نداریم. ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، یعنی ایمان خودشون را با ظلم خلط نکردند، قاطی نکردند. منظور اینه، ببین فهم صحابه معلوم میشه که کسی که عرب زبان هم باشد
لغت خوب بلد باشد، باز هم برای مراد الله عزوجل باید استاد باشد. انسان با علم خودش، با اجتهاد خودش، با مطالعات خودش نمیتونه بدون راهنما قرآن را بفهمد. اینا اهل زبان بودن. گفتن یا رسول الله کی هست که ظلم نکرده باشد؟ هر یکی از ما ظلمی، ستمی، چه بر نفس خود چه بر دیگران کردیم، لذا می ترسیم از این. آن حضرت فرمود نه، این ظلمی که شما میفهمید این ظلم نیست، مراد از این ظلم ظلم عظیم است. ظلم عظیم یعنی چه؟ شرک. ظلم عظیم یعنی شرک. و بعد اون آیه که در سوره لقمان هست، نصیحت حضرت لقمان به پسرش که یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم، را رسول الله برای صحابه خواندند. شرک ظلم عظیم. پس اینجا مراد مطلق ظلم نیست. کدوم ظلم است؟ شرک ظلم عظیم. لذا الله می فرماید الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم، آنهایی که ایمان آوردند یعنی بر توحید قرار گرفتند، ولم یلبسوا ایمانهم، ایمان خودشان را خلط و قاطی نکردند با ظلم یعنی با شرک. در ایمان هیچ نوع شرکی نیست. اولئک لهم الامن، این افراد برای اونها امنیت است در آخرت، اینا نترسند. و هم مهتدون، اینها هدایت یافته هستند، اینها در مسیر هدایتند، اینها ناجیند. و تلک حجتنا، حالا سخنرانی و محاجه ابراهیم با قوم تمام شد. دلائل ابراهیم را شما خواندید. ابراهیم علیه السلام واقعا دلائل قوی ارائه داد، همونطور که الله فرمود کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض. خداوند به ابراهیم علیه السلام نشان داده بود اون دلائلی که اون دلائل آیات تکوینی، چون خداوند به ابراهیم از عالم کائنات خیلی چیز نشان داده بود، بسیاری از حقایق را به ابراهیم یاد داده بود. لذا ابراهیم خوب حجت قائم کرد. اونجا هم خواندیم ابراهیم قوم را لاجواب کرد، قانع کرد. در میخوانیم انشاءالله در بحث بتها ابراهیم علیه السلام طوری استدلال آورد که قوم موند. قوم گفت این بتها را کی شکسته؟ گفت که از خودشون بپرسید و اینا باید حرف بزنند. گفتند که شما میدونید که اینها نمیتونه حرف بزنند. ابراهیم علیه السلام تفهیم کرد، اونها را فهماند که کسی که نمیتونه حرف بزنه و کسی نمیتونه از خود دفاع بکنه، اون برای تو چه کاری میتونه بکنه؟ قوم لا جواب شد، جوابی نداشت. گفتم بندازی تو آتش. تنگ آمد به جنگ آمد، دیگه جوابی نداشت. اینجا هم ابراهیم علیه السلام ببین چطور حجت قائم کرد. هذا ربی، دید غروب کرد. نه، رب نباید افول کند، غروب کند، یک ساعتی باشد یک ساعتی نباشد، هر لحظه باید باشه. این نه. قوم ناراحت شد. دوباره ماه را که دید گفت هذا ربی، قوم خوشحال شد که این از همین مظاهری که ما عبادت میکنیم. چون قوم ابراهیم معلوم میشه که دو دسته بودن، یک دسته بت پرست بود، یک دسته دیگه چی بود؟ عرض کنم ستاره پرست و خورشید پرست و اینها. مظاهر پرست میگن، یعنی مظاهر قدرت خدا را، آثاری که بر قدرت خدا دلالت میکرد اونها را میپرستیدن، خورشید، ستاره، ماه. بعد گفت این رب من است و از این غروب کرد. دوباره گفت نه این نمیخوام، اینم افول کرد. باز قوم ناراحت شد. دوباره خورشید گفت هذا ربی. هی قوم را کم کم با قوم رفت تا مقداری، آخر گفت نه اینا هیچ یکیشون به درد نمیخوره. انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض، اون ذاتی که خالق و قائم کننده تمام آسمان و زمین است. حالا قوم جوابی نداشت. قوم بی خود و بی جا باش بحث میکرد. الله اینجا میفرمه و تلک حجتنا آتیناها ابراهیم علی قومی، اینها دلائل ما هستند.
که ما دادیم به ابراهیم بر علیه قومش، که ابراهیم اینها را بر علیه قوم و در مقابل قوم ارائه داد. این جایگاه بلند، این مقام را ما به ابراهیم دادیم. نرفع درجات من نشاء. الله می فرماید ما بلند می کنیم درجات. منظور از این درجات هم درجات علمی هست هم درجات عملی هست. ابراهیم هم از نظر علم در جایگاه بالایی بود، هم از نظر عمل. درجات اون انسانی را که ما بخواهیم مثل ابراهیم، ان ربک حکیم علیم، همانا رب تو تمام کارهایش همراه با حکمت است و دانا هست. حالا ببینید دیگه چه درجاتی به ابراهیم داد. خداوند عزوجل به ابراهیم این فضیلت را داد که بعد از ابراهیم تمام انبیا پیامبران از چی بودند؟ از نسل ابراهیم بودند، از اولاد ابراهیم. این فضیلت کمی نیست. یه انسانی که یه پدری که خدا بهش یه فضلی میده خیلی خوشحال میشه، بعد همون فضل را به فرزندش میده، مثلا فضل توفیق یا فضل مال. فرزندش هم به همون جایگاه میرسه، چه جایگاه مالی چه جایگاه علمی، همون مدرک کارشناسی و دکتری و مهندسی را میگیره، خیلی خوشحال میشه، میگه این بالاخره لطف بیشتر پروردگار که فرزندم به مسیر انحراف نرفت. الله تعالی حال بقیه فضل اضافی که بر ابراهیم فرموده اونها را ذکر می کند. و وهبنا له اسحاق و یعقوب. الله می فرماید ما بخشیدیم به ابراهیم علیه السلام اسحاق را بخشیدیم، یعقوب را بخشیدیم. کلا هدینا و نوحا هدینا من قبل. هر یکی از اینها را ما هدایت کردیم، یعنی راهنمایی کردیم، و نوح را قبل از همه اینها، حتی قبل از ابراهیم. اینها همه داد ماست. و من ذریته، و همچنین از ذریت نوح یا ذریت ابراهیم، فرق نمی کنه، این هم اولاد نوح هم اولاد ابراهیم. داوود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون. این انبیا هستند. بعضی از اساتید ما، بزرگواران ما، یا بعضی از اهل تفسیر وقتی که نظر دقیق تری می کنند میگن هر دو تا پیغمبر یا 4 تا پیغمبری که در کنار هم آمده، به چه دلیل اینها در کنار هم قرار گرفته؟ خب بعضی ها پدر و فرزندند، مثلا اسحاق و یعقوب، اما بعضی ها پدر و فرزند هستند اما از همدیگه جدا شدند، اینجا ذکرشون. و به دلیل این هست که اینها با همدیگه یک سری ویژگی های مشترکی دارند، ویژگی های مشترکی. مثلا اینجا وهبنا له اسحاق و یعقوب. اسحاق و یعقوب درسته که فرزند و نوه ابراهیم است، اسماعیل هم فرزند ابراهیم است. اسماعیل چرا بعدا آمده؟ اسحاق اینجا آمده چون وجه مشترک اسحاق و یعقوب اینه که اینا اصول انبیا هستند. اینا چی هستند؟ یعنی بقیه همه از نسل اینها هستند. و نوحا هدینا من قبل، نوح را که خیلی از قبل ما هدایت کرد. و من ذریته داوود و سلیمان. حالا داوود و سلیمان وجه مشترکش علاوه از این که پدر و فرزندند، هر دو پادشاه بودند. هر دو علاوه از پیغمبری چی بودند؟ پادشاه بودند. و ایوب و یوسف، اینا خب از هم دیگه خیلی فاصله داشتند، اما اینا هر دو تا چی بودند؟ در دنیا مصائب زیاد دیدند. این دوتا در دنیا مصیبت و مشکلات زیاد دیدند. و موسی و هارون، اینها وجه مشترکشون هر دو صاحب معجزات بودند، معجزات عجیب خدا به اینها داد. و کذالک نجزی المحسنین. الله می فرمه همان گونه که ما به این پیامبران جزای نیک دادیم، این گونه به تمام مخلصین ما جزای نیک بر اساس درجاتشون عطا می کنیم. و همچنین و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین.
این کلو هر 4 تا را آورده. زکریا، یحیی، عیسی، الیاس. این 4 تا میگویند هر 4 تا عابد بودند. وصف عبادت در اینها چی است؟ خیلی معروف است. و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا، این 4 تا را باز با هم ذکر کرده. میدونی تاریخشون خیلی با هم دیگه تفاوت داره. میگویند این 4 تا ادیانشون زیاد مشهور نیست که چه دینی، چه مسلکی، چه مشربی داشتند. ذکر سیدنا اسماعیل آمده ولی چه دینی داشت نیست. یسع هم، یونس هم، لوط هم. و کلا فضلنا علی العالمین، هر یکی از اینها را ما فضیلت دادیم. اما بقیه اینها را شما میشناسید. 2 تا پیغمبر هستند که یکی یسع که خیلی ناشناخته هست در قرآن، یکی اینجا ذکرش آمده، یکی در سوره صاد فقط در حد نام آمده، دیگه هیچ تفصیلی از ایشون نیست. و یکی الیاس هم نامش 2-3 جا آمده، دیگه هیچ تفصیلی در قرآن ازش نیست. علما میگه اینا هر 2 تا از انبیاء بنی اسرائیل بودند. الیاس در کتابهای بنی اسرائیل در کتاب مقدس از ایشون به ایلیا یاد شده، ایلیا. و یسع هم هست که در زمره انبیاء بنی اسرائیل هست. لذا این 2 تا پیامبران تفصیلی دربارهشون نیست، اینها در حد نام فقط در قرآن ذکر شدند. الله تعالی می فرماید همه این انبیاء را ما نبوت دادیم، فضیلت دادیم. بعضی صالحین وصف صالح، بعضی فضلنا علی العالمین، هر یک از اینها اوصافی دارند. و اینهایی که ذکر شدند بسیاری از اینها هم پدرانشان و هم اولادشان را منتخب کردیم، برگزیدیم برای نبوت. و من آبائهم، از پدران اینها، و ذریاتهم، از فرزندان و نسل و اولاد اینها، و اخوانهم، و برادران اینها، و اجتبیناهم. الله می فرماید ما برگزیدیم آنها را بچی؟ بالنبوت. و هدیناهم الی صراط مستقیم، آنها را راهنمایی کردیم به صراط مستقیم. لذا اینها نسل ابراهیم هستند. حالا الله می فرماید ذالک هدی الله، این از اون هدایت الهی، راهنمایی که الله برای انسانیت داره. یهدی به من یشاء من عباده، الله به وسیله آن هدایت می فرماید هر کسی از بندگانش را که بخواهد. لذا الله تعالی می فرماید این انبیاء که در واقع چراغ هدایت هستند، اما شرک اینقدر مذمومه که اگر همینها هم شرک بکنند تمام اعمالشون برباد میشه. ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا یعملون، اگر آنها شرک کنند برباد میشه، از بین میره تمام اعمالشان، تمام آنچه که عمل کردند. اولئک الذین آتیناهم الکتاب، اینها کسانی هستند که علاوه از نبوت ما به اینها کتاب هم دادیم، یعنی کتب دادیم، جنس مراد است. والحکم، و همچنین حکمت و دانایی، و النبوت، و همچنین پیامبری. خداوند عزوجل به همه انبیا 3 چیز داده، به بعضی 4 چیز داده: کتاب، نبوت، حکمت. حکمت قبلا خواندیم دانایی، فهم. حالا فهم اون کتاب را، تفسیر اون کتاب را، تشریح اون کتاب را اون پیغمبر به وسیله عملش و به وسیله قولش چیکار میکنه؟ برای مردم تشریح میکند. بدون اون حکمت و بدون اون حکم همون کتاب فهمیده نمیشه. اگر فهمیده میشد خداوند پیغمبر نمیفرستد، تنها کتاب ها را میفرستد. کتاب میفرستد برای اهل زمین، تو خونه هر یکی تو تاقچش یک کتاب به صورت خودکار گذاشته میشد، میگفت عمل کنید. ولی
به قول علماء ما خداوند عزوجل برای سلسله برای هدایت انسان ها دو سلسله فرستاده، یکی کتاب الله یا کتب الله، یکی رجال الله. کتاب ها را فرستاده، کتاب ها راهنما هستند. مردان را فرستاده که این مردان الگو هستند. اینها را کتاب را میخوای عمل کنی، به این بزرگ مرد نگاه کن. به همین دلیل بود ام المؤمنین عایشه را پرسیدند درباره اخلاق رسول الله، فرمود کان خلقه القرآن، یعنی هر که میخواد که اخلاق رسول الله را داشته باشه او به قرآن عمل کنه. معنیش اینه، چون رسول الله به قول بعضی از اساتید قرآن متحرک بود. قرآن متحرک بود، یعنی هر چی که قرآن میگه از عقاید و اخلاق و اعمال و اینها را اگر میخوای ببینید در پیکر رسول الله ببین. پس الله عزوجل به پیغمبر نبوت داد، کتاب داد، بعداً برای اینکه این کتاب را برای مردم تشریح بکند فهم و درک و دانایی داد که با قول خودش یا با عمل خودش یا با اخلاق خودش، رفتار خودش به مردم نشان میده که چطور شما زندگی کنی مطابق این کتاب. لذا این را در اصطلاح ما چی میگویند؟ این حکمت را حدیث میگویند، سنت میگویند. پس به هر پیغمبری داده شده. بعضی پیغمبران را علاوه از این ستا چهارمی هم داد، یعنی ملوکیت، پادشاهی هم داد، ملک هم داد. پس الله می فرماد اولئک الذین آتیناهم الکتاب والحکم والنبوة. کسی میخواد در مسیر انبیا زندگی بکنه، در مسیر انبیا قرار بگیره، زندگیش بر نقش قدم اونها باشد، اینها الگو هستند. خاتم این انبیا شما هستی ای محمد صلی الله علیه وسلم. حالا خداوند عزوجل کفار مکه را بعد از این همه تعریف شد از ابراهیم تا اینجا و بعدا نسل ابراهیم و بقیه اولاد ابراهیم که نبی بودن، این تا اینجا فقط داستان نبود، اینها همه چی بود؟ راهنمایی بود، درس بود. حالا در پایان خداوند چی میفرماید؟ فَإِن یکفر بها، اگر کفر کنن به اینها، بها مرجع ضمیر بعضی میگن آیات، این کتابی که ما به تو دادیم ای پیامبر، یا نبوت، اگر به این آیات و به این نبوت کفر کنند هؤلاء این مردم مکه، جزایش مقدر، فلا تحزن، ای محبوب من تو غمگین نباش، جوش نزن. فقد وکلنا بها قوما لیسوا بها بکافرین، اگر این اهل مکه کفر بکنند ما میسپاریم برای این قومی را که اونها نسبت به این چی کافر نیستند، یعنی اونها کفر نمی کنند. قربان پروردگار برم، این پیشگویی و تهدید هست و این تهدید عملی میشه، این پیشگویی محقق میشه. خداوند میگه اگر اهل مکه ناقدری بکند، ناسپاسی بکند، قریش که تو در میان اونها مبعوث شدی از این نعمت استفاده نکند، خداوند میفرماید ما میسپاریم به قوم دیگری که اونها مثل اینها کافر نخواهند بود. اون قوم دیگر کی هست؟ انصار مدینه هست. قال ابن عباس و مجاهد هم الانصار و اهل المدینه و قیل اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم، مطلقا روح المانی میگه، بعضی مطلقا اصحاب رسول الله که نصفشون انصار بود نصفشون مهاجرین بود. پس اگر این اهل مکه قبول نکنند ما قوم دیگری را اونها را قائم میکنیم، به اونها میسپاریم. چنانچه همین طور شد. لذا الله تعالی در پایان ذکر انبیا میفرما اولئک الذین هدی الله، اینجا مفعول مقدر، ای هداهم الله. این انبیا که ذکرشان آمد اینها کسانی هستند که الله اینها را هدایت فرموده، اینها را راهنمایی فرموده. فبهداه مقتده، به هدایت اونها اقتدا کن، یعنی بر مسیر اونها باش،
بر مسیر انبیا، اقتدا به اونها. اقتدا به اونها خیلی مباحث است. یکی از اونها شما اینجا خواندید ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا یعملون. شرک نباشد که شرک تمام اعمال را حبط می کند، از بین می برد. و اینجا دیگه چی بود؟ بعد فرمود خدای عزوجل که به اینها کتاب دادیم، حکمت دادیم، پس به هدایت اونها اقتدا کن، یعنی به کتاب قرآن و سنت اقتدا کن. به هداه مقتدی این هست. و ای پیامبر به اینها بگو در مقابل این اقتدا و این اتباع از شما پولم نمیخوام. قل لا اسألكم علیه اجرا، بر این تبلیغ و بر این راهنمایی هیچ اجری از شما سوال نمی کنم. این هو الا ذکر للعالمین، این کتاب نیست مگر پندی برای جهانیان. پس خدای عزوجل از ابراهیم ذکر فرمودند، تعریف فرمودند و بعداً این راهنمایی را فرمودند. حالا امت چیکار کرد؟ الله عزوجل عموما انسانیت را میگه و بالخصوص قریش را. و ما قدر الله حق قدره، اینها الله عزوجل را قدردانی نکردند، حق قدردانی نشناختند. بعضی میگن ما عرف الله حق معرفته، بعضی میگن ما عظم الله حق تعظیمه، یعنی خدا را تعظیم نکردند اون جوری که باید تعظیم بکنند. تعظیم نکردند که هیچ شرک کردند با خدا، شریک گرفتند. لذا این همه انبیا فرستاد خدا که انسانها تعظیم بکنند. اما و ما قدر الله حق قدره، الله را تعظیم نکردند حق تعظیم. این عظم الله حق عظمتی از ابن عباس منقول است. بعضی میگن و ما عرف الله حق معرفتی، خدا را حق معرفتش نشناختند. چرا؟ چون که میگویند خدا باید از العیاذ بالله جنس خودش بفرسته. خدا ذاتش نور هست، فرشتگان هم از نور هستند، باید از همون فرشتگان، بعضی که معتقد بودن دخترانی او هستند، از همون جنس بفرستد. به همین خاطر اعتراض کردند عموما انسان ها. اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شیء، زمانی که گفتن خداوند نازل نفرموده بر هیچ بشری هیچ چیزی. الله تعالی می فرماید که پس این پروردگاری که این کدوم ذات است که کتاب را بر موسی نازل کرد؟ حالا بسیاری میگویند که استدلال از کتاب موسی، چون مشرکین مکه موسی را به عنوان پیغمبر قبول داشتند و دین یهود را به عنوان دین آسمانی قبول داشتند، ولی میگفتند به ما مربوط نیست، اون مال بنی اسرائیل است. پس او را باور داشتن. به همین خاطر در مقابل رسول الله همش کمک از کی میگرفتند؟ از یهودی ها. میرفتن حتی از مکه سفر میکردن مدینه، وفدی هیئتی میرفت اونجا، از اونها راهنمایی میگرفتن، درس میگرفتن، می آمدن اینجا از پیغمبر سوال میکردن. پس موسی را قبول داشتند. حالا خداوند میفرماید که شما میگویید خدا بر هیچ بشری کتاب نازل نکرده. خب بر موسی که شما هم قبول دارید و این یهودی ها کتاب موسی را ورق ورق کردند. ورق ورق کردند یعنی چه؟ این تکه تکه کردند، به این معنی که به بخش هایی عمل میکنند که برای نفس اونها ناگوار نیست، اون بخش هایی که برای نفسشون ناگوار است عمل نمیکنند. همونطور که خیلی از مسلمانان بعضی از احکام را عمل میکنن، بعضی را نمیکنن. مثلا در بعد عبادات جانی آسان تر هست، نماز میخونن اما زکات 1 ریال نمیدند. یا اگر در بعد عبادات عمل میکنن، در بعد معاملات نمیکنن، اونجا سود خودشون را نگاه میکنن، ربا باشه، رشوه باشه، هر چی باشه. پس این ورق ورق کردن است، تکه تکه کردن است. این کتابی که بر موسی نازل شد که
بنی اسرائیل اون را تکه تکه کردند، به بعضی عمل کردند، به بعضی عمل نکردند. احکامی که آسان بود عمل می کردند، احکامی که شاق بود عمل نمی کردند. آیاتی که درباره رسول الله بود اونا را مخفی کردند. اون کتاب را کی نازل کرد؟ خب موسی هم بشر بود. شما میگه ما انزل الله علی بشر من شیء. لذا بر اساس این تفسیری که عرض کردم، این جمله و این گفته قریشی ها هست، در جواب اونها گفته میشه. چرا از موسی؟ چون اینا به کتاب موسی اعتقاد داشتن. بعضی میگن این جمله را یهودی ها گفتند که برای بشر، بر بشر هیچ وحی نمیاد. خدا میفرماید شما پس درباره موسی چه بگید؟ اونجا چه جوابی دارید؟ علی ای حال خدا را نشناختن اونطور که باید بشناسن. چرا؟ اذ قالوا ما انزل الله علی بشر من شیء، چون گفتن خداوند نازل نفرموده بر هیچ بشری هیچ چیزی. قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسی نورا، بگو چه ذاتی هست که کتاب را نازل کرد؟ آن کتابی که موسی آن را آورد، در حالی که وصف تورات، آن کتاب نور بود، هدایت بود. نورا و هدن، از نظر راهنمایی هم نور بود و هم هدایت بود برای مردم. تجعلونه قراطیس، شما اون کتاب را قرار دادید برای اغراض نفسانی خودتون، ورق کاغذ. تبدونها و تخفون کثیرا. قراطیس معنیش اینه. چطور ورق؟ یعنی بخشی از اون کتاب را ظاهر میکنید و تخفون کثیرا، بسیاری از بخشهای دیگرش را مخفی میکنید. اونی که به نفعتون هست، اونی که میتونی بهش عمل کنید، اونها را ذکر میکنید، اونها را تبلیغ میکنید. اونی که برای شما مشکل است اون را مخفی میکنید. وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم. و علمتم، شما از اون کتاب آموزش داده شدید، اون چیزی که نمیدانستید، نه شما نه پدران شما. چه چیزهایی که از این کتاب یاد گرفتید؟ که اون کتاب را نازل کرد؟ گاهی سوالی هست خود خدا جواب میده، چون جواب حقیقیش اینه. اونا جرأت جواب دادن ندارن. قل الله، بگو نازل کننده اون کتاب کی هست؟ الله هست. خب ثم ذرهم فی خوضهم یلعبون، سپس بگذار آنها را فی خوضهم. خوض به معنی چی هست؟ بازی، بیهودگی، مباحث لهو و لعب، در اون بازی های خودشون. یلعبون یعنی وقت صرف بکنند، وقت بیهوده بگذرانند، لهو و لعب بکنند. پس عنایت داشته باشید اون چی که تا اینجا ما خواندیم، خداوند عزوجل از انبیاء گذشته فرمود و از کتب گذشته فرمود، و همچنین جواب اشکال اونها که اونها می گفتند چه کسی اذ قالوا ما انزل الله علی بشر من شیء. خداوند فرمود بر بشر هم وحی آمده، کتاب هم آمده، کتاب مثل تورات آمده. حالا بعد از این مقدمه نوبت قرآن و معرفی قرآن. الله می فرماید و هذا کتاب، این قرآن کتابی هست. کتاب ای کتاب عظیم، التنوین للتعظیم. این کتاب بزرگی هست که انزلناه، ما نازل کردیم. اما فضیلت کتاب چند فضیلت داره. مبارکون یعنی بسیار با برکت است، دارای برکات است. دوم مصدق الذی بین یدی، تصدیق کننده آن کتاب هایی هست که قبل از این هستن. این وصف دوم هست. چرا این کتاب را ما نازل کردیم؟ ولتنذر ام القرى، تاکه بترسانی بیم بدهی ام القرى را، یعنی مردم مکه را، و من حولها، اطراف آن را.
قبلا من خدمت شما عرض کردم بسیاری معتقدند و میگویند که پیغمبر ما خب برای علیاذ بالله فقط یک قوم نازل شده، برای اهل مکه و اطراف مکه. ما هر قومی برای خودشون جدا هستند، جدا رسمی دارند، رسومی دارند، آیینی دارند. ما باید بر همون آیینهای خودمون بمانیم. این یک تبلیغاتی هست و یک فتنه جدیدی هست که امروز مطرح میشه. به همین خاطر میگم پیغمبر عرب ها، بالخصوص در کشور ما تبلیغات هست پیغمبر عرب ها هست. احترام میگذاریم ولی مال ما نیست. و به ظاهر کسی از همین آیه استدلال گرفته بود ولتنذر ام القرى و من حولها. استدلالاتی که ما داریم قبلا خدمت شما عرض کردم که الله عزوجل در یک جای قرآن هم نفرموده یا ایها العرب، همه جا خطاب به تمام مردم است، یا ایها الناس، همه انسان ها. و بعد فرمود و ما ارسلناک الا کافة للناس بالحق بشیرا و نذیرا. و باز فرمود که اینها نجات نمییابند تا زمانی که به شما ایمان نیاورند. یهود و نصارا را دعوت، خود یهود و نصارا عرب نبودند، اونها عبرانی و سوریانی و بالاخره از اعاجم بودند. پس و در همان زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم خودشون به تمام شرق و غرب نامه نوشتند. اون دلایل به جای خود اونها را بنده به قدر مختصری اشاره کردم. ما درباره این آیه ما معتقدیم از این آیه هم عمومیت بعثت ثابت میشه. چرا؟ چون که فرموده ولتنذر ام القرى، اهل مکه را بیم بدهی، و من حولها، اطرافش تمام دنیا را چی میشه؟ شامل میشه. چطور؟ ببینید اصلا چرا به مکه میگن ام القرى؟ من قبلا خدمت شما علتش را عرض کردم که خداوند عزوجل از نظر جغرافیایی وقتی که زمین را شما در نظر بگیرید، مکه در مرکز زمین هست. مکه در مرکز زمین هست. حتی علماء جغرافی میگویند که نسبت به کششی که قطبین دارند، قطب شمال و قطب جنوب دارد، شما الان از اینجا قطب نمایی را بگذارید، این قطب نما به شما نشان میده که چقدر فاصله از شمال دارید، چقدر فاصله از جنوب دارید، شما چقدر بالاخره به طرف جنوب هستید. اما اگر همین قطب نما را ببرید در مکه بگذارید، کاملا وسط را نشان میده. پس از نظر جغرافیایی در کجا هست مکه؟ در وسط هست. و دلیل انتخاب مکه هم همین است که الله عزوجل از میان تمام بلاد، چون در آخرین بعثتی که الله تعالی برای اهل دنیا دارد، مرکز زمین را خداوند عزوجل در نظر گرفته. حالا ویژگی های دیگری هم اهل مکه، عرب ها و خود آن حضرت صلی الله علیه و سلم داره، چون که انتخاب کیف متفق نبوده. انتخاب بر اساس شرایطی که اون شرایط هم در مکه هست، هم در خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست. ظرفیت بالایی که نسبت به همه آن حضرت داره، این همه شرایط بوده. ولی از این جهت مکه ام القرى هست، نسبت به تمام قرای دنیا هست، مرکز هست، وسط هست. پس اگر این مسئله ثابت بشه که واقعا در یک مقطعی هست که در اون مقطع کاملا در مرکز دو تا قطب هست، در وسط دو تا قطب هست، پس مکه در مرکز زمین میشه. اون وقت و من حولها مراد چی میشه؟ چارگوشه دنیا میشه. پس همین آیه هم استدلال ما اینه که، دلیل ما اینه که برای چی هست؟ در همین آیه عمومیت بعثت آن حضرت صلی الله علیه وسلم است.
والذین یؤمنون بالآخره یؤمنون به، کسانی که به آخرت ایمان دارن به این کتاب ایمان دارن. هذا کتابون بود نه؟ حالا یکی از دلایل ایمان نیاوردن قریش چی بود؟ این بود که به آخرت اعتقاد نداره. این واقعا نکته بسیار مهمی هست که کسی که به آخرت اعتقاد داشته باشه او حتما به این کتاب ایمان میاره. چرا؟ چطور؟ چه نسبتی است؟ ببینید کسی که به آخرت اعتقاد نداره در دنیا با لاپرواهی زندگی میکنه. میگه بالاخره 4 روز زندگی میکنم به سمت مسائل برم که منافع جسمی، مادی، هوای نفس اینها برآورده بشه. لذا اون مذهبی را، اون مشربی را اختیار میکنه که در اون چی باشد؟ منافع مادی باشه، منافع دنیوی باشه، منافع نفسانی باشه. اما وقتی که کسی به آخرت اعتقاد و باور داشته باشه حتما به فکر پاسخگویی میشه، به فکر جوابدهی میشه. لذا دنبال راه درست که اونجا کم نیاره میشه. وقتی که کسی دنبال راه درست باشه یعنی انابت باشد، حق طلبی به معنی واقعی باشه، زود حقانیت قرآن را، اسلام را، توحید را، دین را متوجه میشه. پس دلیل اصلی این که مشرکان ایمان نمی آوردن این بود که به آخرت ایمان ندارن. امروز اگر مسلمانان را هم شما میبینید که به دین و به شریعت عمل نمی کنند، چون که ایمان به آخرت به نام هست، فقط زبانی هست، قلبی نیست. اگر واقعا کسی قلباً به آخرت ایمان داشته باشه، کسی باور داشته باشه که باید در مقابل خدا پاسخگو بود، باید در مقابل همه این نعمتها جواب داد، اون وقت این انسان خطا نمی کنه، این انسان گناه نمی کنه، رب را ناراضی نمی کنه، نافرمانی نمی کنه، می ترسه، تقوا میاد. به همین دلیل هست که هر جا تقوا با ذکر آخرت در قرآن آمده، تقوا میاد. و به همین دلیل است که پروردگار این همه تاکید میکنه درباره آخرت. این همه دلایل که شما خواندید، این همه سوره ها که موضوعشون اختصاص به آخرت داره، این همه سوره هایی که اصلا اسمشون به نام قیامت است، سوره قیامت، سوره واقعه، سوره حاقه، سوره قاریه. لذا اینها تمام دلیل است بر اینکه ایمان به آخرت خیلی مهم است. ایمان به آخرت بی ایمان را ایماندار میکنه و ایمان به آخرت بد عمل را چی میکند؟ با عمل میکند. لذا الله این نکته مهم را بیان میفرماید والذین یؤمنون بالآخرة یؤمنون به، آنهایی که ایمان به آخرت دارند یعنی اعتقادشون درسته، یؤمنون به، به این کتاب هم ایمان میآورند و نه تنها عقیده خودشون را اسلامی کنن، عمل خودشون را هم اسلامی کنن. اون وقت میدانن برای آخرت چه درد میخوره؟ عمل. و هم علی صلاتهم یحافظون، و آنها بر نماز خودشون محافظت میکنن، مداومت میکنند. پس اصل این ایمان به آخرت. شما اگر توفیقی برای خدمت داشتید روی این 2 اساس خیلی کار بکنید، یکی مبدأ معاد، یکی توحید، یکی قیامت. عقاید مردم را سعی بکنید درست بشن، انشاءالله عقیدهشون درست بشه درباره توحید، درباره قیامت، اینها ناجی میشن، نجاتشون امتیازش را الله و ثوابش را به شما میده. بر عقاید کار کنید و بعد بر آخرت، عقیده به قیامت، روی این خیلی کار کنید. آیاتی که تفسیر میکنید، سوره هایی که کار میکنید، این سوره ها را انتخاب بکنید. وقتی که مردم همیشه استحضار داشته باشند آخرت را، این مردم هم عملشون درست میشه، هم معاملاتشون درست میشه، هم اخلاقیاتشون درست میشه، وجدانشون درست میشه، همه چیز اصلاح میشه. خود به خود میارن تطبیق میدن، چون میپردازن به آمادگی برای اون آخرت. پس این نکته‌ای که قرآن گفته این یک نکته جوهری هست، نکته اساسی و محوری هست.
ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او قال اوحی الی ولم یوحى الیه شیء. اما بعد از این ایمان خداوند ظلم را ذکر میکنه. چه ظلم بزرگی! بزرگترین ظلم دروغ هست. بسیاری بودند که میگفتند بر ما هم وحی می آید. وقتی که دیدن رسول الله روز به روز مسئلهش به پیش میره میگفتن ما هم از قافله عقب نمانیم. بسیاری میگند که اشاره به مدعیان نبوت است. گرچه 3 نفر بوده اما در زمان خود رسول الله مسیلمه کذاب بود، اما بعدا اون اسود عنسی و یک زنی به نام سجاح اونها هم ادعای نبوت کردن. همه اینها را صدیق اکبر، این مرد بزرگ، تار و مار کرد و لشکرهایشون را متلاشی کرد. خیلی طرفدار هم داشتن در میان اقوامشون و همشهریانشان. الله می فرماید و من اظلم ممن افترا علی الله کذبا. چه کسی ظالمتر، چه کسی ستمگرتر از اون انسانی که افترا میگوید بر الله دروغ را، او قال اوحی، یا میگوید اوحی الی، بسوی من وحی شده در حالی که ولم یوحى الیه شیء، بسوی او هیچ چیزی وحی نشده. از این انسان کی ظالمتر؟ و همچنین از اون انسانی که و من قال سانزل مثل ما انزل الله، اون انسانی که میگوید من هم ان قریب نازل میکنم مثل اون چیزی که نازل کرده خدا. اون که نمیگفت نازل کرده خدا، یعنی مثل این قرآن منم میاره. این نضر ابن حارث است، میگفت شما پای صحبت های محمد بنشینید، من هم مثل اینها برای شما داستان تعریف میکنم. الله عزوجل برای این دروغگویان تخویف اخروی بیان میفرماید. ولو تری اذ الظالمون فی غمرات الموت، اگر ببینی زمانی که ظالم ها در سختی های مرگ هستند، وقتی که مرگ میاد به سراغشون. اینها از همین آخرین ساعات دنیا شروع میشه عذاب اینها. ملائکه وقتی که میاین، ملائکه عذاب برای اینها میان، ملائکه رحمت نمیان. همون ملائکه‌ای که برای موت هستند، ملائکة الموت 2 گروه هستند. همونطور که بلا تشبیه این مامورهایی که در دنیا هستند 2 نوع هستند. بعضی ها بالاخره خوش چهره و خوش برخورد و خوش اخلاق، و بعضی ها بد برخورد و تند. خدا هیچ کسی را به بالاخره زندان ها و دادگاه ها نبرد. اونجا بازجوها متفاوت هستند. بعضی بسیار، اونا خودشون هم اینطور انتخاب میکنن. بعضی بسیار مهربان از راه نرمی وارد میشن، از راه بالاخره عاطفی و احساسی وارد میشند تا اعتراف بگیرن. بعضی ها از همون اول با توپ و تشر و تهدید و کتک و شلاق و هر نوع هست. الله عزوجل برای قبض ارواح ملائکه را 2 دسته تقسیم کرده. یک دسته ملائکه عذاب هستند، یک دسته ملائکه رحمتند. اونهایی که ملائکه رحمتند با یک چهره باز، خوش، خندان، شادان، وقتی که این محتضر اونها رو میبینه شاد میشه، خوشحال میشه و خندان از این دنیا میره. خیلی ها وقتی که میروند خنده بر لبشون هست، مشاهده کردید، خندان از این دنیا میره. اما بعضی ها که در زندگی کارشون خوب نبوده، با اونها تند برخورد میشه، با شلاق و با دره و با خشونت و با تندی میزنند اونها را. یضربون وجوههم و ادبارهم. این ملائکه عذاب میان میزنند، پشتشون را میزنند، چهرهشون را میزنند، سیلی میزنند. چی میگه؟ اخرجوا انفسکم، یالا نفست را بده، روحت را تحویل بده. او مقاومت میکنه، اون دست و پا میزنه، به همین خاطر سکراتش سخت میشه. این میگه اخرجوا انفسکم الیوم تجزون عذاب الهون. دیگه عذاب ذلت این میخواد کمی بمانه، برگرده به دنیا، توبه بکنه، ولی نه، مهلتش نمیدند. لذا اینجا خدای عزوجل همین صحنه را برای این افرادی که یا ادعای نبوت میکنند یا با وحی الهی مبارزه میکنند، برای اینها فرموده.
الله میفرماید ولو تری اذ الظالمون، اگر ببینی زمانی که ظالمان فی غمرات الموت در سختی موت هستند، والملائکة باسطوا ایدیهم، ملائکه دراز کردن، بلند کردن دستهایشان را، ای بالعذاب، دستهایشان را برای شکنجه دادن و برای زدن و کوبیدن اونها، و به اون مجرمی میگویند اخرجوا انفسکم، جانهایتون را بدید، الیوم تجزون عذاب الهون، امروز شما پاداش داده می شوید، جزا داده می شوید عذاب ذلت بار. چرا خدایا؟ بما کنتم تقولون علی الله غیر الحق، بسبب اینکه شما می گفتید بر الله غیر حق را می گفتید، شما باطل می گفتید، شما اعتقادتون باطل بود، دروغ بود، واقعیت ها را نمی گفتی، غیر واقعیت ها را می گفتید. و کنتم عن آیاته تستکبرون، شما از آیات الهی استکبار داشتید، ابا داشتید، تکبر داشتید، در مقابل آیات تسلیم نمی شدید، ایمان نیاوردید، کرنش نکردید، لذا امروز عذاب ذلت بار را ببینید. و الله عزوجل بعد از این صحنه را انسان وقتی که در محضر الله عزوجل حاضر میشه، اون را الله بیان میفرماید که انسان اونجا میره تک تنها میره. ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره، این ثمره اخروی، همانا شما پیش ما میایید، فرادا میایید، هیچ کسی با شما نیست. کما خلقناکم اول مره، همان گونه که بار اول شما را آفریدیم. بار اول که خداوند انسانها را آفرید، انسانها چی داشتند؟ نه لباس بود، سرلخت و پالخت و بدن لخت. همین جور به محضر الله عزوجل انسان حاضر میشه، هیچی نداره. یعنی حتی وقتی که کفش و لباس نداره، تصور بکن ثروت و سرمایه از کجا داره. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها وقتی که این آیات را شنید از آن حضرت، گفت یا رسول الله آیا اونجا مرد و زن مگه نیست؟ منظور وقتی که انسانها بدون لباس باشند یه صحنه نامناسبی نیست؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود ای عایشه، اونجا وحشت به اندازه ای هست که تمام چشمها خیره هست به بالا که چه اتفاقی میفته، همدیگر را هیچ کسی نگاه نمی کند. بعدن خداوند انسانها را هرچی میده. لذا در اون صحنه اول این وضعیت است. ولقد جئتمونا فرادا، همانا شما میایید پیش ما فرادا میایید، تک تنها میایید، نه فرزندی با شماست، نه پارتی، نه حزبی، نه گروهی. کما خلقناکم اول مره، همان گونه که ما آفریدیم شما را بال اول. و ترکتم ما خولناکم، و شما ترک میکنید، میگذارید اون چی که ما به شما دادیم. وراء ظهورکم، پشت سرتان تمام مال و متاع، تمام درهم و دینار، تمام طلا و نقره پشت سر میماند. و در دنیا شما غیر خدا را فریاد می زدید، از غیر خدا استمداد می کردید و می گفتید اینها سفارش کنندگان شما هستند، اینها اونجا شما را از نمیذارند که شما عذاب ببینی، پارتی شما هستند. حالا الله تعالی می فرماید چرا ما اونها را نمی بینیم؟ و ما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم، ما نمی بینیم همراه شما سفارشی های شما را، اون کسانی که سفارش کننده هستند برای شما. الذین زعمتم، آنهایی که شما می پنداشتید، انهم فیکم شرکا، اونها در میان شما شریکند. یعنی چه؟ اونها در عبادت شما شریک بودند، فقط خدا را عبادت نمی کردید، اونها را هم عبادت می کردید. فقط برای خدا سجده نمی کردید، برای اونها هم سجده می کردید. برای خدا نظر و نیاز نمی دادید، خیرات و صدقه نمی دادید، برای خوشنودی روح اونها هم می دادید. روح اونها یعنی برای به نام اونها می دادید که این لیوان شربت را میدم، این نمیدونم غذا را میدم، به نام فلان میدم. برای اونها هم عبادت می کردید.
حالا کجا هستند؟ چرا به داد شما نمیرسند؟ لقد تقطع بینکم، الله میفرماید بین شما رابطه قطع میشه. و ضل عنکم ما کنتم تزعمون، و گم میشود، ناپدید میشود از شما آن چیزی که شما میپنداشتید. یعنی اون تخیل و عرض کنم تصور باطلی که داشتید اون دیگه اونجا عملی نمیشه. اونها از کمک کردن شما، از یاری رسوندن شما ناپدید میشند. اونها به حال خودشون گرفتار هستند. اگر انسانهای صالحی هستند اونها در لذت زندگی خودشون هستند، و اگر افراد بدی بودند اونها به عذاب خودشون گرفتار هستند. لذا این وضعیت آخرت و این وعید برای این گروه. بعد از این الله عزوجل دلائل عقلی را ذکر می فرماید. الله می فرماید ان الله فالق الحب والنوى. این که خداوند می فرماید فقط منو بخوانید. ببینید همه نعمت ها را من دادم به شما. بدون شک خداوند فالق هست. فالق یعنی باز کننده و باز کننده اون حب هست، اون دانه هست، و همچنین و نوا خسته خرما. یعنی خدای عزوجل او را می گشاید، دهنش را باز میکنه، او را می شکافد، شکافنده او هست. وقتی که شما بذر را می اندازید خداوند از شکم این بذر شکمش را باز میکند، میگوشد، از شکمش جوانه را میده بیرون. اون ذات از خدا. یخرج الحی، چندین دلیل هست برای قدرت او. یکی این دیگه، یخرج الحی من المیت و مخرج المیت من الحی، بیرون میکند زنده را از مرده. چند تفسیر برایش خواندید قبلا شما. زنده را از مرده، انسان را، انسان زنده هست نه، از نطفه بیجان، و همچنین حیوان را، مرغ را، جوجه را بیرون می کند از تخم مرغی که مرده هست به ظاهر، ولی قوت حیات هست. باز انسان مؤمن را مثل ابراهیم را از آذر مرده، از پدر کافر. همه اینها مصداق هستند. یخرج الحی من المیت و مخرج المیت من الحی، یا اینکه همین مثالی که الان خواندی فالق الحب و النوى، این سبزی را، سبزی زنده را، این بوته زنده را، این گندم و برنج زنده را از اون نوای مرده، نوا اون دانه را، حب را، عرض کنم خسته خرما را بنداز، او هیچی نیست، او مرده هست، او از خود حرکتی نداره. اما از همین مرده الله شکمش را میشکافت، جوانه میاد بیرون. اینجا که بیرون میاد تا 10 متر و 20 متر میره، آخر یک نخل بزرگی میشه. این زنده است دیگه. اگه زنده نبود سال به سال رشد نمیکرد، هر سال به شما خرما نمیداد. پس ببینید این هم یکی از نمونه های چی هست؟ بیرون کردن زنده از مرده هست. و مخرج المیت من الحی، و بیرون کننده میت هست از حی. باز برعکس این مثال ها، منی را از انسان زنده، تخم مرغ را از مرغ. عرض به خدمت شما که از همین زنده اون وقت حبوبات و میوه هایی که اونها به ظاهر حیات ندارند. ذالکم الله، این الله هست، این ذاتی که دارای این قدرت است الله هست. فانا تؤفکون، به کدام سمت شما برگردانده می شوید؟ تؤفکون یعنی تصرفون عن عبادته، به انحراف کشیده میشید از عبادت او. چرا کج داری میری؟ چرا به سوی غیر الله داری میری؟ این الله هست که این قدرت را دارد. بیا به سوی او، همه عباداتت را، راز و نیازت را، خواستهات را پیش این مطرح بکن، به این اختصاص بده. فالق الاصباح، دلیل سوم، الله شکافنده هست. شکافنده شب هست که از دل شب چی را بیرون میاره؟ صبح را. همونطور که از دل حب و دانه و نوا
اون جوانه را، اون سبزی را بیرون میاره از دل شب تاریک. اون شب تاریک را میشکافت، باز میکنه و کم کم سپیده صبح از او بیرون بشه. و باز این صبح را که میبرد، این روز را که میبرد، دوباره شب را میارد. این دلیل چهارم. وجعل اللیل سکنا، شب را باعث سکون قرار داده، آرامش. انسان راحت میخوابد. خواب شب هیچ وقت مثل خواب روز نیست. در روز 4 ساعت، الان مردم نمیدونن روزها میخوابند. برای اونقدر که خواب شب آرامش میاره، روح و روان انسان را راحت میکنه، خواب روز نمیکنه. علما میگویند که کسانی که روز میخوابند، 4 ساعت بخوابند، 5 ساعت بخوابند، 6 ساعت بخوابند، بازم اون سکونی که در 2 ساعت خواب شب حاصل میشه در این 5-6 ساعت نمیشه. تجربه کردیم گاهی ما هم رمضان ها، اون البته به خاطر عبادت هست، اونجا اجر هست. رمضان ها شبها نمیخوابیم، روزها که انسان میخوابه خیلی طولانی میخوابیم، تا لنگ ظهر به اصطلاح مردم میخوابیم. وقت بلند میشه انسان احساس خستگی، کوفتگی، اصلا خوشش نمیاد، احساس میکنه راحت نیستم. لذا خواب روز همین طوره، اعصاب انسان خراب میشه. الله می فرماید وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا، و همچنین خورشید را، ماه را برای حساب شما قرار داد، نه برای عبادت. شما اشتباهی گرفته گروهی میایید اینها را عبادت میکنی، اینها برای حساب هستند. ذالک تقدیر العزیز العلیم، این تقدیر و اندازه اون ذاتی است که هم داناست و هم غالب است و هم داناست. علاوه از این همه دلائل قدرت او هستند. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، الله آن ذاتی است که قرار داد برای شما ستاره ها را تا که راهنمایی بشید به وسیله اون ستاره ها در تاریکی های خشکی و دریا. واقعا ستاره یک راهنمای خوبی هست. حالا کار نداریم که اکثر مردم امروز، در قدیم همه مردم، الان چون دیگر راهنمایی های آمده از ستاره اکثر مردم استفاده نمی کنن، ولی خواص استفاده می کنن. اونایی که بلدن ستاره ها را، چه در بیابان برند هم میدونند که ستاره قطب کدومه، اون ستاره دیگه کدومه، قبله کدوم طرفه، شمال کدوم طرفه، جنوب کدوم طرفه. یا تو دریاها بالخصوص امروز این ناخداها، این کشتیرانها خوب تشخیص میدن. دریا اونجا دیگه انسان چپ و راستش را نمیدونه، اینجا خیلی چی میشه، سرگردان میشه. حالا امروز به وسیله ماهواره بعضی ها مسیرها، ولی گاهی این دستگاهش خراب میشه. لذا تنها راه مسیریابی ستاره است که همیشه شبها چی هست، برقرار است. لذا الله تعالی این نعمت ها را ذکر میکنه که لتهتدوا بها فی ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآیات، همانا این آیات را که اینا دلایل توحیدی هستند ما روشن و واضح بیان کردیم. لقوم یعلمون، برای قومی که بدانند، یعنی مستفیدین من الآیات. و علاوه از این الله می فرماید و هو الذی انشأکم من نفس واحده، الله آن ذاتی است که شما را آفرید از نفس واحده، یعنی همه شما را از آدم. اما فمستقر و مستودع، شما جای قراری دارید و جای ودیعتی دارید. ببینید مستقر و مستودع مصداقش چیه؟ تفاسیر مختلفی داریم. اول از نظر لغت شما میدونید استقرار به اون جای میگن که انسان قرار میگیره برای همیشه. مستودع از ودیعت است. ودیعت به معنی امانت، اون جایی که امانت هستید، اون جایی که امانت هستید. حالا بعضی میگویند که جای قرار همیشگی ما آخرت است، پس مستقر آخرت است. و مستودع کجاست؟
عرض کنم دنیاست. چند روزی اینجا تو دنیا امانتیم. شیخ ما رحمه الله همین را ترجیح میده. اما بعضی دیگه میگوین مستقر و مستودع. مستودع فی الارحام و مستقر در کجا؟ در اصلاب، در صلب پدر. بعضی برعکس میگن، هر دو هست. علامه ابن کثیر میگه مستقر فی الارحام و مستودع فی الاصلاب. اما بعضی میگن نه، برعکس، چون در رحم موقتا اونجا گذاشته میشه. اصل محلش کجاست؟ صلب هست. به همین خاطر بچه وقتی که جدایی باشد به پدر تعلق میگیره، به مادر، به پدر. پس بعضی میگن مستقر در چی هست؟ در اصلاب هست، مستودع در ارحام هست. بعضی برعکس میگن. و بعضی میگن مستودع قبر هست. این همه اقوال هست، چون در قبر امانت گذاشته میشه. و مستقر آخرت است، چه جنت چه خدا نکنه جهنمه. علی ای حال الله میفرماید شما را از نفس و میتونیم همه اینها رو بگیریم. چند روزی اینجا، چند روزی اونجا، چند روزی در دنیا مستقر و مستودع داریم. دنیا که تمام شد، در آخرت چند روزی مستودع هستیم در قبر و مستقر هستیم انشاءالله در بهشت. لذا الله تعالی میفرماید هو الذی خلقکم من نفس واحده هو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. ما این آیات را واضح بیان کردیم، اما برای کسانی که بفهمند، مستفیدین من الآیات. وهو الذي أنزل من السماء ماء. الله عز وجل از آسمان آب نازل کرد. آسمان و زمین مثل همین زوجین هستند، گویا که آسمان می باراند و زمین می رویاند. لذا انزل من السماء ماء. حالا این تشریح فالق الحب و النوا است. تشریح فالق الحب و النوا. از آسمان آب می بارد. فاخرجنا به نبات کل شیء. ما بیرون می کنیم نبات هر چیزی را، سبزی هر چیزی را. فاخرجنا منه خضرا. حالا سبزیجات را برید شما در عالم نباتات، اون خودش یک علمی هست. باز این علم کشاورزی باز تقسیم هر یکی جداگانه. اون مال درختان یک علم جداگانه ای هست، مال عرض کنم که کشاورزی یک علم جداگانه ای هست. خدای عزوجل به همه اینها اشاره می کند. فاخرجنا منه خضرا. از این باران ما سبزی را خارج می کنیم. و بعض از سبزی نخرج منه حبا متراکبا. دانه ای که بر هم دیگه سوار هست. یعنی این دانه گندم را، جو را نگاه کن، راحت در خوشه چگونه بر هم دیگه متراکب هست و چیده شده. و همچنین و من النخل، این تشریح النوا هست. فالق الحب اولی بود و النوا دومی. و من النخل من طلعها قنوان دانیه. الله می فرماید همچنین از نخل خرما، من طلعها، از شکوفه آن. الله تعالی به نخل خرما یک شکوفه میده، غلافی میده که در اون شکوفه الله عزوجل یک خوشه خرمایی درست میکنه. قنوان، که خوشه دانیه نزدیک در دسترس شما، راحت میبینی. اون وقتی که خرماش درست میشه مقدار سنگین میشه، پایین میاد. و جنات من اعناب. و دیگه باغاتی که از این آسمان و زمین درست میشه. جنات من اعناب، باغات انگور و زیتون و رمان، انار که مشتبهن و غیر متشابه. بعضی ها با هم دیگه شباهت داره، بعضی هم دیگه هیچ شباهتی ندارد. بعضی ها شباهت شکل داره، شباهت طعم نداره. بعضی ها شباهت طعم داره، شباهت شکل نداره.
انظروا الی ثمره، ببینید میوهایش را، اذا اثمر، وقتی که میوه میکند، و ینعه، و رسیدنش را. ینع میگن پختگی میوه را، میوه وقتی که پخته میشه میرسد. ان فی ذلکم لآیات لقوم یؤمنون. اگر همه اینها را مطالعه بکنید، دقیق بهشون فکر کنید، اون وقت به این نتیجه میرسید. الله میفرماید در همه اینها آیات و نشاناتی است برای قومی که ایمان میآورند. حالا اینا دلایل توحید بود، یعنی این ذات را باید فقط پرستش بکنید، در مقابل این ذات باید کرنش کرد، عبادت کرد. اما گلایه از انسان ناسپاس، گلایه از انسان مشرک، الله عزوجل می فرماید این ربی که دارای این قدرت فوق العاده هست، این ربی که همه وجود شما و بعد از وجود شما همه منافع شما از سوی اون رب تأمین میشه، اون دیگر رب شماست، تربیت کننده شماست، شما را از صفر به کمال میرساند. بعضی از بندگان ناشاکر و مشرک هستند، برای این رب شریکانی را انتخاب کردند و تعیین کردند از جنات و از انسان ها، بالخصوص بعضی ها از جنات را العیاذ بالله همسران خدا میگویند، از جنات استمداد میگیرند، کمک میگیرند در مشکلاتشون، در گمراهی ها با جنات همراه هستند. الله میفرماید وجعلوا لله شرکا، این شرکا مبدل منه است، الجن بدل است، قرار دادن برای الله شریکانی. کی را؟ یعنی جن را شریک خدا، در حالی که و خلقهم، اون ذات همه اینها را پیدا کرده، هم انس را پیدا کرده، هم جن را پیدا کرده، او خالق است. مخلوق چطور میتونه شریک خالق باشه؟ و خرقوا له بنین و بنات بغیر علم، ظلم دوم انسان، کفر دوم انسان، تراشیدن، خرق تراشیدن، درست کردن را میگن، ایجاد کردن را. برای الله پسرانی و دخترانی بغیر علم. پسرانی در عقیده اعتقاد داره، یکی عیسی را اعتقاد داره، یکی عزیر را، بقیه دختران را اعتقاد دارن، از روی جهل هست، این مبتنی بر علم هم نیست. الله تعالی بعد از این همه کفرگویی و شرک و خرافات اهل خرافات میگه سبحانه، اون ذات پاک است، پاک است از داشتن شریک، و تعالی عما یصفون، بالاتر است از اون چیزی که مردم توصیف میکنند. اون نیازی به فرزند نداره، نیازی به دختر نداره، نیازی به شریک و نائب نداره. اون را ببینید، اوصافش را ببینید، ببینید چه قدرتی داره، چه ابتکاراتی داره، چه هنرهایی داره. و در ادامه دلیل دیگر، بدیع السماوات والارض، او آفریننده آسمان ها و زمین است. بدیع یعنی از آغاز، بدون الگو، بدون نمونه قبلی، از صفر ابتکار کرد و شروع کرد و درست کرد آسمان ها و زمین را. انا یکون له ولد، چگونه می شود برای او فرزند؟ ولم تکن له صاحبه، در حالی که نیست برای او همسری. و خلق کل شیء، او هست که آفرید هر چیز را. و هو بكل شیء علیم، او نسبت به هر چیزی عالم هست، یعنی او علمش هم کامل، قدرتش هم کامل. چه نیازی به فرزند داره که شما برایش فرزند درست میکنی؟ ذالکم الله ربکم. این ثمره دلایل گذشته، چند تا دلیل ما خواندیم. بعد از این دلایل الله میفرماید این ذاتی که داره این اوصاف است کیه؟ الله است، اللهی که رب شماست. ذالکم الله ربکم لا اله الا هو، نیست هیچ معبودی بجز او. این نتیجه دلایل است، یعنی به این نتیجه میرسیم که معبود هم فقط باید او. چرا؟ در قدرتش یکتاست، در علمش یکتاست، در تصرفاتش یکتاست. چرا در عبادت یکتا نباشد؟ چرا دیگران را با او شریک می سازید؟ در عبادت هم باید یکتا باشد. لذا بعد از این، چون این قدرت ها را همه مشرکین قبول داشتند، وقتی که در قدرت یکتاست، پس بپذیرید
تسلیم شوید که لا اله الا هو، در عبادت هم او یکتا باشد. خالق کل شیء، او آفریننده هر چیز است. فاعبدوا، پس فقط و فقط او را عبادت کنید. و هو علی کل شیء وکیل، او بر هر چیز محافظ است، نگهبان هست، رقیب هست. لا تدرکه الابصار، اون چنان ذاتی هست که او را چشمها درک نمی کند. کسی میگه خب این خدایی که اینقدر قدرت دارد، اینقدر بزرگ هست، کجاست ما ببینیم؟ الله میفرماید لا تدرکه الابصار، چشمها او را درک نمی کند. چشم بیچاره عاجز است، این چشم مخلوقات او را نمیتونه. مثال خدمت شما عرض بکنم، خیلی عجایب هستند در دنیا که برای چشم و گوش ما، وقتی که از چشم و گوش ما چی باشند، از ظرفیت این بالاتر باشد، از مخلوقات خدا نمیتونیم ما اونها را ببینیم، نمیتونیم بشنویم. مثلا بعضی صداهای مهیب هستند که این صداها گوش تحملش را ندارد، وقتی که از اون حد بیشتر باشه گوش پاره میشه یا نمیشه؟ پرده پاره میشه. خیلی مردم از صداها ناشنوا میشند. این چشم میتونه خورشید را نگاه بکند؟ نمیتونه. تا نگاه میکنه دیدش را از دست میده، انسان مجبور چشم را ببنده. پس ببینید چشم یک ظرفیتی داره. به این دلیل چشم خدا را نمیتونه ببینه در دنیا. موسی علیه السلام میگه رب ارینی، خدایا من نشان بده. خدا میگه لن ترانی موسی، نمیشه. آخه تو چشم و گوشی داری که برای این دنیا ظرفیتش محدوده. اما خداوند عزوجل میخواد بفهماند موسی را، تفهیم کنه، میگه ولکن انظر الى الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی. کوه را نگاه کن. وقتی کوه را نگاه میکنه موسی، خداوند به موسی خودش را نشان نمیده، یک تجلی ریزی به کوه میاندازه، کوه تکه تکه میشه، کوه هم تحمل نداره و موسی اینجا از حال میفته. و خر موسی صعقا. پس الله داره نشان میده که ظرفیتش محدوده. اما در آخرت خداوند اونجا ظرفیت فوق‌العاده به انسان میده. اونجا ما خواندیم فکشفنا عنک غطاءک، یک پرده ای هست، پرده ای که ما الان نمیبینیم، اون پرده را متوجه نیستیم، اون پرده را خدا بر میداره، معلوم میشه. این برداشت است، اجتهاد است. معلوم میشه که وقتی اون پرده برداشته میشه ظرفیت خیلی زیاد میشه. بلا تشبیه مثل این باشه که وقتی که شما جلوی چشم شما یک چیزی میگیرن، دید را کلا از دست میدید، وقتی اونا بر میدارن دنیا برای شما روشن میشه. پس در اون دنیا گویا همون پرده الان ما را نمیگذاره که از اون دنیا کوچکترین چیزی ببینیم. وقتی که اون برداشته میشه تمام اشیا را میبینیم. بعداً اونجا دیدن خداوند ممکن هست. حالا بعضی با توجه به همین آیه رؤیت خدا را اونجا انکار میکنند، ولی خب ما هم آیات داریم هم روایات داریم. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، چهره هایی که تر و تازه و شاداب هستند اونا رب را تماشا می کنند. سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر، اونجا رب را می بینید. اما در این دنیا نه. لا تدرک الابصار، اون را چشمها درک نمی کنند. و هو یدرک الابصار، اما او درک می کنه چشمها را، همه را می بیند، همه تحت کنترل او هست. و هو اللطیف الخبیر. و هو اللطیف الخبیر، لطیف منظور به مربوط به لا تدرک الابصار است. چشمها او را درک نمیکنه چون اون لطیف است، لطافت داره. هیچ وقت لطیف دیده نمیشه. خداوند به جای خود مخلوقاتی که به صورت لطیف آفریده هم برای ما قابل رؤیت نیستن. ملائکه، حالا پیرامون ما ملائکه، اینجا همش فرشته هست، اینجا شاید جنات هم هست، ولی ما اونها را نمیبینیم چون لطیف هستند. پس اینها که لطافتشان عارضی هست،
اینا دیده نمیشه، پس خداوند چطور ممکنه؟ او لطیف است. این مربوط به چیه؟ لا تدرک الابصار. الخبیر این مربوط به و هو یدرک الابصار هست. بله. قد جاءکم بصائر من ربکم. حالا به قول مردم میگه خدا را اگر نمیبینی قدرت خدا را که میبینی. اینجا خداوند همینو میگه، منو نمیبینید ولی قدرت منو میبینید. منو نمیبینید، زمین و آسمان مرا میبینید، خورشید و ماه مرا میبینید، جنگل و دریای مرا میبینید. از اینها به وجود من استدلال کنید. لذا الله میفرماید قد جاءکم بصائر من ربکم. حالا کسی میگه خب من که خدا را ندیدم چطور به وجود خدا پی ببرم؟ چطور فقط او را عبادت بکنم؟ الله عزوجل میفرماید که بصائری را دیدی. بصائر یعنی دلایل توحید. همین دلایل. خدا میگه زمین را فقط او آفریده، آسمان را فقط او آفریده، نظام شمسی به دست او هست، نظامی که همه امور شما راحت به صورت 24 ساعت خودکار داره کار میکنه. بغیر از او نیست. اگر بغیر از او کسی بود لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اگر معبود دیگه بود دیگه فساد و درگیری و بی‌نظمی و دوتا پادشاه در یک کشور وقتی که باشن، او بگه رئیس جمهور منم، اون میگه منم، چقدر امور به هم چی میشه؟ بی‌نظم میشه. لذا الله عزوجل میفرماید اگر خدا را نمیبینی قد جاءکم بصائر من ربکم، یعنی دلائل توحید از جانب رب شما آمده. بصائر اونهایی که سبب بصیرت میشوند، سبب باز شدن چشم و فهم انسان میشوند. فمن ابصر فلنفسه. هر کسی این حقایق را ببیند به نفع خودش است، برد را خودش میکنه. اما ومن عمی، هر کسی از این حقایق و بصائر کور و نابینا شد، یعنی ندید اینها را. چه کسی نمیبیند؟ کسی که تعصب به خرج بدهد، کسی که اون عینک تعصب را از چشمش در نیاورد. او فعلیها، بر علیه خودش هست، ضرر را خودش میکنه، انکار میکنه وجود خدا را یا انکار میکنه توحید خدا را. و ما انا علیکم بحفیظ. من محمد بر شما محافظ و نگهبان نیستم که شما را حتما نگهبانی بدم بیایید به سوی هدایت. من فقط بیان میکنم. الله میفرماید و کذالک نصرف الآیات. و کذالک نصرف الآیات. ای پیامبر من، ما این گونه آیات را بار بار برایت تکرار میکنیم. صرف یعنی چی؟ برگرداندن. علم صرف شما خواندید، ضرب ضربا ضربو، اینا هی بار تکرار میکنی. آیات را دوباره ما تکرار میکنیم، بر میگردانیم. هی از خلق آسمان و زمین، شمس و قمر، لیل و نهار، دوباره الله از یک بعد دیگه، از یک زاویه دیگه. ولی یقولوا درسته، تا اینکه آنها میگویند درسته، تو اینها را یاد گرفتی، از کسی آموزش گرفتی. ولی نبینه لقوم یعلمون، البته تا بیان کنیم اینها را برای قومی که بدانم. ببینید منظور اینه که این آیات را که بار بار تکرار میکنیم، مخاطبین دو گروه هستند. یک گروهی اونها هستند که قبول میکنند، یک گروهی اونها هستند که انکار میکنند. اون منکرین همونه هستند که لیقولوا درسته، ولیقولوا درسته، تا بعضی بگویند که تو اینها را از جا یاد گرفتی، یعنی علیاذ بالله پیغمبر خدا نیستی، استادی داری، او بهت میگه الان میایید از این طریق میخوای ما را فریب بدی. ولی نبینه لقوم یعلمون. اما یک گروه دیگه قبول میکنند، یک گروه دیگه که مؤمنین هستند تسلیم میشوند، در مقابل این آیات کرنش میکنند. اونا هستن ولی نبینه لقوم یعلمون، تا برای قومی که میدانن بیان بکنیم، اونها روشن میشند. اهل تفسیر نوشتن یعنی لیسعد بها قوم ولیشقى بها آخرون ولیقولوا درست. یعنی این آیات را ما بیان میکنیم تا یک قومی سعادتمند بشه،
ولیشقى بها آخرون، قوم دیگر بدبخت بشه. ولیقولو، همون که بدبخت میشه ولیقولو درسته. اونا چی میگن؟ تو یاد گرفتی از جایی، استادی داری. اتبع، اما تو ای پیغمبر غمت نباش، تو نگران نباش کی تکذیبت میکنه کی تاییدت میکنه. تو از وحی الهی پیروی کن. اتبع ما اوحی الیک من ربک، پیروی کن آنچه که وحی میشه به سوی تو از جانب ربت. پیروی وحی الهی چیه؟ نتیجهش این میشه لا اله الا هو. اگر از وحی الهی پیروی کنی به این نتیجه میرسی که هیچ معبود لایق عبادت نیست بجز او. و مشرکان وقتی که معبودهای دیگه دارند، و اعرض عن المشرکین، از این مشرکین اعراض کن، بذار اونها را بذار کارشون را بکنن، شما کار خودتون را بکنید. و خداوند میفرماید اگر ما میخواستیم اینها را بالاجبار مسلمان میکردیم. ولو شاء الله ما اشرکو، اگر خدا میخواست اونا شرک نمیکردند، یعنی قدرت شرک کردن را از اونها میگرفت، از اونها اختیار را چی میکرد؟ سلب میکرد. معنیش اینه اگر خدا میخواست شرک نمیکردن، جلو شرکشون را میبست، اختیار را ازشون چی میکرد؟ سلب میکرد. بی اختیار چی میشدند؟ تابع میشدند. بی اختیار تابع خدا میشدند. مثل بقیه مخلوقات، دو تا مخلوق فقط مکلفه، یکی جن یکی انس. بقیه هیچ کدوم از مخلوقات مشرک نیست، همه مؤمنند، همه تسبیح خدا را ذکر میکنن. این پرنده ها، این چرنده ها، این حیوانات، این اشجار، احجار، همه. و این من شیء الا یسبح بحمده، همه تسبیح گوی پروردگار هستند، چون خداوند عزوجل اون قوت اختیار را در وجود اونها خلق نکرده. حتی فرشتگان بدون اختیار شب و روز مشغول اطاعت از فرامین پروردگار هستند، هرچی خدا میگه همون کار را میکنند. پس این مشرکان را اگر خدا میخواست که شرک نکنن، جلوی شرکشون را میگرفت، یعنی سلب اختیار میشد. اما اون وقت چه اشکالی به وجود میآمد؟ دیگه اختیار که نباشه امتحان هم نیست. ولکن لیبلوهم، اینجا مقدره، ولکن لیبلوهم، خدا از اونها را سلب اختیار نکرد، بالاجبار جلوی شرکشون را نگرفت. خدا میخواد امتحانشون بکنه، چون دنیا داره امتحان است. اون وقت مجبوراً موحد میشدن، اجباراً اون ایمان و توحید اجباری به درد نمیخورد. لذا الله میفرماید ولو شاء الله ما اشرکوا، اگر الله میخواست آنها شرک نمیکردند. و ما جعلناک علیهم حفیظا، و ما توی محمد را هم به عنوان نگهبان نفرستادیم، بگذار. و ما انت علیهم بوکیل، تو بر اونها ضامن هم نیستی که ضمانت ایمان اونها را بکنی. ولا تسبوا الذین، اما روش برخورد شما باید برخورد حکیمانه باشه، برخورد خصمانه حتی با مشرک هم درست نیست. حتی خدایان مشرکان را که شما خدایان اونها را به عنوان خدا قبول نداری هم دشنام ندهید. ولا تسبوا الذین، شما دشنام ندهید کسانی را که یدعون من دون الله، آن مشرکین آنها را فریاد میزنند غیر از الله. چرا؟ نتیجه دشنام دادن شما چی میشه؟ فیسب الله عدوا بغیر علم، پس آنگاه اونها خدا را دشنام میدهند از روی جهل، از روی جهل. اینجا یک سوال و جوابی هست علامه آلوسی ذکر کرده، من خلاصش رو میگم. اون خلاصه سوال اینه که چطور مشرک خدا را دشنام میده، در حالی که ما معتقدیم مشرک خدا را قبول داره. ما قبلا خواندیم خدا را قبول داره. کسی که خدا را قبول داشته باشه چطور خدا را دشنام میده؟
الله عز وجل میفرماید که فیسب الله عدوا بغیر علم. خدا چطور میگه که اونا دشنام میده؟ پاسخش اینه که ببین این مشرکی جاهلند. اینا چی هستن؟ جاهلند. با وجودی که خدا را قبول داره، شما که دشنام میدهید آلهه باطله اونها عصبانی میشن، در حالت غیظ و غضب این کار را میکنند، چون از جهل است. نه مگر گاهی مسلمان به خدا ایمان داره، گاهی مسلمانان خدا را دشنام نمیدند؟ میده، از روی جهل، از روی عصبانیت، از روی ناراحتی. لذا وقتی که مسلمان گاهی بر اساس جهل این کار را میکنه، مشرک که خب خدایان دیگری هم داره به طریق اولا این کار را میکنه. پس فیسب الله عدوا بغیر علم. كذلك زینا لكل امة عملهم، این گونه ما مزین کردیم تکوینا برای هر گروهی عملشون را، اونها عمل خودشون را دوست دارن. شما تبلیغ و خیرخواهی بکن، دشنام نده. ثم الى ربهم مرجعهم فینبئهم بما كانوا یعملون، سپس بسوی رب بازگشت اونهاست، رب اونها خبر میده بما كانوا یعملون، به آنچه که اونها عمل کردند. بذار که در محضر پروردگار حاضر بشن، اونجا خدا از اونها حساب و کتاب میگیره. شما در دنیا به اونها بد و بیراه نگویید، شما خیرخواهیتون را بکنید. و اقسموا بالله جهد ایمانهم. ببینید اینجا تکرار یکی از خواسته های گذشته هست. مشرکین به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چی میگفتن؟ میگفتن بعضی چیزها را که ما میخواهیم سوگند یاد میکنیم، قسم میخوردند، سوگند یاد میکنیم که اگر شما یکی از این آیات و معجزات مطلوبه ما را بیاری ما ایمان میاریم. قسم میخوردند. از این آیه معلوم میشه، قبلا من خدمت شما توضیح دادم این مطلب را، از این آیه معلوم میشه که هم رسول الله تمایل داشتند، چون تمایل به خاطر ایمان اینها، هم رسول الله تمایل داشتند که آیه‌ای که اینها میگند یک آیه نشون داده بشه. هم صحابه و مسلمانان اونا هم دلشون میخواست که کاش یکی از این آیات نشون داده میشد تا ایمان می آوردند، چون سوگند میخوره، سوگند جلاله. و اقسموا بالله جهد ایمانهم. جهد ایمانهم یعنی چی؟ غایت ایمانهم، همون غلیظترین قسم را میخورند که اگر تو لئن جاءتهم آیه لیؤمنن بها، اگر یک نشانی بیاری، اون آیه که من میخوام، ما میگیم، ما ایمان میاریم. اما ضمن این که رسول الله هم تمایل دارد، صحابه هم تمنا دارند، ولی معجزه و آیه به دست رسول الله نیست، به دست کیه؟ الله است. الله عزوجل باز هم نمیاره، چون الله میدونه، الله پشت پرده را میدونه، الله غیب را میدونه. الله میدونه به محض اینکه این آیه بیاد، اینا خواند گفت چه جادوی بزرگی، همونطور که در رابطه با معراج گفتند. وقتی که اقتربت الساعة و انشق القمر، اونجا شما خواندی و این یرو آیتا یعرضوا و یقولوا سحر مستمر. آیه و نشانی را وقتی میبینند میگن، اعراض میکنند، یعنی ایمان نمیآورند. و چی میگن؟ یقولوا سحر، چه جادوی قوی، مستمر یعنی قوی، چه جادوی قوی نشان داد، ما را دو نصف کرد. پس ای حبیب من، ای نبی من، ای بندگان من، ای مسلمانان، شما نمیدونید، خدا میدوند. به محض اینکه خدا نشون میده همون را خواهند گفت، اون وقت خدای عزوجل فوراً عذابشون میده. خدا نمیخواد عذاب بده، چون بعضی از اینها مقدرشون این است که در یک میدان دیگه عذاب داده بشن که بدر هست، این سوره مکی است. بعضی ها مقدرشون اینه که ایمان بیاورند، پس خدا نمیخواد ریشهشون را بزن. خدا میداند بندگان خدا عم از انبیا و صحابه نمیدانند.
پس نگویید که معجزات دلائل العیاذ بالله قدرت خارق العاده پیغمبر هست، قدرت خدایی پیغمبر. معجزه حتی در اختیارش نیست. و بعدا خداوند میفرماید اگر ما حتی فرشته نازل بکنیم، ما اینها را ببریم سر قبرستان، مرده ها بیرون بشند و بگند برادران فرزندان ایمان بیارید، بعضم اینها ایمان نمی آورد. تا این حد ببینی آیات را. الله می فرماید و اقسموا بالله جهد ایمانهم، اینها سوگند می خورند به الله جهد ایمان و نهایت قسم را. چی میگویند؟ لئن جاءتهم آیة لیؤمنن بها، اگر پیش آنها آیه بیاید، معجزه بیاید، حتما ایمان میآورند به آنها. قل انما الآیات عند الله، به اونها پاسخ بده، جواب بده، جزی نیست که آیات نزد الله است، لا عندی، پیش من نیست، اختیارش کلیدش به دست من نیست. و ما یشعرکم، این خطاب به همه مسلمانان است. از اینجا معلوم میشه که صحابه هم چی بودند؟ تمنا داشتن. و ما یشعرکم یعنی شما چی میدانید؟ شما چی میدانید؟ انها، که قصه این است، اذا جاءت لا یؤمنون، هرگاه اون آیه بیاید، ای جاءتهم آیه لا یؤمنون، اینها ایمان نمی آورند. علت چیه؟ علت اینه که خدا اینها را محروم کرده، مهر جباریت خوردن. و نقلب افئدتهم و ابصارهم، برمیگردانیم دلهای اونها را و چشمای اونها را، کما لم یؤمنوا به اول مره، یعنی بعد از نزول آیه بعضم خدا برمیگردانه مثل همون بار اول قبل از آیه، کما لم یؤمنوا به اول مره، همانطور که ایمان نیاوردند بار اول. و نظرهم، و میگذاریم اونها را، این تشریح نقلبهم هست، میگذاریم اونها را فی طغیانهم، در سرکشیشون سرگردان بمانند. یعمهون یعنی چی؟ قبلا گفتیم عامیه کوری چشم، عمه کوری دل، سرگردان بمانند. و حالا الله عزوجل عناد اینها را بیان میفرماید، اینا اینطور نیست که ایمان بیاورند. حتی اینها، این تفصیل اذا جاءت لا یؤمنون هست، ولو اننا چی است؟ تفصیل که لا یؤمنون هست. چطور ایمان نمی آورند؟ ولو اننا نزلنا الیهم الملائکه، اگر ما نازل کنیم به سوی اونها فرشته ها را، و کلمهم الموتى، و با اونها سخن بگویند مرده ها، و حشرنا علیهم کل شیء قبلا، و ما حشر کنیم، جمع کنیم همه چیز را روبرویشان. قبلا این روبرو. ما کانوا لیؤمنوا، بازم نیست که ایمان بیاورند، الا ان یشاء الله، مگر اینکه خدا بخواد. خدا در صورتی که دیگه سلب اختیار کنه از اونها، خدا اون خواستن را نمیخواد. ولکن اکثرهم یجهلون، اما اکثر اینها چیند؟ جاهلند. این خواسته هاشون هم از روی جهل. توجه نکن، لازم نیست که هر آیه‌ای که اونها میخواهند نشان داده بشه. و کذالک جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن، اینطور هم نمیشه که ای پیغمبر من، ای نبی من، تو هیچ دشمن داشته نباشی، تو دلت میخواه همه ایمان بیارن. نه، برای هر پیغمبری در طول تاریخ دشمنانی بوده از شیاطین انس و جن، این همون شیاطینند. و کذالک جعلنا، این گونه ما قرار دادیم برای هر نبی دشمنی، یعنی شیاطین انس و جن، یوحی بعضهم الی بعض، بعضی به بعضی چی میکنه؟ وسوسه میکنه، درس میدن به هم دیگه. شیاطین کفر را، شرک را به انسانها، جنات به انسانها و انسانها به جنات، هر یکی استاد هم دیگه هستن. زخرف القول غرورا، زخرف میگویند یه چیزی که ظاهرش زیبا باشد. در قرآن به معنی طلا هم آمده، شما خواندید سوره زخرف. اما اصل زخرف یه چیزی که ظاهرش خوبه و باطنش، ظاهرش یک چیزیه، باطنش یک چیزیه. بعضی جا دیدید که این دندانها را روکش میدن. روکش چی میدن؟ طلا میدن.
حالا ظاهرش طلاه ولی باطنش استخانه. این الان زخرفه. ظاهر را یک چیز، حالا این ستون را میگیری یک عرض کنم ورق طلا میده، کسی میبینه فکر میکنه ستون طلایی هست. پس و آدم در زبان فارسی آدم مزخرف چه آدمی را میگن؟ که ظاهرش خوبه اما تهش خرابه. پس زخرف اون را میگن که ظاهرش خوب باشه باطنش خراب باشه. زخرف القول یعنی سخنی که بظاهر شیرین هست، چرب و نرم هست، اما تهش تمام فساد است. لذا این شیاطین به همدیگه چی میکنن؟ القا میکنند، وسوسه میکنند اقوالی که ظاهرشون خوبه باطنشون گند و فاسده. زخرف القول. پس قول ظاهری ملمع که غرورم برای فریب دادن، این علت هست، علت یوحی هست. یوحی غرورا این مفعول له است. چرا به هم دیگه وسوسه میکنند؟ هم دیگر را فریب میدهند. شیاطین انس شیاطین جن را فریب میدن، شیاطین جن شیاطین انس را فریب میدن. الله اینها را اختیار داده. اگر خدا میخواست جلویشان را میگرفت، اختیار را از اونها سلب میکرد. ولو شاء ربک ما فعلوه. اگر ربت میخواست این کار را نمیکردن. ما فعلوه یعنی ذلک الایحاء، این کار را نمیکردن، به هم دیگه این وسوسه را نمیکردن. فذرهم و ما کانوا یفترون. بگذار اون چیزی که اینها چی میکنند؟ افترا میگویند. ولتصغى الیه افئده الذین لا یؤمنون بالآخره. این علت دوم هست. علت اول این بود که این شیاطین با هم دیگه به هم دیگه وسوسه میکنند، و علت دوم اینه که دل کسانی که ایمان به آخرت ندارن برای همینها خوش میشه. ولتصغى، اصغا میگن گوش کردن، توجه کردن، تا که توجه کند، تمایل کند به سوی آن مزخرفات، به سوی اون وسوسه ها. افئده الذین لا یؤمنون، دل کسانی که ایمان ندارن به آخرت. ولیرضوه، تا که همونها را بپسندن. یعنی کلمات توحید را، دلائل توحیدی را نمیپسندن، همین حرفهای مغرورانه را میپسندن. ولیقترفوا ما هم مقترفون، تا که کسب بکنن اون چیزی که اونها کسب میکنن. افغیر الله ابتغی حکما. ببینید رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی این دلائل را عنوان میکردن برای مشرکین، که دلائل مشرکین هیچ جوابی در پاسخ اینها نداشتن، اون آخر به تنگ می آمدن، به پیغمبر پیشنهاد دادن، گفتن که شما حرف ما را قبول نمی کنیم، ما حرف شما را قبول نمی کنیم، بیایم بریم پیش یک گروه دیگر غیر از ما و شما، یک عالم یهودی، یک عالم مسیحی، اون بیاریم تا بین من و شما فیصله بکند، بین من و شما داوری بکند. حالا الله عزوجل جواب میده، ای پیغمبر به اونها بگو که من داوری بغیر از خدا بیام؟ اون عالم دین فروش، خود فروش، اون که بشینه مثل این کعب ابن اشرف که ابو سفیان گفت ما بر حقیم یا مسلمانان بر حق، در حالی که میدونست که مسلمانان بر حقند، میدونست که محمد صلی الله علیه وسلم نبی خداست. او گفت مذهب شما چیه؟ مذهب اونا چیه؟ میخواست که به ظاهر دلایل برای اون مطلب خودش داشته باشه. گفت ما همیشه میگیم با هم دیگه خوب باشیم، صله رحمی، پدر و فرزند. اونا پدر و فرزند را از هم دیگه جدا میکنن، برادر را از برادر جدا میکنن، قطع رحمی، چون بعضی ایمان می آوردن جدا میشدن دیگه. گفت نه، مذهب شما درسته. این نوع عالم های دین فروش قطعا چیکار میکنن؟ به نفع مشرکین داوری میکنن. لذا الله تعالی به پیغمبرش میگه افغیر الله ابتغی حکما، به اونها بگو آیا بغیر از الله من بطلبم داور و حکم غیر خدا؟ بهترین داور خداست. و هو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا، در حالی که الله آن ذاتی است که نازل کرده به سوی شما کتاب را مفصل، یعنی تورات و انجیل را، به سوی همین اهل کتاب. والذین آتیناهم الکتاب،
شما منظورتون اهل کتاب است، اونا هم تو دلشون میدانن که قرآن کتاب خداست. والذین آتیناهم الکتاب، آنهایی که ما به اونها کتاب دادیم، یعنی اهل کتاب، یعلمون انه منزل من ربک، میدانند همانا این قرآن نازل شده ربت هست. پس فلا تکونن من الممترین، ای مخاطب، ای سامع، هرگز نباش از شک کنندگان. تو از شک کنندگان نباش، بگو بهترین حکم و فیصل خداست که دلائل را بیان میکنه. و تمت کلمت ربک صدقا و عدلا، چرا من داور بخوام؟ همین کلمه رب، یعنی منظور از کلمه رب قرآن مجید است یا ادعای توحید است، تکمیل هست از نظر صدق و از نظر عدل. یعنی چه؟ یعنی تمت بالدلائل العقلیه و النقلیه. این تکمیل تمام دلائل عقلی و نقلی در خود این کتاب هست. چرا من برای این کتاب یک حکمی دیگه بیارم؟ لا مبدل لکلماته، این کلمات پروردگار یعنی کلام خدا تبدیل کننده برش نیست، هیچ کسی نمیتونه را تغییر بده. همین کتاب نازل شده، به همین کتاب باید عمل کنید. و هو السمیع العلیم، و او ذاتی هست هر چیز را شنوا و هر چیز را دانا، میشنود چه میگویید، کفریات شما را میشنود، از دلهای مریض شما هم میداند. و ان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله. ببینید اینجا خداوند عزوجل نکته ظریف بیان میفرماید که دار و مدار حق بر اکثریت نیست، دار و مدار حق و اهل حق بر اکثریت نیست، بلکه بر چی هست؟ بر دلایل است، بر کیفیت است، بر کمیت نیست. اگر شما بخواید اطاعت بکنید، بگید من بر مذهب اکثر مردم دنیا در میام، و این تطع اکثر من فی الارض، اگر اطاعت کنی اکثر اونهایی که در زمین هستند، یضلوک عن سبیل الله، شما را از راه خدا برمیگردن، گمراه میکنه. امروز شما ببینید اکثر اهل زمین مشرکند، چه مشرکین باشند، چه بودایی ها باشند، چه یهود باشند، چه نصارا باشند، همه اکثر چی هستند؟ مشرک هستند. پس یضلوک عن سبیل الله. چرا؟ این یتبعون الا الظن و انهم الا یخرسون، چون اینها دنبال دلائل نیست، اینها دنبال عقلیات هستند، دنبال ظن و گمان هستند. و عقل هیچ وقت کافی نیست. بعضی میگه اینا بر علیه عقل. نه، ببین اگر عقل کافی بود، اگر عقل کافی بود، آیا عقلای دنیا با هم متحدن، با هم فکرند؟ نه خیر، اختلافات اونها خیلی زیاده. پس معلوم میشه که عقل هم مصیب است و هم مخطی. چرا؟ عقل وقتی که تابع وحی باشه دیگه انسان راه درست را میبره. لذا این یتبعون الا الظن، اکثر اینها که گمراه هستند و گمراهت میکنند، چون اینها تابعداری نمیکنند مگر از گمان، یعنی معقولات، اونا از هر یکی از این معقولات که گمان میکنن درسته دنبال همون هستن، تخیلاتشون. و انهم الا یخرسون، اون چیزهایی که اونها درست میدانند و غلط میدانند نیستن مگر تخمین میزنند، حدس میزنند، یعنی برای درست بودن و غلط بودنشون دلیل قاطع ندارن. لذا دار و مدار حق و باطل بر چی هست؟ بر اینکه خدا حق، هر کدوم را خدا حق بگه اون حق است، هر یکی را خدا باطل بگه اون باطل است. نه اینکه اون که انسانها از عقل خودشون تشخیص بدن. ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیله، همانا رب بهتر میداند چه کسی از راه او چی هست؟ گمراه. و هو اعلم بالمهتدین، پروردگار بهتر میداند هدایت یافتگان را. خب تا اینجا نفی شرک اعتقادی بود، شرک فی التصرف. و بعد از این مجدد خدمت شما عرض کرده بودم بخش دوم سوره شرک فعلی هست. از اینجا شرک فعلی درباره
تحریم و تحلیل و اینها الله تعالی بیان میفرماید. نوع دیگری از نفی شرک و رد شرک بیان میشه، شرک فعلی. اون چه که در گذشته شما خواندید شرک اعتقادی بود، شرک فی التصرف بود، یعنی اینکه انسان اعتقاد داشته باشه، باور داشته باشه که غیر خدا قدرت خدایی دارد، تصرفات خدایی دارد، اختیارات خدایی دارد، لذا عباداتی که برای خدا اختصاص دارند برای غیر خدا انجام بدیم. اونها شرک اعتقادی و شرک فی التصرف بود. شرک فعلی همونطوری که قبلا هم تعریف کردیم این هست که انسان فعلا و عملا، بازم اینم مبناش همون اعتقاد است، به خاطر غیر خدا محرمات الهی را حلال بداند، یا اونچه که خدا حلال قرار داده اونها را حرام قرار بدهد برای غیر خدا. خداوند عزوجل بعد از اینکه چند تا از رسومات مشرکین اینجا هستند ذکر میفرماید، در پایان میفرماید و ان اطعتموهم انکم لمشرکون. در پایان همین رکوع هست و این اطعتموهم انکم لمشرکون. گویا قرآن خودش فتوای شرک اینها را داده که اگر شما از اونها اطاعت کردید. چگونه از اونها اطاعت کردید؟ مثلا خداوند تعالی شتر را، گوشت شتر را، سواری بر شتر را، شیر شتر را، اینها را برای ما حلال قرار داده. حالا یک کسی میاد این شتر را نامزد میکنه، نامگذاری میکنه به نام کسی که بهش احترام میگذاره، مثلا به نام آستانه، به نام یکی از اولیا، و میگه این شتر مال او هست، مال او هست. بعد از اون میگه که سوار شدن دیگه بر این حرام است، خوردن گوشتش حرام است. چیزی که خدا حلال قرار داده نباید برای غیر خدا اون را بر خود حرام قرار بدیم. یا چیزی که خدا میفرماید او به نام غیر من کشته میشه، ذبح میشه، خدا میگه حرام است، لا تأکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه. حالا چون که به نام پیر و پیامبر ذبح شده، به نام شخصی ذبح شده، میگه نه حلال است. حالا خدا وقتی که حرام قرار داده این به خاطر اون غیر اون را حلال قرار میده، محرم الهی را حلال قرار میده. این هم شرک است. این هر دو صورت شرکه، یعنی حرام خدا را به خاطر غیر الله حلال قرار دادن و حلال خدا را به خاطر غیر الله حرام قرار دادن. در این آیات همین بحثه. خداوند میفرماید فکلوا مما ذکر اسم الله علیه، پس بخورید از آنچه که نام خدا بر اون گفته شده. ان کنتم بآیاته مؤمنین، اگر به آیات خدا ایمان دارید. نام خدا وقتی که گفته شد، بسم الله الله اکبر شد، ذبح شد، کشته شد، نحر شد، شما از گوشتش بخورید. نباید بگی نه این اختصاص داره به مجاوران فلان آستانه، چون مشرکین همین کار را میکردند. مشرکین وقتی که به نام اون آستانه قرار میدادند، به نام اون بتخانه قرار میدادند، میگفتن فقط مجاوران او میتوانند بخورن، برای ما بقیه چیه؟ حرام هست. خداوند میفرماید نه، اگر نام خدا گفته شده اینو من حلال قرار دادم، شما نمیتونید این را به خاطر غیر الله حرام قرار بدید. و بعد الله تعالی میفرماید و ما لکم، چی شده شما را که الا تأکلوا مما ذکر اسم الله علیه، این که نمیخورید از آن چیزی که نام خدا بر اون گفته شده. و قد فصل لکم ما حرم علیکم، در حالی که مفصلا خداوند اون چی که حرام است برای شما بیان کرده، مفصلا محرمات بیان شده. اونی که حرام هست اونا را من قبلا بیان کردم. شما
چرا این را حرام میدانید؟ این حرام نیست، این را بخورید، اسم خدا بر اون گفته شده، به نام خدا ذبح شده، به نام خدا نحر شده، بخورید. حالا این محرمات کجا هستند؟ و قد فصل لكم ما حرم علیکم. ببینید بعضی میگویند محرمات را خداوند در سوره مائده بیان کرده. ما هم خواندیم در سوره مائده محرمات حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله یا وما اهل لغیر الله به والمنخنقه والموقوذه والمترديه والنطيحه وما اكل السبع الا ما زكيتم وما ذبح على النصب وان تستقسموا. اینا تمام محرمات هستند. حالا یه اشکالی هست، اون اشکال اینه که این سوره مکی هست، سوره مائده سوره مدنی هست. این سوره قبل از اون نازل شده. حالا اگر بگیم ما حرم علیکم سوره مائده هست، اون که هنوز نازل نشده بود. قد فصل لكم ما حرم علیکم، سوره مائده هنوز نازل نشده. اینجا خدا میفرماید به صورت واضح و مفصل برای شما قبلا بیان شده، این که در سوره مائده نیست. به همین خاطر بعضی میگه این سوره مکی هست ولی این آیات بعدا نازل شده، این آیات مدنی هستند. اما این جواب هم جواب قانع کننده نیست، به دلیل اینکه همه ما میدانیم در باب تحلیل و تحریم آیات سوره مائده آخر نازل شدن. در احادیث صراحتا آمده وقتی که حلت و حرمت همه چیز اونجا بیان شد، بعدا خداوند فرمود الیوم اکملت لکم دینکم. اون آیات تقریبا جز آخرین آیات هستند. بنابراین این آیات قبل از مائده نازل شده. پس منظور و قد فصل لکم ما حرم علیکم چی هست؟ بعضی گفتند سوره مبارکه نحل هست، سوره مبارکه نحل هست که اون سوره هم مکی هست، این سوره هم مکی هست. لابد آیات سوره نحل قبل از آیات سوره انعام نازل شدن. ولی این جواب هم جواب قانع کننده و قوی نیست، به دلیل اینکه در سوره نحل مفصل نیست، اونجا به صورت مختصر فقط 4 تا از محرمات بیان شده. در سوره نحل فقط 4 تا از محرمات، اونجا تفصیلی وجود ندارد. حال منظور چی هست؟ شیخ بزرگوار ما شیخ حسین علی رحمه الله معتقد است نظر شیخ با نظر امام رازی که ایشون در تفسیر کبیر نوشته تقریبا شبیه هم هستند. شیخ می فرماید که وقد فصل لكم ما حرم علیکم، محرماتی که در خود همین سوره میآیند مراد هستند. در خود همین سوره در دو سه رکوع بعد میخوانیم قل تعالوا اتل ما حرم ربكم علیکم. در اینجا قل لا اجد فيما اوحي محرما على طاعم، از اینجا محرمات شروع میشوند تا دور میروند. میخوانیم در همین سوره اون محرمات مد نظر هستند. خب اون محرمات بعد از اینها هستند، اینا جلوتر هستند. اصلش اینه که اینجا گنجایش هست سوره چه به صورت صیغه ماضی بیان بشه. چرا؟ چون اون محرمات متصلا بعد از این چی میشوند؟ شروع میشه. و قد فصل لکم یعنی ما در حال بیان هستیم، در حال تفصیل هستیم، داریم بیان میکنیم، به این معنی هست. محرمات را داریم بیان میکنیم. این مثل شیخ میفرمه مثل سوره مبارکه نور. در سوره نور بعضی از احکام بعداً بیان میشن، ولی اول سوره خدا چی میگه؟ سوره انزلناها و فرضناها و انزلنا فیها آیات بینات. این سوره ای هست که ما نازل کردیم و تعیین کردیم برای شما و در این سوره آیات بیناتی ما نازل کردیم. هنوز نازل نشده، یعنی در حال نزول هستیم، داریم بیان میکنیم، داریم برای شما توضیح میدیم.
پس چیزی را که خدا داره توضیح میده با چه صیغه استفاده میکنه؟ با صیغه ماضی. پس همونطور که در سوره نور میفرماید و انزلنا فیها آیات بینات، خدا داره توضیح میده، اینجا هم خداوند میفرماید و قد فصل لکم ما حرم علیکم، داره توضیح میده، محرمات داره شروع میشه. پس این فاصله کم قابل تحمل هست. چنانچه امام رازی در تفسیر کبیر با این تعبیر میفرماید الاولی ان یقال المراد قوله بعد هذه الآیه، این و قد فصل لکم ما حرم علیکم، بهتر اینه که بگیم منظور چی هست؟ اون چیزی که بعد از این آیه بیان میشه. بعد از این آیه چیه؟ قل لا اجد فیما اوحی الی محرما، و هذه الآیه و ان كانت مذکورة بعد هذه الآیه بقلیل، این آیه قل لا اجد گرچه اندکی بعد از این آیه بیان شده، الا ان هذا القدر من التأخیر لا يمنع ان يكون هو المراد والله اعلم. اما اینقدر تأخیر و اینقدر فاصله مانع نیست، اشکالی ندارد، همین آیه میتونه مراد باشه. پس خداوند میفرماید که چرا شما اون چیزی که اون حیوانی که بر اون نام خدا گفته شده و با بسم الله الله اکبر ذبح شده چرا نمیخورید، در حالی که این جز محرمات نیست؟ محرمات را ما داریم بیان میکنیم. محرمات وقتی ذکر میشه میبینید که این صورت جز محرمات نیست. و قد فصل لکم ما حرم علیکم، در حالی که مفصل بیان میفرماید خداوند اون چیزی که حرام هست بر شما. محرمات را نخورید، البته در صورت اضطراری محرمات را هم میتوانید بخورید، الا ما اضطررتم الیه، مگر اونی که مضطر بشید، مجبور بشید. خواندیم که در صورت اضطرار غیر باغ ولا عاد، یعنی بدون نیاز نخورد، وقتی که واقعا نیاز شد که داره میمیره جان میده بخورد، از حدش هم بیشتر نخورد، به منظور لذت هم نخورد. و ان کثیرا لیضلون باهوائهم بغیر علم، همانا بسیاری از مردم هستند که گمراه میکنند با چی؟ با خواهشاتشان، بدون علم مردم را گمراه میکنند، یعنی مردم را به وسیله شبهات و به وسیله شکوک به گمراهی می اندازند. ان ربک هو اعلم بالمعتدین، خداوند بهتر میداند تجاوزگران را. حالا شبهات و خواهشات چی بود؟ بعضی از اهل مکه بر آن حضرت صلی الله علیه وسلم اعتراض کردند. بعضی میگویند که نه، بعضی از یهود بودند اعتراض کردند. به پیغمبر گفتند که یه حیوانی که خودش مرده، اون را چی میگند؟ میته. حیوانی که خود مرده است اسمش هست میته. میگفتند اون میته‌ای که خدا کشته او را، اونی که خدا کشته او را میخورید، اونی که خودتون کشتید او را چرا اون نمیخورید؟ اونی که خودتون میکشید میخورید. این یک نوع شبهاتی که مردم را دچار شک، گرچه این سخنان عوام فریبی است. یه حیوانی خود به خود میمیرد، شب تو اون آغلش میمیرد، اون را چیکار میکنند؟ دور میندازند، نمیخورند. حالا اینا اعتراض میکردن، میگفت اونی که خدا کشته اون شما نمیخورید، اونی که خودتون میکشید اون چی؟ میخورید. در حالی که حالا نیاز به دلایل عقلی نیست. به قول علامه اشرف علی تانوی رحمه الله در مسائل اصول اعتقادی خب دلایل عقلی ذکر میشه، مثلا برای توحید، برای رسالت، برای قیامت تو قرآن دلایل آمده. خداوند دلیل ذکر میکنه از آسمان، از زمین، از کائنات، از کوها، دشت و دریا، دلایل عقلی. اما برای فروع، برای عبادات نیازی به دلایل عقلی نیست. اینجا دلایل نقلی کافیه. برای عبادات چی؟ دلایل نقلی. برای فروع دلایل نقلی کافیه. همین که تو قرآن آمده، تو سنت آمده، تو روایت آمده، همین کافی هست.
به قول سیدنا علی رضی الله تعالی عنه میفرماید اگر این مسائل با عقل بود اون وقت من میگفتم بر سر موزه مس نکنن، زیر موزه زیر پا مس بکنن، چون اون قسمتش به زمین گذاشته میشه خاکالود میشه. ولی دلایل مسائل فروعی نیاز به دلیل عقلی نداره. به همین خاطر علامه اشرف علی تانوی میفرماید وقتی که در آیه آمده در حدیث آمده عرض کنم همین کافیه بهش عمل کنید. حالا مثلا جایگزین وضو خب طهارته، جایگزین وضو 2 بار دست را به خاک میزنی تیمم میکنی، به چه دلیل؟ چطور این جایگزینه؟ خدا گفته فتیمموا صعیدا طیبا. لذا در دلایل نقلی لازم نیست. اینجا هم لازم نیست که چرا اون حیوان میخوریدینه، ولی خب اگر از نظر عقل نگاه بکنیم چیزی که باعث پاکی گوشت حیوان میشه اینه که اون خون مسفوح و خون نجس از بدنش خارج بشه. لذا وقتی که ذبح میشه درست هم باید ذبح بشه، درست ذبح نشه همه خون خارج نمیشه. از اون جایی که باید ذبح بشه وقتی که ذبح میشه اون خون میریزه از بدنش، پاک میشه گوشتش. اون خون ناپاکی هست، یکی از محرمات همون و دم هست، دم مسفوح هست. علی ای حال مشرکین با این مغالطه کاری های خودشون میخواهند چیکار بکنند؟ مسائل را خلط بکنند. لیضلون باهوائهم بغیر علم، این هست معنی مردم را گمراه میکنند، اما خداوند بهتر میداند متجاوزین را. و ذروا ظاهر الاسم و باطنه، این برای تأکید تعمیل هست. میخواید عمل بکنید تمام گناهان را ترک بکنید، چه گناهان ظاهری چه گناهان باطنی. ظاهر الاسم عرض کنم که اون گناهانی را میگن که مربوط به جوارح هستند، مربوط به عرض کنم ظاهر هستند، افعال الجواهر. و باطن الاسم گناهانی که مربوط به قلب انسان هستند، گناهان درونی. بسیاری میگویند باطن اون شرک، کفر، نفاق، حسد، اونها گناهان باطنی هستند. و ظاهر تمام گناهانی که با اعضا و با جوارح انجام میگیرد. ان الذين يكسبون الاسم سيجزون بما كانوا يقترفون، آنهایی که گناه کسب میکنند ان قریب جزا داده میشوند اون چیزی که کسب میکنند. یقترفون ای یکتسبون. لذا الله عزوجل اینجا میفرماید ولا تأکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه. اینجا بیان تحریمات است، بعضی از محرمات اینا حرام است، نخورید آنهایی را که مما لم یذکر اسم الله علیه، که نام خدا بر اون گفته نشده. و انه لفسق، همانا این حرام است. اینی که نام خدا بر اون گفته نشده چیه؟ حرام است. حیوانی که نام خدا گفته نشه حرام است. مثلا بسم الله والعزى کشته میشه، بسم المسیح عیسی کشته میشه، بسم عزیر کشته میشه. وقتی که به نام خدا کشته شد بخورید. حالا ببینید اگر نام خدا را کسی نگفت و فراموش کرد اون وقت چی؟ خب بغیر از امام مالک رحمه الله که معتقد اگر نام خدا گفته نشد حرامه، چه قصدن کسی نگفت چه فراموش کرد خورده نمیشه، اون حرامه. ایشون به ظاهر این آیه عمل میکنید. اما ائمه سگانه دیگر امام ابو حنیفه، امام احمد ابن حنبل، امام شافعی میگه اگر کسی فراموش کرد اون گوشت خورده میشه. اما اگر کسی قصدن نگفت، بسم الله الله اکبر نگفت، همینطور ذبحش کرد، بیادش بود فراموش نکرد، اینجا امام ابو حنیفه و امام احمد هر دو میگویند این خورده نشه چون اسم خدا را نگفت. امام شافعی رحمه الله میفرماید که نه این خورده بشه به دو دلیل. یکی این که میگه اسم خدا در قلب هر مؤمن هست وقتی مسلمان کشته، و دوم این آیات درباره
تحریمات غیر الله هستند و عرض کنم که به خاطر غیر الله. این چرا حرامه؟ به نام خدا کشته نشده، به نام غیر خدا کشته شده. شرک. این بحث اینجا بحث شرک، بحث مسائل فروعی نیست. این نظر امام شافعی هست. لذا خداوند میفرماید ولا تأکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه، نخورید از آن چیزی که نام خدا بر آن گفته نشده. و انه لفسق، این چی هست؟ فسق یعنی حرامه. و ان شیاطین لیوحون الی اولیائهم لیجادلوکم، همانا شیاطین جنی و انسی وسوسه میکنن به اولیایشون، به دوستانشون، تا که شما را با شما جدل بکنن، یعنی به اونها تلقین میکنن تا بیان با شما بحث بکنن، بگن چرا نمیخورید. همین اعتراضی که عرض کردم مشرکین میگفتند خب این توصیه شیاطین است، ایحا و وسوسه شیاطین است. چرا چیزی را که خدا کشته نمیخورید، چیزی را که خودتون میکشید میخورید؟ این وسوسه است. و ان اطعتموهم انکم لمشرکون، اگر اطاعت اونها کردید شما مشرکید. ببینید چطور انسان مشرک میشه. معلوم میشه که شرک تنها این نیست که انسان برای غیر خدا نماز بخوند، غیر خدا را سجده بکند، برای غیر خدا طواف بکند، غیر خدا را غیبدان، مشکل کشا، حاجت روا بداند. تنها این نیست، بلکه به خاطر خوشنودی غیر خدا حلال خدا را حرام بکند یا حرام خدا را حلال بکند. اینم شرکه. پس این دلیلی که این صورت را ما چرا شرک میگیم، ما عنوانش گذاشتیم شرک فعلی. این هست دلیلش. اینجا امام رازی نوشته قال الزجاج، امام زجاج گفته و فیه دلیل، اینجا دلیل هست علی کل من احل شیئا مما حرمه الله، هر کسی چیزی را که خدا حرام قرار داده بگه نه من حلالش میکنم، او حرم مما احل الله، یا چیزی که خدا حلال گفته او حرامش میکنه، فهو مشرک، مشرکه. چرا حرامش میکنه؟ چرا حلالش میکنه؟ برای غیر الله. پس این شرک است. و الله عزوجل یک تمثیلی اینجا بیان میفرماید، فرقی بین مؤمن و مشرک. خداوند مؤمن را تشبیه میده به کسی که زنده هست، حیات داره، و مشرک را تشبیه میده به کسی که مرده هست. کافر مثل مرده هست. چندین جای دیگه قرآن کریم کافر را تشبیه داده به مرده. الله می فرماید اون انسانی که مرده بود، او من کان میتا، آیا اون انسانی که مرده بود یعنی ایمان نداشت، کافر بود، کافر مثل مرده است، فاحییناه، ما به او حیات دادیم، یعنی به او ایمان دادیم. پس کسی که ایمان دارد زنده شد. و جعلنا له نورا، و قرار دادیم برای او نوری ایمان منظور است، که یمشی به فی الناس، به وسیله اون نور در میان مردم می رود، یعنی هدایت دارد. کمن مثله فی الظلمات، آیا این انسان مثالش مثل کسی است که در تاریکی ها میماند، تاریکی شرک و کفر، لیس بخارج منها، از اون خارج نمیشه. اینا مثل هم هستند؟ هرگز مثل هم نیستند. کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون. خداوند میفرماید این گونه آراسته شده برای کافران اون چیزی که عمل میکنند. اون اعمال سیئ، اعمال شرکی، اعمال کفری برای اونها آراسته شده، اونها را خیلی زیبا میبینند. و کذالک جعلنا، اینجا تسلی هست برای حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم. خداوند میفرماید ای حبیب من، ای رسول من، شما نگران نباش. در گذشته هر نبی از انبیا که آمده، اون اکابر شهر، بزرگان شهر، سرداران و سردمداران، اونها مجرمین بودند. یعنی اونها با پیغمبرهای ما چی میکردند؟ مخالفت میکردند. حالا اگر بعضی از فقرا با شما هستند و این گندهایشون، سرکردهایشون مخالفت میکنند، سردارانشون مثل عتبه و شیبه، مثل ولید و امیه، مثل ابو جهل و ابو لهب، نگران نباش.
وكذلك جعلنا في كل قرية، این گونه ما قرار دادیم در هر قریه اکابر بزرگان اونها را مجرمیها. اون بزرگان چیه؟ اون قریه شدند مجرمین، اون قریه شدند سرداران شدند مجرمین. لیمکروا فیها، لام لام عاقبت است. عاقبت و نتیجه این شد که بر علیه اون پیغمبر در اون قریه مکر کردند، یعنی توطئه کردند، توطئه و برنامه ریزی کردند برای بی اثر بودن دعوتش، برای از بین بردن اون پیغمبر. اما این توطئه بر علیه خودشون تمام شد. و ما یمکرون الا بانفسهم و ما یشعرون. اما در واقع توطئه بر علیه خودشون کردند، درک نداشتند، شعور نداشتند. و ما یشعرون انه یحیق بهم، نمیدونستند که نتیجه این توطئه، نتیجه بدش به خودشون برمیگرده. و اذا جاءتهم آیه قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما اوتی رسول الله. حالا بعضی از اون بزرگان اینطور ادعا کردند، میگفتن هر چیزی که به پیغمبر داده شده به ما هم باید داده بشه، او از ما چه برتری دارد. در بعضی از روایت های تفسیری میاد که دو نفر، یکی ابو جهل یکی ولید ابن مغیره، این دوتا گفتن ما ایمان نمی آوریم، اگر واقعا خداوند میخواد نبوت بده، کتاب بده، ما مستحق تر هستیم، به ما هم باید بده. ما از تو، به پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خطاب میکردن، از نظر سن ما از تو بیشتره، از نظر مال ما سرمایه داریم، تو هیچی نداری، از نظر پست و مقام ما در میان این قوم جز معتمدین و جز سرداران هستیم، تو این جایگاه را نداری. چون این بیچاره ها عقلشون که بسیار محدود بود فکر میکردند که شرافت انسان، کرامت انسان، عزت انسان یا به عمر است، یا به پست است، یا به پول است، که همه اینها را خدا میفرماید فانی است، اینا زود میگذرن. اونها به همین دلیل فریب خورده بودند. ابو جهل و ولید میگفتند ما در صورتی قبول میکنیم که جبرائیل بیاد، به قول شما که میگه برای شما جبرائیل آمده، پیش ما هم بیاد، برای ما وحی بیاره، به ما هم نبوت بده، برای ما هم کتاب بیاره، خب بعد از 3 نفری با هم کار میکنیم تو مکه. منظورشون همین بود. الله میفرماید اونها چی گفتن؟ و اذا جاءتهم آیه، هرگاه پیش اونها آیه میاد، قالوا لن نؤمن، آنها میگویم ما هرگز ایمان نمی آوریم، حتی نؤتا مثل ما اوتی رسول الله، حتی که به ما هم داده بشه مثل اون چیزی که پیامبران الهی داده شد. الله عزوجل در جواب جالب میفرماید خداوند اهلیت را میدوند، لیاقت را، ارزش را خدا میدوند، کی ارزشش را داره کی ارزشش را نداره. لیاقت با ظاهر نیست که تو شدی سردار، لیاقت با قلب است. در روایت ها میاد وقتی که خدای عزوجل ارواح انسان ها را خلق فرمود و هر یکی را به هر انسان ظرفیتی داد، ظرفیت های متفاوت در میان همین ارواح انتخاب کرد. اونایی که ظرفیت بسیار بالایی داشتند برای نبوت همون زمان انتخاب کرد. هنوز آدم پیدا نشده بود، فقط در عالم ارواح خلق شده بود. لذا الله می فرماید الله اعلم حیث یجعل رسالته، الله بهتر می داند این رسالت را کجا قرار بدهد، رسالت خودش را، یعنی به کسی رسالت میده و پیامبر قرار میده که ارزش و لیاقت را داشته باشد. اما این مجرمین، اینا الان خودشون عزتی قائل هستند، پستی قائلند، جایگاهی. ان قریب میاد اون زمانی که اینها ذلیل میشن. سیصیب الذین اجرموا صغار عند الله، ان قریب میرسد این کسانی را که جرم کردن، مثل همین 2 نفر. یکیشون در بدر کشته شد، اونم 2 تا بچه او را کشتن، ابو جهل را. و یکی ولید، همونطور که گفتیم سنسمه علی الخرطوم، آیه را خواندیم، کسی از صحابه زد ضربه نیزه به
فقط بینیش خود بینیش زخم شد، تا همیشه اون زخم اثر زخم بود. بینی انسان بریده بشه ذلت است. لذا الله میفرماید ان قریب اینها که جرم کردن میرسه ذلت نزد خداوند و عذاب شدید بما كانوا یمکرون، و عذاب شدید به سبب این مکر و توطئهشون. این توطئه بود که میخواستن مردم ایمان نیاورند. لذا حالا خداوند عزوجل میفرماید که ایمان آوردن با اون شرح صدر، با ظرفیت قلب، وقتی مریض باشه، دل تنگ باشه و ظرفیت و جایگاه برای پذیرش داشته نباشه، هرگز هدایت نصیبش نمیشه. لذا الله میفرماید فمن یرید الله ان یهدیه، هر کسی که خدا اراده کند او را هدایت بفرماید، یشرح صدره للاسلام، سینه اش را برای اسلام باز میکند. و من یرید، هر کسی خدا بخواد، ان یضله، گمراهش بکنه، یجعل صدره ضیقا حرجا، قرار میده سینه اش را تنگ و حرج، چنان در حرج و مشقت هست، چنان احساس تنگی می کند که کأنما یصعد فی السما، گویا به سمت آسمان داره صعود میکنه. از این دیوار سیمتری نمیتونیم بالا بریم، وقتی به طرف آسمان بالا بریم نفسمون به کجا میرسه؟ اینقدر اون احساس تنگی میکنه. لذا خداوند میفرمه کذالک یجعل الله الرجس علی الذین لا یؤمنون، این گونه قرار میده خداوند رجس را. رجس دو تفسیر داره، یکی به معنی گند یعنی شرک برای اونهایی هست که ایمان نمی آورند، و بعضی گفتن رجس اینجا به معنی عذاب است، یعنی خدا عذاب را برای کسانی که ایمان نمی آورند قرار داده، تعیین کرده. لذا و هذا صراط ربک مستقیما، این راهی که پیامبر تشریح میکنه، پیامبر توضیح میده، راه ربت هست، راه مستقیم رب هست. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون، آیات را ما مفصل و واضح بیان کردیم، اما از این آیات چه کسانی استفاده میبرند؟ لقوم یذکرون، قومی که پند حاصل بکنند، یعنی مستفیدین من الآیات، کسانی که تذکر بگیرند. این کسانی که پند حاصل میکنند، کسانی که بر صراط مستقیم گام مینهند و قدم میزنند، برای اینها خداوند بشارت بیان میفرماید لهم دار السلام، برای اینها دار السلام است. دار السلام یعنی جای امن و بقا، جای سلامتی، امن، بقا. وقتی که چرا به بهشت میگن دار السلام؟ بهشت است. والله یدعو الی دار السلام، خداوند همیشه شما را دعوت میده و فرا میخواند به سوی بهشت. چرا به بهشت دار السلام میگن؟ چون جای سلامتی هست. از چیت شما در امان هستید، سالم هستید؟ یکی از خوف و خطر، هیچ خطری شما نیست، برای شما نیست، چون امنیت دارد بهش میگن دار السلام. تو این دنیا همیشه نه خود ما نه مال ما امنیت نداریم، اولاد ما امنیت نداریم. هر آن امکان در اتفاق بیفته، برای همه اتفاقات میفته، برای بعضی فرزندانشون، برای بعضی از افراد، برای اموالشون، برای خودشون. پس اونجا از این جهت دار السلام هست، امن هست. و دیگه اینکه علاوه از این که امن هست، باقی میماند، انسان برای همیشه هست. اینجا تو دنیا برای همیشه نیست. به همین خاطر به بهشت میگه دار السلام، یعنی جای امن و بقا. لذا الله میفرماید لهم دار السلام عند ربهم، برای اینها دار السلام هست نزد پروردگارشان، و هو ولیهم، و اون پروردگار حامی و ناصرشون هست. ولی به معنی چه؟ ناصر، مددگار. ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر. و هو ولیهم، چرا خدا از این انسان ها حمایت میکنه؟ بما کانوا یعملون، به سبب عمل کردشون، به سبب اعمالشان. و یوم یحشرهم جمیعا یا معشر الجن، این تخویف اخروی هست. الله می فرماید اینهایی که ایمان نمی آورند، اینهایی که بهانه می تراشند، اینهایی که همدیگر را گمراه می کنند، چون شیاطین انس و جن شما خواندید که یوحی بعضهم الی بعض،
همدیگر را وسوسه میکنن، همدیگر را به سوی شرک، به سوی کفر راهنمایی میکنن. حالا در قیامت خداوند خطابشون میکنه. الله میفرماید و یوم یحشرهم جمیعا، روزی که همگی را خداوند حشر میفرماید، جمع میکند، خطابشون میکنه. قیل لهم توبیخا، به آنها توبیخا از سوی پروردگار گفته میشه یا معشر الجن، ای جماعت جنات، قد استکثرتم من الانس، همانا شما بسیار تابع خود قرار دادید، گمراه کردید انسانها را، انسانهای زیادی را شما گمراه کردید، پشت سر خودتون قرار دادید. این کار جنات است. دیروز در سوره جن توضیح دادم که چه کار میکنند. انسانها را اذیت میکنند، مشکلاتی بلاهایی براشون پیش میارند تا که اونها پیرو جنات باشند، پیرو خرافات اونها باشند، پیرو دستورات اونها باشند. وقال اولیاؤهم من الانس، اما اولیائشان از انسانها میگویند، یعنی اولیاء جن، دوستان جنات یا اولیاء کفار از انسانها میگویند. چه میگویند؟ ربنا استمتع بعضنا ببعض، بار الها ما در دنیا از همدیگه بهره گرفتیم، از همدیگه بهره گرفتیم. چطور بهره گرفتیم؟ در دنیا جنات از انسانها استفاده کردند، انسانها از جنات استفاده کردند. همین که جنات کاری میکردند که انسانها اونها را سادات خودشون بدانند، رؤسای خودشون بمانند، اصلا خدایان خودشون بدانند. در بعضی از اتفاقات از اونها کمک میخواستند، از اونها حاجت میطلبیدند. این چی هست؟ استفاده جنات از انسانها. تو پوستشون بزرگ میشدند، گمراهی و غرورشون بیشتر میشد. و بعض منفعت اندکی، فایده اندکی، مثل امنیت، مثل حل مشکل که برای انسانها دست میداد، این منفعت انسانها بود. پس این استفاده کردن، یا اینکه انسان از انسان استفاده کرده. بعضی انسانها انسانهای دیگر را عبادت کردند، همین که اونها را عبادت کردن، به اونها شخصیت، به اونها جایگاه دادند. این استفاده کردن اون بزرگترها از این کوچکترها. و بعض اونها به این کوچکترها تسلی میدادند، دلشون را خوش میکردند، یا چیزهای دیگری که بهشون میدادند. این استفاده اینها. علی ای حال انسانهای گمراه از همدیگه در دنیا، یا انسان و جن از همدیگه در دنیا بهره گرفته، به همین خاطر اونجا اقرار میکنن ربنا استمتع بعضنا ببعض، خدایا استفاده کردیم بعضی از ما از بعضی دیگه. و بلغنا اجلنا الذی اجلت لنا، و امروز رسیدیم به اون موعدی که تو تعیین کردی، یعنی به قیامت. حالا با ما چه کار میکنی؟ خداوند میفرماید قال النار مثواکم، آتش جایگاه همه شماست، خالدین فیها، همیشه در اون آتش میمانید، الا ما شاء الله. الا ما شاء الله به معنی این نیست که یعنی بعد از 30 سال از آتش خارج میشی، نه. الا ما شاء الله، اهل تفسیر میگه اینا چون که کافر و مشرکن هیچ وقت از جهنم نجات نمییابند. الا ما شاء الله به معنی چی هست؟ به معنی تغییر و تنوع در عذاب است. گاهی اهل جهنم، خدا پناه بده، در احادیث اینطور آمده، اهل جهنم اینقدر به تنگ میان، فریاد میزنن خدای بیشتر ما تحمل نداریم، ما را بیرون کن. اونها را بیرون میکنند، از آتش میبرن به زمهریر. زمهریر بر 180 درجه تفاوت داره با جهنم، چنان سرد است و چنان یخبندان هست که انسان اونجا کلن بسته میشه. باز چنان اذیت میشه که میگه نه، ما را برگردان به جهنم. لذا الا ما شاء الله اشاره به چی هست؟ به این تغییر و تبدیل عذاب هست. ان ربک حکیم علیم، همانا خدا رب تو حکیم و علیم هست. پس خداوند میفرماید و کذالک نولی بعض الظالمین بعضا، این گونه ما همراه میکنیم، در کنار هم قرار میدهیم
بعضی از ظالمین را با بعضی دیگه، تابع را با متبوع و متبوع را با تابع. بما کانوا یکسبون، همه ظالمین در آتش و در جهنم قرار میگیرن به سبب کسبشان. حالا یه سوالی هست، این سوال اینه که چطور جنات در جهنم میسوزن در حالی که جنات خودشون وجودشون از آتش است؟ وجودشون از چی هست؟ از آتش است. و عرض به خدمت شما وقتی که جنات وجودشون از آتش هست، آتش چطور آتش را میسوزاند؟ گرچه الان بعضی این بحث دلیل نداره، بعضی گفتن جهنم جنات و جهنم انسان ها با هم دیگه فرق میکنه، بعضی میگن نه با هم هستند، هم بهشتشون هم جهنمشون اونها با هم هستند. ولی جنات تنها از آتش نیست، همونطور که انسان تنها از خاک نیست. هم جن هم انس از عناصر اربعه خلق شده، درست شده، هم آب هم خاک هم آتش هم هوا. اما در جن ماده آتش غالب است، در انسان ماده چی؟ خاک غالب است. اما آتش اونجا کیفیتش طوری هست که آتش هم از آتش پناه میخواهد. شما در احادیث خواندید که جهنم وقتی که اون شعلهش زیاد هست، جهنم آتش را میخورد، که آتش شکایت میکنه از آتش که خدای این منو میخورد، این منو میسوزاند. یعنی این در واقع تصویری هست از شدت، تصویری هست از اون حدت. پس جنات را الله عزوجل قادر است، الله بهتر میداند، به بدترین عذاب گرفتار میکنه اگر مشرک باشند. لذا الله میفرمه و کذالک نولی بعض الظالمین بعضا، بعضی از ظالمین را با بعضی همراه میکنیم به سبب اعتقاداتشون، به ما کانوا یکسبون، به سبب آنچه که کسب کردن. الله میفرماید یا معشر الجن والانس، اونجا بهشون گفته میشه، خطاب میشه، یا معشر الجن والانس، ای جماعت جنها و انسانها، الم یأتکم رسل منکم، آیا پیامبرانی از شما نیامدن، یقصون علیکم آیاتی، که بیان کردن بر شما آیات ما را، منکم یعنی من مجموعکم، چون پیامبران از انسانها بودن، و ینذرونکم لقاء یومکم هذا، آیا چنین پیامبرانی نیامدن که شما را بترساند از ملاقات این روزتان؟ قالوا، اقرار میکنند همه مجرمین، قالوا شهدنا علی انفسنا، بار اله ما گواهی میدهیم بر خودمون که ما اشتباه کردیم، و غرتهم الحیات الدنیا، این دلیل انکار است، فریب داد آنها را زندگی و زرق و برق دنیا، و شهدوا علی انفسهم انهم کانوا کافرین، الله می فرماید اونها بر خودشان گواهی میدهند که اونها در دنیا کفر کردند، گواهی میدهند، خودشون اقرار میکنند. ذالک، حالا این حکمت بعثت پیامبران چی هست؟ ذالک ان لم یکن ربک مهلک القرى بظلم، این که ربت نیست هلاک کننده قریه ها و شهرها از روی ظلم، در حالی که و اهلها غافلون، اهل اونجا چی باشند؟ غافل باشند. نه، خداوند با غفلت محض اما شهرها را هلاک نمی کند، انسانها را نابود نمی کند تا زمانی که پیامبر فرستاده نشه. وقتی که پیامبر می آید جنات و انسانها را موعظه می کند، حالا هر کسی هر رای را انتخاب می کند، درجه اش را بر اساس اون انتخاب، درجه و رتبه اش را بر اساس اون طاعت و بندگی یا گناه و معصیت کسب می کند. ولکل درجات مما عملوا، برای هر یک، لکلن این تنوین عوض است، میگن لکل عامل، هر کسی که عمل میکند، چه جن چه انس، لکل چه عمل میکند بطاعت الله یا بمعصیت الله. درجات یعنی منازل، هر کسی رتبه ای دارد، بر اساس یک کسی به اوج طاعت و بندگی رسیده، اون درجه و مرتبه فضیلتش هم به اوج میرسد.
یک کسی به اوج گناه و معصیت اون درجه عذابش هم به اوج میرسد. ولی کل درجات مما عملو. اما از کجا فهمیده میشه چقدر عمل کرده، کی عمل کرده، خوب عمل کرده، کی بد عمل کرده؟ و ما ربک بغافل عما یعملون. رب تو از آنچه که اونها عمل میکنن غافل هم نیست. و بعد خدای عزوجل اینجا اشاره به یکی دیگر از رحمتهای خودش، رحمت وسیعش میکنه. اینجا خداوند اشاره میکنه که خدا که به شما مهلت میده و شما را عذاب نمیده با وجود که شما ایمان نمی آورید، چون این سوره مکی هست. آن حضرت صلی الله علیه و سلم در مکه موعظه میکرد شما را خدا عذاب نمیده، گرفتار نمی کند به دو دلیل هست. یکی که الغنی، بی نیاز هست از عبادت شما، اصلا خدا را عبادت نکنید، همون بتا را عبادت کنید، بی نیاز است. اما خدا فرصت میده تا برگردی، ذوالرحمه. این دلیل دوم، خداوند رحمان و رحیم است، لذا اون فرصتش بر اساس این هست. اگر بخواهد خداوند و هر وقتی که وقتش باش بیاید هم این کار را می کند. اگر خدا بخواد شما را از بین میبرد، قوم دیگر را به جای شما قرار میده. چنانچه علما میگن حدوداً 6-7 سال بعد از این آیه همین وعده محقق شد. خداوند عزوجل از مکه، چون اینها دعوت رسول الله را انتخاب نکردند، اختیار نکردند، استقبال نکردند، از مکه رسولش را و صحابه اش را برد به سوی مدینه. اون اهل مدینه آمدن پیامبر را دعوت دادن، گفتن شما تشریف بیار شهر ما استقبال میکنیم. اونجا رفتن انصار مدینه همه ایمان آوردند، همه در کنار رسول الله قرار گرفتند. و 1 سال بعد تمام اینهایی که اینجا در با پیغمبر مخالفت میکردند، تمام سرداران سران بودند، 70 تاشون تو بدر کشته شد. لذا این وعده اونجا محقق شد. ببینید خداوند عزوجل میفرماید و ربک الغنی ذو الرحمه، رب تو غنی و بینیاز است، اما در عین بینیازی دارای رحمت است. این یشأ یذهبکم، اگر بخواهد شما را میبرد و یستخلف من بعدکم، قرار میده، خلیفه قرار میدهد بعد از شما، ما یشاء، اون چی که او بخواهد. کما انشأکم من ذریت قوم آخرین، همان گونه که شما را پیدا کرد، شما را خلق کرد از نسل قومی دیگر، از نسل قومی دیگر. چنانچه خداوند عزوجل از قوم دیگر پیدا کرد. این عرب ها را قبلا یک قوم دیگه بودند، یعنی نسل دیگه بودند، آبا و اجدادشون بودند، اونا رفته اینا آمدن. شما را هم خدا میبره خوبهایی میاره که اونا ایمان میارن. الله میفرماید انما توعدون لآت، جزی نیست آن چیزی که شما وعده داده میشوید اون می آید. هر چی که پیغمبر میگوید، چه عذاب چه گرفتاری شما می آید. و ما انتم بمعجزین، شما عاجز کننده نیستید. حالا خدای عزوجل به صورت فیصله آخر میگه قل یا قوم اعملوا، ای پیامبر به اینها اعلام کن، یا قوم اعملوا، ای قوم عمل کنید، علی مکانتکم، به جای خودتون، انی عامل، من هم عمل میکنم به جای خودم. فسوف تعلمون من تكون له عاقبت الدار، ان قریب شما میدونید عاقبت دار و انجام دار برای چه کسی هست. انه لا یفلح الظالمون، همانا شأن این است که خداوند رستگار نمیفرماید ظالمان را. خب حالا در وسط این بحث شرک فعلی بعضی از تذکرات آمد، هم تذکرات برای جنات هم تذکرات برای انسان ها، اما اون موضوع هنوز ادامه دارد. 2 صورت هستند، یکی این که حلال خدا را حرام بداند به خاطر غیر الله، یا حرام خدا را حلال بداند، برعکس اولی. این صورت شرک فعلی هست. یک صورت دیگه نظر لغیر الله هست،
یعنی یه چیزی را برای غیر خدا نذر میکنه، برای غیر خدا قربانیش میکنه، برای غیر خدا صدقهش میکنه. البته قربانی دو قسم است. قربانی یکی اون هست که در ایام خاص مثل عید قربان، یا قربانی که به خاطر حج حاجی قربانی میکنه، صدقه حج هست و دم حج هست. یکی اون هست که در ایام خاص میشه. یکی این هست که در ایام دیگه گوشت خون حیوان ریخته میشه، ولو اینکه برای خودت میخوای گوسفند را استفاده بکنی، برای مهمانت این هم یه قربانی هست. این خون ریختنش عبادت است. به همین خاطر گفته شده با بسم الله الله اکبر کن، اگر نکردی حلال نمیشه. پس این چیه؟ این قربانیه. حالا مشرکین چیکار میکردند؟ همونطور که برای خدا قربانی میکردند و برای خدا صدقه میدادند، برای غیر خدا هم میکردند. ببین، ما ابتدا هم خدمت شما عرض کردیم اینها هرگز منکر خدا نبودند، خدا را قبول داشتند، حتی خدا را معبود بزرگتر میدانستند، بقیه آلهه را معبودان کوچکتر میدانستند. و حتی معتقد، چون امروز خیلی از مردم را میگیم شما چرا غیر خدا را از انسانها کمک میخواید؟ میگه این انسانها وسیله هستند ما را به خدا میرسانند. اونها هم حتی همین اعتقاد داشتند. اونها میگفتن این بتها، این آلهه که در واقع بت نبودند، نمادی از انسانهای صالح بودند، شکل اونها را به شکل اونها مجسمه درست کرده. میگفتن اینها ما را به خدا میرسانند، اینها هؤلاء لیقربون الی الله زلفا، اینها ما را به قرب خدا میرسانند. پس ببینید این کار اونها بود. به همین دلیل برای اونها هم قربانی میدادند، برای خدا هم قربانی میدادند. باز قربانی تنها گوسفند نبود، خیرات تنها گوسفند نبود. گاهی مثلا از کشاورزی خودشون گندم، محصول گندم که بود، یک بخشی را برای خدا قرار میدادن، یک بخشی را برای اونها قرار میدادن. گوشتی وقتی که حیوانی را ذبح میکردن، یک بخشی را برای خدا قرار میدادن، یک بخشی را برای اونها قرار میدادند. و باز این بخشی که برای خدا قرار میدادن، چه از گوسفند، چه از شتر، چه از گندم و جو، اینها را کجا مصرف میکردن؟ یک برای مساکین و فقرا، دو برای مهمانهای خودشون. مهمانها را میگفتن که حبیب خدا و مهمان خداست، لذا از همین سهمی که برای خدا اختصاص داده، این را برای مهمان هم درست میکرد، برایش نان درست میکرد، برایش غذا درست میکرد، هم به فقرا میدادند. اما اونی که برای خدایان قرار میدادن، اون را دیگه به فقیر نمیدادن، به مسکین نمیدادن، فقط به مجاورین همون آستانه‌ای که بهش اعتقاد داشتن، همون بتخانه‌ای که میرفتن. برای مجاورین و برای کسانی که اونجا خادم بودن، صدنه، خدمه برای اونها میدادن. و بعد اینها هر دو را این را اینجا مصرف میکردن، اون اونجا مصرف میکردن. گاهی یکی تمام میشد، مثلا این جیره فقرا تمام میشد، جیره مهمانها تمام میشد، از او بر نمیداشتن. میگفتند که خب خدا نیازی نداره به اون برای همون اختصاص میدادند. اما وقتی جیره اونها تمام میشد، اون خدایان اون وقت از اینی که برای فقیر و برای مهمان و برای کسان دیگه نگه داشته بودن، از اینها به اون میدادن. میگفتن خدا بی نیازه، بذار سهمش بره اون طرف، ولی سهم اونها به طرف سهم خدا نیاد. این روششون بود، این عملکردشون بود. ببین آیه عیناً همین چیز را بیان میفرماید. الله میفرماید وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والانعام نصیبا، قرار دادم برای الله از اون چیزی که خود خدا خلق کرده. زرع خلقه، از آن چیزی که خدا خلق کرده، من الحرث از کشتزار، والانعام از چارپایان، برای خدا قرار میدادن، یک سهم قرار میدادن. چی میگفتن؟ فقالوا هذا لله بزعمهم،
میگفتن این برای خداست بر اساس گمان خودشون. و هذا لشرکائنا، این برای شرکای ماست، برای معبودان ماست. دیگه مال خدا قبول نمیشه، چون وقتی که آمیخته بشه با شرک کجا قبول میشه؟ فما کان، این حماقت دومیشن. حماقت اولشون هم برای خدا هم برای خدایان، حماقت دومیشن. فما کان لشرکائهم فلا یصل الی الله، آنچه که برای شرکا و معبودانشان بود نمی رسید به خدا، یعنی سهم اونها به سهم خدا نمی رسید. اما و ما کان لله، آنچه که برای الله بود فهو یصل الی شرکائهم، و می رسید به کجا؟ شرکایشان. ساء ما یحکمون، خداوند میفرماید بسیار بد اینها چی میکردن؟ فیصله میکردند و قضاوت میکردند. پس این یکی از رسوماتشون بود، این نذر لغیر الله، این حرام بود. و علاوه از این نذر لغیر الله یه چیز بدی که داشتند، برای خدایان خودشون حتی اولادشون را قربانی میکردن. نه تنها مالشون را، نه تنها گوسفند و شترشون را، نه تنها گندم و جویشون را، بلکه اولاد را. یکی دیگر از رسومات این بود. من خدمت شما عرض کنم که در زمان جاهلیت که اولاد را میکشتند، ما قبلا اینها را خواندیم، به 3 منظور میکشتند. یکی بیشتر معروف است، 2 تا دیگه معروف نیست اما در قرآن هست. یکی این هست که دختران را فقط میکشتند. این دختران را وقتی که میکشتند به خاطر ننگ بود، به خاطر عار بود. عربها همه میکشتند، اما بالخصوص 2 تا قبیله، قبیله مضر و ربیعه، اینا دیگه دختر نمیگذاشتن تو خونه بماند. میگفتم بسیار بده برای من، ننگ هست فردا یک کسی بیاد که منو داماد کن. این را برای خودشون خیلی بد میدانستن که دامادی بیاد تو خونه. لذا همون ابتدا اون دختره که بیچاره را در همون طفولیت زنده زنده به گور میکردند. یک صورت این بود، اما این یک صورت از صورتهای قتل اولاد هست. یک صورت دیگه این بود که وقتی که بچه خدا بهشون میداد، خب 3 تا 4 تا بچه که داشتند، از نظر معاش، از نظر معیشت، زندگی در تنگنا بودن. بیشتر اگر بچه می آمد میکشتن، بی رحم بودن. میگفتن بس همین 4 تا، 5می اگر متولد میشد اونا از بین میبردن، چه پسر بود چه دختر. دختر را به اون نیت پسر را هم میکشتند. در قرآن داریم ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق، از ترس مرگ بچه های خودتون را نکشید. این صورت دوم بود. یک صورت سومی هم بود. صورت سوم این بود که بچه ها را برای خدایان باطل قربانی میکردن. بچه ها را چیکار میکردن؟ قربانی میکردن. در این آیه همین بیان شده. حتی جد خود رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالمطلب، خب درباره ایشون آمده که عبدالمطلب گفت به خدایانش، به همون آلهه که اگر به من 10 تا پسر بدهید یکی را برای شما قربانی میکنم. خداوند بهش 10 تا پسر داد. خدا میخواست امتحان بکنه و خدا میخواست نشان بده که اون پسری که اون میخواست بکشد، چون از همون پسر قرار بود که پیغمبر آخر الزمان به دنیا بیاد، خدا چطور نگه داشت دوره. بالاخره آخر پدر حضرت رسول صلی الله علیه وسلم وقتی که متولد شد، تمام فرزندانش متولد شدند، 10 تا شدند. حالا شاید کوچکترینش حمزه بود. وقتی که همه متولد شدن، آخر گفت که یکی از این پسرانم را میکشم. کدوم یک را بکشم نمیدونست کدوم را بکشد. قرعه کشی کرد. یکی را برای خدایان، قرعه به نام عبدالله در آمد، اما عبدالله را خیلی دوست داشت. مهر خاصی خداوند در دلش انداخته بود. بار دوم، بار سوم آخر نتونست عبدالله را بکشد که پدر آن حضرت صلی الله علیه وسلم بود. به جایش
100 تا شتر کشت به خاطر خدایان. پس این قتل اولاد هم چی بود؟ هم در دین اونها بود، در رسومات اونها بود. لذا الله تعالی می فرماید و كذلك زین لكثير من المشركين قتل اولادهم شرکاؤهم. همچنین مزین کرده بود برای بسیاری از مشرکین، آراسته کرده بود، زیبا جلوه داده بود برای بسیاری از مشرکین قتل اولادشان را. کی آراسته کرده بود؟ فاعل زین شرکاؤهم، شرکای اونهاش، یعنی معبودان و خدایان باطل اونها کشتن بچه ها را جلوی چشم اونها زیبا جلوه داده بود. علامه آلوسی نوشته که حتی بعضی از اونها نظر میکردن، قیل انهم کان ینظر احد منهم، یکی از اونها نظر میکرد اذا بلغ بنوه 10 نحر واحده منهم، وقتی که بچهاش به 10 تا برسه برای خدایان یکی را قربانی میکنه. پس این کار را کی به اونها در ذهن اونها، در دل اونها زیبا جلوه داده بود؟ شرکاؤهم، خدایان. لیردوهم، از این طریق میخواست اونها را هلاک بکنه در دین دنیا. ولیلبسوا علیهم دینهم، تا دین را بر اونها چی بکنه؟ خلط بکنه، قاطی بکنه. اونها سرگردان بودن که چیکار بکنن. الله میفرماید که ولو شاء الله ما فعلوه، اگر خدا میخواست این کار را نمیکردند، جلوشان را میگرفت، ولی خدا اختیار داده بود. فذرهم و ما یفترون، بگذار آنها را با آنچه که دروغ میگویند، با افتراعاتشون بگذار. حالا یکی دیگر از صورتهای عرض به خدمت شما شرک فعلی، تحریمات لغیر الله هست. همون بهیره و صاحبه و وسیله و هم که شما در سوره مائده خواندید، همون ذکر میفرماید. تحریمات لغیر الله. چی میگفتم؟ میگفتم این چارپا مال این انعام مال چی هست؟ مال خدایان هست. لذا این کسی حق نداره سوار بشه. از شیرش هیچ کس نمیتونه استفاده بکنه. همون مجاوران فقط میتونن شیرش را بخورن، حتی خود ما نمیتونیم بخوریم. خودشون بر خود حرام میکردن. یا یک کشتزاری بود، این قسمت از کشاورزی این مال اونهاست، دیگه خوردن اون را، مصرف اون را برای بقیه چی میدانستند؟ حرام میدانستند. وقالوا هذه انعام و حرث حجر، میگفتن اینها چارپایانی هست و حرث و کشتی هست که حجر یعنی ممنوع است، بند شده و اختصاص داده شده به خدایان، پس برای دیگران چی هست؟ ممنوع. لا یطعمها الا من نشاء، نمی خورد از این مگر اونی که ما بخواهیم. عجیب رسوماتی داشتند. بعضی ها را چنانچه در همین آیه می آید، بعضی ها را می گفتن فقط خدمه و صدنه میتونن بخورن، اونهایی که در اون آستانها، در اون بتکده ها خادمند، اونها میتونن بخورن، بغیر از اونها کسی دیگه نمیتونه بخوره. لا یطعمها الا من نشاء، ما بخوایم همون. بعضی دیگر را میگفتن فقط مردان میتونن مصرف بکنن، در حق زنها خیلی ظلم بود. مردها میتونستن مصرف بکنن، زن اجازه نداره. حتی میگفتن ما فی بطون هذه الانعام خالصة للذکورنا، این حملی که در شکم این شتر است این مال مرد هاست. اگر این به دنیا آمد مرد از اون میتونه استفاده بکنه. هر وقتی که اون شتر بچه بزرگ میشد یا بالاخره در هر سنی او را میکشتند، برای زنها حرام بود. این خودشون درست کرده بودن. مرد نمیتونست، مرد میتونست بخوره اما زن نه، نمیتونست بخوره. اما اگر میمرد بدون ذبح میمرد، اون وقت میگفتند که هم مرد میتونه بخوره هم زن میتونه بخوره. اون وقت برای مرد و زن اجازه میدادند. یعنی دین شده بود بازیچه دست اونها، به هر نحوی که
دلشون میخواست، به هر نحوی که دلشون میخواست تفسیر میکردن به نفع خودشون. قدیما مردم بعضی چیزها رو میخوردن، اون وقت خوراکی کم بود، چیزهای خوب وقتی که میخوردن به بچه ها نمیدادن، میگفتن این برای بچه ها فلان ضرر را داره. الان یک چیزی میگفتن فلان ضرر را داره، خودشون درست میکردن، در حالی که اینقدر مقوی بود که بچه اگر میخورد بهتر بود. میگفتن برای بچه ضرر، اونا همین میگفتن، میگفت خوردن این برای مرد خوبه، برای زن ضرر داره. لذا میگفتن لا یطعمها الا من نشاء، نمیخورد از این غذا، از این گوشت مگر اونی که ما بخواهیم. یعنون خدام الاوثان والرجال دون النساء. تفسیر کبیر میگه منظور اونها خادمان بت‌ها بود یا منظور اونها مردان بود نه زنها. لذا میگفتن فقط مردهای ما بخورند. و انعام حرمت ظهورها، و بعضی دیگه چارپایان بود که حرام قرار داده شده بود پشت اونها. میگفتن بر پشت یعنی سوار شدن، میگفتن بر این چارپایان هر که نمیتونه سوار بشه، سواریشون حرام است، مثل محام که شما خواندید. و انعام لا یذکرون اسم الله علیها افتراء علیه، و دیگه چارپایان اسم خدا را بر اون نمیگفتند، افترا بر خدا میگفتند، این مختص به خدایان. الله عزوجل میفرماید برای همه این افتراها و دروغ پردازی های اونها را به کیفر اعمالشون میرسانیم. سیجزیهم یعنی ان قریب جزایشون میدیم، به کیفر اعمالشون میرسانیم، بما کانوا یفترون، به سبب این افتراها و دروغ هایشان. و یک صورت دیگر از رسومات، اینا تمام تحریمات لغیر الله هستند، به خاطر غیر خدا هر چیزی را حرام میکردن، برای کسی حرام میکردن که دلشون میخواست، برای عامه حرام میکردن، برای مجاوران. و این درس ها همون مجاوران میدادند، همون متولیان بتخانه ها، بتکده ها و متولیان اون زیارت ها بهشون میدادند. اونها میگفتن که یه چیزی را اگه اختصاص دادی فقط ما میتونیم بخوریم، خودش ما نمیتونیم بخورید. لذا میگفتن و قالو، یک صورت دیگه میگفتن ما فی بطون هذه الانعام، اون چیزی که در شکم این چارپایان است، خالصة لذکورنا، اختصاص داره برای مردهای ما، و محرم علی ازواجنا، برای زنهای ما حرام است. اما اگر اون حمل مرده می افتاد از شکمش، اون دیگه نمی انداختند، شریعتی نبود که بگن نه این دیگه مرده، می خوردند. و این یکم میتتا فهم فی شرکا، اگر میته به دنیا می آمد می گفتن نه مرد و زن بخوریم، همه بخوریم. الله عزوجل می فرماید سیجزیهم وصفهم، ان قریب خدا به جزای اعمال اونها را می رساند، به کیفر اعمال می رساند. وصفهم به خاطر این وصفشان، ای قولهم الکذب، به خاطر این دروغ هایی که اینها درست کردند. چرا خدای تعالی الان عذاب نمیده؟ انه حکیم علیم، او حکیم است، هر کاری که میکنه اما از مهلت، دیر عذاب دادن، دیر مؤاخذه کردن، بر اساس حکمتش هست و بر اساس علمش هست، علیم هست. قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغیر علم، اینجا خدای عزوجل نتیجه این مذهب شرکی را میگه. انسان واقعا وقتی که از حد و حدود خدایی خارج بشه، از دستورات قرآن خارج بشه و گرفتار خرافات بشه، چیزهای عجیب و غریبی برای خودش تلاش میکنه. الان من یک نکته را میگم، شما دقت کنید، توجه بکنید بهش، که امروز در دنیایی که ما هستیم، رسومات و خرافاتی که مردم دارند اینها عجیبه، متفاوته، هر منطقه برای خودشون یه خرافاتی دارند. مثلا منطقه ما یک سری خرافاتی هست، در منطقه افغانستان خرافاتی که اصلا اینجا اگه شما بشنوید شما تعجب میکنید. باز در هندوستان خرافاتی هست که بشنوید اونها میخندید. یعنی هر یکی رسوماتشون، خرافاتشون فرق میکنه. به همین خاطر میگن رسومات منطقه‌ای هستن، خرافات منطقه‌ای هستن، یعنی تابع همون منطقه هستن.
اما شریعت خدا، دستورات خدا بین المللی هستند، سنت های رسول الله بین المللی هستند، هیچ منطقه‌ای نیستند. مثلا یکی از سنت ها و دستورات اذان هست. همین اذانی که در مکه هست در تمام دنیا همون یک اذان، غیر از اون نیست. اگر کسی غیر از اون اذان بده اون دیگه مازادش خرافات است، اضافه بر آن چی هست؟ خرافات است. نمازی که میخوانیم همه جا یک نماز هست، عبادت هیچ فرقی نمیکنه. نماز صبح 2 رکعت، نماز ظهر 4 رکعت، مثلا عرض میکنم نماز مغرب 3 رکعت، همه جا. چین هم همین نماز را میخواند، افریقا هم همین نماز را میخواند. حالا با اندک تفاوتی که اون بالاخره هر دو صورتش در حدیث آمده، بعضی دستها را اینجا میبنده، بعضی بالا، بعضی پایین، این. ولی بحث اینه که اصل اون عبادت تفاوتی ندارد. سنت مثلا آب را شما نشسته بخور، ایستاده نخور. تمام دنیا همین سنت میدونه. در عرض کنم کشور ما و در کشور سعودی و در کشور آمریکا و مسلمانی که هست همینطور نشسته میخوره. اما بدعات، خرافات، هر منطقه یه جوری هست که انسان تعجب میکنه اینجا چطور هست، چه رسوماتی هست. این فرق سنت و بدعت است که سنت منطقه‌ای نیست، سنت بین المللی است، بین الاقوامی هست، عالمی هست، جهانی هست. شریعت همچنین. اما خرافات چی هستند؟ هم برای زمان خاصی، هم برای یک مقطع خاصی. همین مناطق ما بعد از مردها، کسی که میمرد در گذشته، مردم چه رسوماتی داشتند، چه کار میکردند. روز سوم، شب جمعه، روز هفتم، روز چهلم. حالا هم بعضی جا هست که هنوز هم این کار. الان اینا در مناطق دیگه نبودند. حالا بعضی مناطق باز فرق میکنه. اینا چیزایی هست مردم خودشون درست کردند. اینا دین نیستند، اینا شریعت نیستند. لذا در دین و شریعت هر چی که هست همونه که در قرآن و سنت هست. لذا الله عزوجل بعد از این همه رسوماتی که اینها داشتند، به جای شریعت خدا شریعت خودشون، به جای دستور خدا دستور خودشون میگفته این را کسی میتونه بخوره که ما تعیین بکنیم، لا یطعمها الا من نشاء. حالا خداوند تهدید میکنه اینها را. الله میفرماید قد خسر الذین قتلوا اولادهم، همانا در خساره و در زیان واقع شد اونهایی که بچه های خودشون را کشتند، سفها، از روی نادانی، بغیر علم، بدون علم، جهالت، و حرموا، و همچنین حرام کردند، ما رزقهم الله، آنچه که الله به اونها رزق داده. چرا حرام قرار دادند؟ افتراء علی الله، بر خدا افتراء و دروغ گفتند، به خدا نسبت دادند. هر خرافاتی که درست میکردن میگفتن خدا گفته. قد ضلوا، این خلاصه مذهبشون، اینا گمراه شدند. و ما کانوا مهتدین، مهتدین نبودند، بر هدایت نبودند. حالا بعد از این خداوند عزوجل ذکر میفرماید نعمتهای خودش را و میفرماید این نعمتها را برای هم بخورید و هم اگر صدقه میکنید برای خدا، نه برای غیر خدا. و هو الذی انشأ جنات معروشات و غیر معروشات. خداوند آن ذاتی هست که ایجاد کرد برای شما باغهایی را. باغها، بیشتر باغها در مناطق عرب انگور بودند. معروشات و غیر معروشات، البته انگور یک درختی است، همه جا هست و زیادم هست. معروشات و غیر معروشات، بعضی از علما میگن این هر دو صفت انگور هستن. انگور دو نوع هست، یه نوعی اونه که به صورت عرش و به صورت سقف برای صاحبانی درست میکنه، همه جا را میگیره، سقف درست میشه. یک نوع دیگه درختی هست، به اون صورت تا دور نمیره. لذا هر دو معروشات و غیر معروشات صفت انگورند. بعضی میگن نه، معروشات
اشاره به انگور هست، چون عموما انگورها بالاخره تا دور میره شاخهایشون، سقف درست میکنه و چقدر طولانی میشه. بعضی ها خیلی خدا برکات داده، به همین انگورها خدا برکات داده. ما چند سال پیش یه جایی رفتیم در همین منطقه سراوان ناهوگ، یک بنده خدایی عالمی هم بود، یک تاک داشت، فقط یک تاک انگور داشت. البته اونجا هم خاکش خیلی خوبه هم آبش خیلی خوبه. این یک تاک انگور را، حیات خانهش اونجا روستا حیات زیاده، حیات خانهش 400 متر بود، تمام این حیات را گرفته بود همین یک تاکش به اصطلاح. و بعد پشت دیوار خانه 600 متر دیگر را درست کرده بود که دیگه این انگور به اون طرف میره. این انگور چنان برکاتی داشت، گفت فقط امسال 10 تن من انگور از این برداشت کردم، از همین یکی. لذا بعضی را خدا چقدر برکت میده. الله عزوجل همین میفرماید که من برای شما چه باغاتی، که بسیاری از این باغات باغات انگور هستند که دارای سقف و غیر معروشات، بسیار غیر معروشات، و النخل و الزرع، و علاوه از انگور نخل درخت خرما و همچنین کشتزارهای دیگر که مختلفاً اکله، طعم میوه ها، طعم خرماها بسیار مختلف. ما که در مناطق ما خرما نیست، ما فکر میکنم همه خرما یکیه، اما اونایی که میگه 20 نوع 30 نوع خرما ما میشناسیم، فقط اونها میشناسند، خدا میدونه چند نوع هست. لذا طعم هر یکی مختلف. و زیتون، و همچنین الله عزوجل زیتون را درست کرده که زیتون هم از روغنش استفاده میشه، اما از خودش که امروزه مردم بالاخره ترشی و غیره درست میکنن. و رمان و همچنین انار متشابهن و غیر متشابه، که بعضی با هم دیگه شباهت دارن بعضی ندارند، رنگشون، شکلشون یا طعمشون، یکی شیرینه یکی میخوشه یکی ترشه. لذا الله عزوجل میفرماید کلوا من ثمره اذا اثمر، این میوه را، این محصول را، این کشت و کشاورزی را، این گندم را، اینا را کی به شما داده؟ خدا داده. لذا بخورید از میوه پروردگار، از ثمراتی که رب به شما میده. اذا اثمر، وقتی که اون میوه میرسه. و آتو حقه، و بدهید حقش را، برای خدا بدهید نه برای غیر الله، این را برای خدا بدهید. یوم حصاده، روزی که شما اون را درو میکنید، یا 10% یا 20% میشه، نه ببخشید 5%. وقتی که عشر باشد، زمین ارز کنم عشری باشد، آب فراوانی باشد، 10% میدید، عشر میدید. و اگر ارز کنم که غیر عشری باشد، آبش به وسیله موتور و به وسیله قنات و با زحمت خود شما باشد، اون وقت 5%، یعنی نصف عشر. خب بدهید. ولا تسرفوا، اسراف نکنید. اسراف چیه؟ ببینید اینجا بحث نظر لغیر الله هست، شما برای غیر خدا ندهید. اسراف اینه. اسراف اون صورتهای گذشته است که شما خواندید. یک اسراف اینه که انسان میخورد و بقیه را میریزد، اما اینجا بحث شرک و ایمان است، اینجا اون بحث نیست. اینجا اسراف یعنی در راه معصیت ندهید. بعضی ها برای پیر میدن، برای نمیدونم آستانه میدن، برای بتخانه میدن، اون چی که شما در آیات گذشته خواندید این به این معنی هست. امام زهری، امام مجاهد میفرماید لا تسرفو، معنیش اینه که در راه معصیت خرج نکنید. المعنى لا تنفقوا في معصیت الله، همین که برای غیر خدا بدیدین شد برای در راه معصیت. لا تشركوا الاصنام في الحرث والانعام، یعنی بتها را، غیر الله را شریک قرار ندهید در این کشت و در چارپایان. ولا تسرفوا معنیش اینه انه لا يحب المسرفین. اینجا بحث سیاق را نگاه کنید، سباق را نگاه کنید، آیه را بفهمید. کلا بحث چیه؟ شرک فعلی هست. بحث مشرکینی که اونها برای غیر خدا چیکار میکردند؟
نظر و نیاز میدادند، لذا ندهید. و خداوند عزوجل میفرماید اینهایی که شما حرام قرار میدهید، نمیدونم فلان شتر حرامه نمیتونیم سوارش بشیم، فلان شتر نمیتونیم از شیرش استفاده بکنیم، کی اینها را حرام قرار داده؟ خدا میفرماید انعام چند تا هستن؟ 8 تا. انعام 8 تا هستند. از این 8 تا اینا را خدا حلال قرار داده. که اینها را حرام قرار داده؟ و من الانعام حمولة و فرشا. اولا انعام بر 2 قسم است. یکی حموله اونی که بار شما را حمل میکنه، خود شما را حمل میکنه، سوار میشید پشتش مثل شتر، هم بار میبره هم انسان سوارش میشه. اما نوع دوم از چارپایان و از انعام فرش است. فرش یعنی اونی که روی زمین خوابیده، قدش کوتاه است مثل گوسفند. حالا این چارپایان را خدا برای شما حلال قرار داده. کلوا مما رزقکم الله، بخورید اون چی که خدا برای شما رزق داده. از گوشتشون بخورید، از شیرشون بخورید، از پوستشون استفاده بکنید، از سواریشون اونی که قابل سواری استفاده بکنید. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، از گامهای شیطان پیروی نکنید. یعنی اون چیزی که شیطان به شما وسوسه میکنه دنبال اون نرید. شیطان میگه این حرام کن، این حلال کن، این بده برای آستانه، این بده برای زیارت خانه، این بده برای... نکنید کار را. جایی که خدا میگه انه لکم عدو مبین، این شیطان دشمن آشکار شماست، هم خود شما را گرفتار شرک میکنه، هم مال شما را حرام و نجس میکنه. لذا این انعام چند تا هستن؟ 8 ازواج. الله میفرماید 8 نوع هست. من الضأن 2 و من المعز 2. 2 تا گوسفند سفید، 2 تا منظور یکی نرش یکی ماده. و من المعز 2، از بز هم 2 تا، معز به معنی بز هست، هم نر هم ماده. حالا شما که بعضی را بر خود حرام میکنید، خدا کجا گفته؟ قل الذکرین حرم ام الانثیین، آیا اون 2 تا نرش را خدا حرام قرار داده یا 2 تا ماده را؟ ام اشتملت علیه ارحام الانثیین، یا اون چی که در شکم 2 تا ماده هست، یعنی ماده گوسفند ماده بز، در شکم اونها حملش را خدا حرام قرار داده. کدوم یکی را که شما از خود خرافات درست میکنید، میگه اینی که در شکمش هست برای مردان حلاله برای زنان حرامه؟ این از کجا آوردی؟ نبئونی بعلم، به من خبر بدهید. اینجا مطالبه دلیل هست، اما به من بگویید، با علم بگویید، با دلیل و مدرک بگویید این کنتم صادقین، اگر راست میگید. چی چیزی را خدا حرام قرار داده؟ و من الابل 2 و من البقر 2. 4 تا دیگه، 4 تا گذشت، 4 تا دیگه که هم نر و ماده باشه. از شتر 2 تا، یعنی شتر نر شتر ماده. و من البقر، از گاو هم 2 تا. اینها را خدا برای شما حلال قرار داده. قل الذکرین حرم ام الانثیین، بگو آیا 2 تا مرد را 2 تا نر را خدا حرام قرار داده یا 2 تا مادهش را؟ شتر نر گاو نر، شتر ماده گاو ماده. چرا شما اینها را از خود برای یکی حرام میکنید برای یکی حلال میکنید؟ اما اشتملت علیه ارحام الانثیین، یا اون چیزی که رحم 2 تا ماده بر او مشتمل است. الله عزوجل میفرماید شما که تحلیل و تحریم را، حلت و حرمت را خودتون اعلام میکنید، خودتون درست میکنید، بر اساس چه دلیلی؟ بر اساس چه مدرکی؟ ام کنتم شهدا اذ وصاکم الله بهذا، اما زمانی که شما را خداوند توصیه کرد، شما اونجا حاضر بودی که خدا بگه اینا نخورید، اینا بخورید، این حلاله این حرامه؟ چرا از خود حلال و حرام درست میکنید؟ لذا الله عزوجل میفرماید که فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا، ظالم ترین انسان، ستمگر ترین انسان کدوم انسان است؟ اون که بر خدا دروغ میگوید، اون که بر خدا افترا میگوید. بزرگترین
اشکال اهل خرافات و اهل معصیت همینه که هر گندی میزنن نسبت به خدا میدهند، هر شرکی میکنند به خدا نسبت میدهند. خدا گفته ان الله امرنا بهذا، خدا دستور داده. یه چیزی را از خود حرام میکنه میگه خدا گفته، حلالش میکنه میگه خدا گفته. اذا الله عزوجل درباره این افراد میگه که از خود میگویند و بعد به خدا نسبت میدهند. فمن اظلم ممن افترا علی الله کذبا، چه کسی ظالمتر، چه کسی ستمگرتر از اون انسانی که افترا میگوید بر الله دروغ را، لیضل الناس بغیر علم، تا که مردم را گمراه کند از روی جهل. یعنی جهل دارد، علم ندارد. و این افرادی که با جهل را می روند، با در مسیر جهل قرار گرفتن، اینا هرگز توفیق هدایت نصیبشون نمیشه، هدایت نمییابند. ان الله لا یهدی القوم الظالمین، بدون شک خداوند هدایت نمیفرماید قوم ظالم را. قل لا اجدو، عرض کردم که محرمات از اینجا شروع میشه، از اینجا طولانی هست محرمات، اما بعضی را ما میخوانیم. لذا محرمات را تا اینجا، اون چیزی که حلال خدا اعلام کرد، این 8 نوع حیوانات را، 8 نوع انعام را خدا اعلام کرد. حالا بعضی را خدا حرام اعلام میکنه، هر چی که خدا میگه حرام، اونها حرام هستن. لذا خداوند میفرماید قل لا اجد فیما اوحی الی محرما، بگو ای پیغمبر من نمییابم در آنچه که وحی شده به سوی من حرامی، علی طاعم یطعمه، بر کسی که میخورد. طاعم یعنی کسی که غذا میخورد، و یطعمه اینها را میخواد بخورد. در شریعت من این چیزایی که شما میگید حرام قرار داده نشده، همه اینها را خدا حلال قرار داده. چرا بعضی از اینها بر یهود حرام بود، بر ما حرام نیست؟ مثلا شتر را یهود بر خود حرام قرار داده بود و بعدا خدا هم در تورات حرام کرد. شیر شتر را اونها نمیخورد. یا چربی های حیوانات را، چنانچه در آیه بعد اونم میاد، چربی های حیوانات را هم اونها بر خود حرام قرار داده بود، چربی ها بر اونها حرام قرار داده شده بود. بعضی چربی ها از اونایی که با گوشت ها قاطی بودند. لذا الله عزوجل می فرماید اما شما اعلام کن ای محمد صلی الله علیه و سلم، خداوند بر هر کسی که خوراک میخورد، خوراک خورنده ای که یطعمه میخورد، من حرامی نمی بینم الا، مگر محرمات اینها هستند. الا ان یکون میتتا، مگر این حیوانات اگر چی بودند؟ خود مرده بودند، همین 8 تا. او دم مسفوحا، یا گوشت خون جاریشان. خون جاری نجس است، اما اون خونی که به گوشت چسبیده اون نجس نیست. خون جاری همین که وقتی حیوان درست ذبح بشه همه میریزد، اون اگه به لباس بخورد، به بدن بخوره هم ناپاکه. اما خونی که بعدن مال گوشت هست، بعضی وقتا لباس بدن، اون خون ناپاک نیست، گرچه اونم شسته بشه، ولی خون نجس همین خون چیه؟ بله. او لحم خنزیر، یا لحم خنزیر، گوشت خنزیر. خود خنزیر هم، اما مقصود بعضی ها که میکشند گوشت هست. فانه رجس، این نجس هست اصلا، هم خونش هم گوشتش. او فسقا، یا خداوند میفرماید اون گناهی. ببینید در آیات دیگه، 3 آیه دیگه شما میخوانید ما اهل به لغیر الله، هر اون حیوان یا غیر حیوانی که نامزد میشه و نامگذاری میشه برای غیر خدا. مثلا میگه این گوسفند را من برای زیارت میکشم، برای پیر صاحب، برای فلان بزرگوار. دو مسئله هست، اینا را قاطی نکنید. یکی این که برای خدا میکشی، برای رضای خدا میکشی، ثوابش را به اون استادت میبخشی. مثلا استادت هست، مرشدش هست، این را میگه ایصال ثواب، این بحثش جداگانه است. یکی این که
برای رضای او میکشی که او راضی باشد. پس گویا همین خون ریختن خودش یک عبادته. این عبادت را برای او انجام دادی، این شرک. در جای دیگه خداوند میفرماد او و ما اهل، اینجا میفرماد او فسقا اهل. فسقا یعنی حراما، معصیتا یعنی اون حرامی، اون معصیتی. و حالا فسقا نکره هست. این نکره در این معنای عموم هست. قبلا هم خدمت شما در اون توضیح ما اهل لغیر الله عرض کردم، با توجه به کلمه ما، هر چی که نامگذاری میشه برای غیر خدا لازم نیست گوسفند باشه. یکی گوسفندی را میگه این گوسفند برای پیر صاحب است، یکی لیوانی شربت را میگه، یکی آشی را میگه، یکی نخود و کشمشی را میگه، یکی نان روغنیش را نامگذاری میکنه. هر چی باشد، ما هر چی که نامگذاری بشه. اینجا هم او فسقا یعنی هر حرامی که اهل لغیر الله به، اون نامگذاری شده برای غیر الله، اون فسق. پس این هم خورده نشه. حالا دقت بفرمایید، وقتی که بر اون نام خدا ابتدا نامگذاری نشد، مثل مشرکین به نام غیر خدا نامگذاری شد. گفت این هر وقتی بکشم برای فلان آستانه میکشم، برای فلان ولی میکشم، برای فلان پیر میکشم، برای فلان امام میکشم، نظر اوش میکند. این دیگه حرام میشه. دیگه حتی بعضی از علما که در این موضوع تند هستند میگویند که دوباره حلت بر نمیگرده. اما بعضی میگن که اگر توبه بکند و حرفش را پس بگیرد و دیگه در اون مقطع نکشد، بعداً حلال میشه. فقها همین نوشتند. ببینید این فرق میکنه با اونی که انسان میبرد بر همون بتکده همونجا میکشد، بر اون نماد غیر الله اونجا میکشد. اون را شما خواندید اون نصب هست. و ما نصب لغیر الله و ما ذبح على النصب، ببخشید، و ما ذبح على النصب. اون فرق میکنه. این همینه که تو خونه خودت میکشی یا میبری سر قبرش میکشی، فرق نمیکنه. ولو اینکه به وقت ذبح میگی بسم الله الله اکبر، باز هم حرام میشه. چرا؟ چون که اون زمانی که این را نیت کردی و نامگذاری کردی، به نام کی کردی؟ به نام غیر الله کردی. لذا خداوند میفرماید او فسقا، یا اون حرامی که اهل لغیر الله به، اون حرام برای غیر الله چی شده؟ نامزد شده، نامگذاری شده. اینها محرمات هستند. علاوه از این محرمات، حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی را بیشتر از اینها را مشخص کرده. همونطور که در باب محرمات نکاح ما در سوره نساء خواندیم، بعضی از محرمات در قرآن 15 تا را شما خواندید، بعضی دیگر را در حدیث میخوانید. لذا محرمات از طعام، از مأکولات، بعضی اینجا هستند، بعضی دیگه در حدیث هستند. بالاخره حکمت و دانایی که حدیث گفته شده به خاطر اینکه این را تشریح میکنه، تفسیر میکنه. لذا رسول الله کل ذی ناب من السبع را حرام فرمودند. هر اون درنده هایی که نیش دارند و با دندان خودشون شکار خودشون را میدرند، اونها همه چی هستند؟ حرامه. کل ذی مخلب من الطیور را هم حرام فرمودند. هر اون پرنده‌ای که بالاخره دارای پنجه هست و با پنجه شکار را میگیرد و او را پاره پوره میکند، اونم حرام هست. مثل شاهین هست، مثل باز هست، این امثالهم. لذا بقیه محرمات در حدیث گفته شده. اما اینجا چون بحث بیان کل محرمات نیست، بحث حلال خدا است که چرا حلال خدا را حلال که بیان شده 8 نوع از انعام و چارپایان خدا ذکر کرد. علاوه از این نظائر اینها که شما قبلا خواندید از وحشی ها هم حلال هستند که اونها را چی میگویند؟ بهیمت الانعام میگویند. چارپا که مثل این چی هستند؟ مثل این
انعام اهلی هستند. مثلا مثل گوسفند گوزن هست، آهو هست، اون بره کوهی هست. مثل این گاو چی هست؟ عرض به خدمت شما گاو وحشی هست یا گورخر هست، شباهت این داره، اما خر اهلی در حدیث هم آمده اونم حرام هست. پس بقیه حیوانات حرام هستند مگر برای حلت اونها دلیلی باشد. پس اینجا بحث و مقصود بیان محرمات نیست، مقصود بیان حلال هست که خداوند تمام اون حیواناتی که حلال هستند ذکر فرمودن از اینها کدوم را من حرام قرار دادم. حرام امثال اینها چند تا نمونه ذکر شدند، او فسقا اهل لغیر الله به، یا اون حرامی که برای غیر خدا نامزد شده. فمن اضطر، هر کسی که مجبور شد، هر کسی که حالت اضطرار داشت، در حالت اضطرار بله همون حرام هم حلال میشه. حالت اضطرار اون حالتی را میگویند که اگر مصرف نکنه جان میده، خطر مردنش هست، خطر از بین رفتنش هست. اما اونجا هم دو تا شرط ذکر کرده، غیر باغ ولا عاد. غیر باغ یعنی باغی نباشه. باغی نباشه به چی معنی؟ به این معنی که واقعا حالت اضطرار باشه، داره جان میده، برای لذت نخورد، برای تفریح نخورد ببینم که این طعمش چطور هست، نه. ولا عادن، از حد هم بیشتر نخورد، از حد نگذرد، یعنی به اندازه همون رمق و حیاتش بخورد، به اندازه که زنده بماند، نه اینکه الان بگم به تاثیر بشم بخورم، نه، از اون حدی که حد حیات و زندگیش هست بیشتر هم نخورد. لذا اگر کسی مجبور شد ولی این دو شرط را رعایت کرد، قبلا خدمت شما عرض کردم این بر اساس فهم امام بزرگوار ما هست که اینطور تفسیر کردیم. امام شافعی رحمه الله می فرماد غیر باغ ولا عاد، یعنی منظور این که باغی نباشد، فراری نباشد، باغی دولت و یاغی دولت نباشد، و عاد اون سفرش سفر گناه و تعدی بر مسلمانان تعرض نباشد، مثلا داره دزدی میکنه، داره رهزنی میکنه، رفته برای کار خلاف رفته، اگر او مضطر شد اون چون که مسیر خلاف رفته او اجازه ندارد از این رخصت الهی استفاده کند. رخصت الهی برای بندگانی هست که در راه و در مسیر معصیت نباشند، تفسیرشون این هست. فإن ربک غفور رحیم، لذا کسی که حالت اضطرار داره و اگر مصرف میکنه به اندازه ما یحتاجش، همانا رب تو نسبت به اونها بخشاینده و مهربان هست. در آیات گذشته بحث تحریم بود، تحریماتی که خدای عزوجل بر انسان حرام قرار داده، محرمات الهی. همچنین قبل از اون تحریماتی که انسان خودش بر خودش حرام قرار داده، اونها را الله تعالی ذکر فرمود و رد کردند که چرا شما اینها را حرام قرار دادید، آیا مگر خدا گفته یا از خود تحریم میکنید؟ که اونها صورتهای شرک فعلی هستند که انسان به خاطر غیر خدا حلال الهی را حرام قرار بده یا حرام الهی را حلال قرار بده. در این آیات گفته میشه، میتونیم این را به صورت جواب سوال مقدر ذکر کنیم که خب وقتی که اینها حرام نیستند، بعضی از اینها چرا بر یهود حرام بودند؟ مثل گوشت شتر بر یهود حرام بود، بعضی از بخشهای حتی گوسفند مثل چربیها و پیها بر یهود حرام بود. الله تعالی می فرماید اون چی که بر یهود حرام بود اون به دلیل چی بود؟ به دلیل تعدی خودشان، به خاطر زیاده روی خودشان. اصل اون چیز اشکالی نداشت، اما یهود گاهی انسان
گناهی میکنه، تجاوزی میکنه، از حد میگذرد، از نعمتی از نعمتهای خداوند عزوجل محروم میشه. لذا این محرمات را خداوند میفرماید ذالک جزیناهم ببغیهم، این جزای برای اونها به سبب تعدی خود اونها بود، به دلیل زیاده‌روی خود اونها بود. خب گاهی اینطور میشه که پیش دکتر شما میروید، او دکتر هست که تشخیص میده این بیمار چه غذایی بخورد چه غذایی نخورد. بسیاری از غذاها هستند که به یک دسته دکتر میگه که شما نخورید به فلان دلیل، به فلان علت، به گروهی دیگه میگه شما بخورید. لذا تشخیص او تشخیصه. لذا حالا جواب دوم اینه که اون چیزی که الله عزوجل برای بندگانش مصلحت میداند، حالا یهود به یه مرضی گرفتار بودند، اونها را خدا محروم کرد. لذا این دلیل نمیشه که اون حیوان، اون عرض کنم گوشت، اون قسمت از بدن حیوان ضرر داره، حرام بوده. الله تعالی میفرماید وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، بر کسانی که یهودی شدن ما حرام قرار دادیم هر اون حیوانی که دارای ناخن بود. و همچنین و من البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما، از گاو و گوسفند حرام قرار دادیم بر آنها چربی هایشان را، الا ما حمل ظهورهما، مگر اون چربی که به پشت بود، او الحوایا، اون چربی که اطراف روده ها بود، او مختلط بعظم، اون چربی که با گوشتش مخلوط بود، با گوشت به گوشت چسبیده. اینها عرض کنم که استثناء بودن، بقیه چربی های دنبه و چربی های دیگر را خدای تعالی بر اونها حرام کرده بود. چرا؟ ذالک جزیناهم ببغیهم، هم این چربی ها و هم گوشت شتر که اینجا ذکرش نیست، ما اونها را جزا دادیم به سبب تعدی اونها، به سبب تجاوز اونها، زیاده روی اونها. و انا لصادقون. لذا اون چی که ما میگوییم ما بر اساس صدق میگیم، بر اساس درستی میگوییم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة. حالا حجت تمام شد بر مخاطبین، همه دلائل گفته شد، همه دلائل تحلیل و تحریم حتی گفته شد. بعد از این اگر باز هم شما را تکذیب کنند ای رسول من و بگویند که چرا شما عذاب نمی آورید، بگو علت تأخیر عذاب این هست که رب شما ربی هست ذو رحمت واسعه، رحمتش بسیار وسیع هست. زود خدای تعالی بندگان خودش را مؤاخذه نمی کنه. یک نکته اینجا به ذهنم آمد، بیادم آمد، آیه بعدی هم میخوانیم من جاء بالحسنة فله عشر امثالها، اینجا هم میخوانیم فقل ربكم ذو رحمت واسعه. تقریبا در هر صفحه و در هر سوره قرآن مجید شما خواندید، از ابتدا شاهد هستید که بیشتر درباره رحمتهای پروردگار هست، درباره الطاف پروردگار است. ما هم قبلا خدمت شما گفتیم که وقتی که نگاه میکنیم، مقایسه میکنیم، صفات رحمت پروردگار بر صفات غضب پروردگار غالب هست. این معرفی قرآن کریم هست رب را، رب العالمین را. این را به این دلیل میگم بسیاری از مسیحیان که بر اسلام اعتراض میکنند، یه اعتراض بیجایی، یه اعتراض پوچی،
اونها میگویند که دین اسلام و بالخصوص قرآن یک تصویر بسیار العیاذ بالله خشنی، تصویر خشمناکی، تصویر ذاتی که عصبانی هست، غضبناک است، از خدا به انسانها داره نشان میده. یعنی اونها میگن، اعتراض میکنن بر قرآن که خداوند عزوجل را طوری داره معرفی میکنه که انسان احساس وحشت میکنه. این ایراد را اونها بر قرآن میگیرند. طوری خدا را معرفی میکنه که انسان میترسه، انسان فکر میکنه همش خداوند خشم و غضب و عصبانی و قهر هست بر بندگان خودش، در حالی که این از بی‌انصافیشون هست. شما نگاه بکنید الله عزوجل هر جا صفت رحمت خودش را ذکر میکنه، صفت غضب خیلی کمه. قرآن خدای تعالی را به عنوان ذاتی بسیار مهربان ذو رحمت واسعه معرفی میکند و حتی بسیاری جاها شما میخوانید بحث گناه و گناهکاران است، در پایان آیه میاد والله غفور رحیم. یعنی خدا اشاره میکنه که توی بنده که هر چه داری به مسیر خطا و اشتباه میری، باز هم داری توبه برایت بازه، والله غفور رحیم. پس هرگز قرآن مجید اونطور که اون مغرضین میگویند، قرآن مجید خداوند را اونطور معرفی نمی کند. همین جا هم عنایت داشته باشید، الله می فرماید فَإِن كَذَّبُوكَ، اگر تو را تکذیب کردند مبتنی بر تأخیر عذاب، فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ، بگو رب شما دارای و رحمت واسعه هست، ولا يرد بأسه عن القوم المجرمین، و عذاب خدا هم از قوم مجرم رد نمیشه. یعنی اگر کسانی بخواهند به جرم و به تمرد و به سرکشی خودشون ادامه بدهند، آخر از چاره نیست، گریزی نیست از اونها، باید اونها گرفتار عذاب بشن. سیقول الذین اشرکوا، اینجا خداوند عزوجل سرزنش میفرماید مشرکین را. مشرکین چی میگفتند؟ میگفتند که ما اگر خدا میخواست ما شرک نمی کردیم، نه ما نه پدران ما، هر کاری که ما میکنیم به مشیت خدا میکنیم، مشیت خدا بر همین بوده، مشیت خدا بر همین بوده که ما شرک بکنیم، خدا خواسته، چرا شما ما را ملامت میکنید؟ این برای فرار از جرم هست. انسان هم از روی بیعقلی و از روی بیخردی و برای فرار از جرم این عنوان را و این بهانه را میارد. خیلی ها از مسلمانان را هم وقتی که بگید که چرا شما کوتاهی دارید، چرا شما ضعف عمل دارید، چرا نماز نمیخونید، چرا گرفتار معاصی و مفاسد هستی، میگه خدا همینطور خواسته. وقتی که انسان کار بدی میکند، گرچه همه چیز با مشیت الهی است، ولی انسان وقتی کار بدی میکند خلاف ادب است که او را به خدا نسبت بدهد. چرا؟ چون که یکی مشیت پروردگار هست، قبلا این بحث گذشته، یکی رضای پروردگار. بر هر کاری مشیت الهی هست، تا مشیت نباشد هیچ کاری انجام نمیگیرد. اما در این بین خدای عزوجل به انسان اختیاری داده که بدون اون اختیار ممکن نیست که انسان کاری بکند. اون اختیار هر دو راه را برای انسان گذاشته. اگر انسان بخواهد به سوی خیر بره هم میتواند، اگر بخواهد به سوی شر بره هم میتواند. لذا چه خیر انجام میده چه شر انجام میده، این خود انسان است که انجام میده. در هر دو مشیت پروردگار است، اما رضای پروردگار در خیر هست، در شر نیست. لذا اینا خلط مبحث میکنند، اینها غلط اندازی میکنند. الله میفرماید سیقول الذین اشرکوا،
ان قریب خواهند گفت کسانی که شرک کردند لو شاء الله ما اشرکنا، اگر خدا میخواست ما شرک نمی کردیم، ولا آباؤنا و نه پدران ما، ولا حرمنا من شیء و نه ما حرام می کردیم چیزی را بر خود. خدا خواسته. الله میفرماید که این شیوه تمام مکذبین است. کذالک کذب الذین من قبلهم، این گونه تکذیب کردند آنهایی که قبل از اینها بودند. حتی ذاقوا بأسنا، حتی که عذاب ما را چشیدند. خب حالا الله تعالی در این جواب اول هست. جواب اول توأم با سرزنش است که این عادت تمام تکذیب کنندگان حق است. تا زمانی که عذاب نیامد همینطور سرمست و متمرد و سرکش بودند تا اینکه عذاب آمد. دومین جواب برای این که شما میگید خدا خواسته و ما انجام میدیم، اما دلیلی دارید؟ دلیلی برای توجیه کار خودتون برای رضایت پروردگار پیش شما هست؟ قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، آیا نزد شما علم هست که هیچ نوع علمی، یعنی دلیل عقلی و نقلی، که اون را برای ما ظاهر کنید، برای ما بیرون کنید، بیارید و ارائه بدید؟ نه خیر. ان تتبعون الا الظن و ان انتم الا تخرصون. نیستید شما، پیروی نمی کنید شما در این عقیده خودتون مگر از ظن و گمان، از تخمین. و این انتم الا تخرصون، و نیستی شما مگر تخرصون، یعنی تخمین میزنید، حدس میزنید در اقوال و در عقاید. این اقوال و عقاید، این سخنی که شما میگویید و این دیدگاه های شرکی که شما دارید، برای اینها هیچ دلیل شما ندارید و هیچ دلیلی هم وجود ندارد. شما بر اساس چی اینها را میگید؟ بر اساس تخمین، بر اساس حدس، بر اساس ظن و گمان. قل فلله الحجة البالغه. اما اون چیزی که خداوند میفرماید برای خداوند حجت بالغه هست. حجت بالغه یعنی دلیل واضح و دلیل روشن که در قوت و متانت به انتها برسد. البالغه یعنی اونی که به انتها برسد. حجت قوی که به انتها، یعنی به مقصود برسد. خداوند اون حجت را دارد، اون دلیل را دارد. و باز میفرماید فلو شاء لهداکم اجمعین، اگر خدا میخواست شما را هدایت میکرد همگیتون را. اما خدا چرا نخواست؟ جوابش چیه؟ ولکن لیبلوکم. ولکن لیبلوکم، خدا میخواد شما را بیازماید. علتش را خدمت شما قبلا گفتم. اگر خدا میخواست شما را هدایت میکرد همگی را، چه کار میکرد خدا اون وقت اختیار را از شما سلب میکرد. اختیار را از شما سلب میکرد. مثل بقیه حیوانات که حیوانات هیچ اختیاری ندارن که تصمیمی دیگه بگیرن. حیوانات بدون اراده به همون سمتی میروند که خدا میخواد. به این خاطر اونها مکلف نیستن، اونها گناهکار نمیشن، اونها ثوابکار هم نمیشن، نه گناهی میکنن نه ثوابی. چون که در وجود اونها قوتی به نام اختیار وجود ندارد. وقتی که اختیار نیست تکلیف هم نیست، مکلف هم نیستند. خداوند در صورت انسان را مکلف میکنه، یعنی بر اساس اون تکلیف ثواب میده، عذاب میده، که به انسان اختیار بده. به انسان وقتی که اختیار بده، خب انسان یکی از راه خیر و شر، خوب و خراب را انتخاب میکنن. اگر خدا بخواد همه را هدایت بکند، اون وقت چی کار میکنه؟ اون اختیار را سلب میکند، میگیرد از انسان. وقتی که او را بگیرد، لذا مثل بقیه خلائق همه خواسته و ناخواسته چی؟ اطاعت میکنه.
وقت پس هدف تخلیق چی شد؟ هدف پیدایش چی شد؟ اون امتحان چی شد؟ امتحان در صورتی هست که انسان از خودش اختیاری داشته باشد. بنابراین کلن هدف خلقت از بین می رود. اگر خدا همه شما را بالاجبار هدایت کنه، شما میگید که لو شاء الله ما اشرکنا. خدای عزوجل آخه به شما اختیار داده. اگر اختیار نمیداد فلو شاء الله لهداکم اجمعین، همه شما را هدایت میکرد، بالاجبار هدایت میکرد. پس به این دلیل هست که الله عزوجل به شما اختیار داده. قل هلم شهداءکم الذین یشهدون ان الله حرم هذا. حالا اونها بعضی چیزها را چی میکردند؟ حرام میکردند، بعضی ها را حلال میکردند، بعضی کارها را انجام میدادند، بعضی را. اینا را شما از کجا آوردید؟ خدا میفرماید دلیل نقلی بیارید. هلم بیارید شهداءکم الذین، بزرگان خودتون را، اونهایی که اساس گذاری کرده این مذهب باطل شما را بیارید. اونهایی که یشهدون، گواهی میده ان الله حرم هذا. کسی هست گواهی بده؟ اما امکان داره که بعضی از اون اربابان شرک و کفر بیان بگن ما گواهی میدهیم. کسی که جرأت نمیکنه. اما الله میفرماید فان شهدوا فلا تشهد معهم. یعنی ای مخاطب یا ای رسول من، اگر اونها آمدن گواهی دادن فلا تشهد معهم، این فلا تشهد معهم به معنی فلا تصدقهم هست. شما تایید نکنید. چرا؟ فانه کذب بهت، این دروغ آشکاری هست، دروغ ظاهری هست، چون خدا نگفته، اینها از خود میگویند. ولا تتبع اهواء الذين كذبوا بآیاتنا. شما پیروی نکن خواهشات اونها را که تکذیب میکنند آیات ما را. والذین لا یؤمنون بالآخرة وهم بربهم یعدلون. علت دوم اینه. علت اول اونها دنبال خواهشات هستند، دنبال هوای نفس هست. این هر دو علت گمراهی است که اونها دنبال خواهشات نفس هستند. علت دوم اینه که والذین لا یؤمنون بالآخرة، کسانی که ایمان به آخرت ندارند، چون اینها به آخرت ایمان ندارند، به همین دلیل هم بربهم یعدلون، نسبت به پروردگار چی میکنند؟ یعدلون. قبلا خواندیم این آیه را به دو معنی است. یکی اینکه از عدل است به معنی برابری، دیگران را با خدا برابر میدانند، دیگران را با خدا برابر میدانند. همونطور که خدا را سجده میکنند دیگران را هم سجده میکنند. همان گونه که خدا را عرض کنم که فریاد میزنند دیگران را هم فریاد میزنند. خدا را متصرف میدانند دیگران را هم. یکی معنی برابری این هست. یکی اینکه یعدلون از عدول است. عدول به معنی چی؟ تجاوز. در حق خدا از حد میگذرند، یعنی شرک میکنند. همون مفهوم اولی است، ولی خب معنای لفظی فرق میکنه. پس کسانی که ایمان به آخرت ندارن اونها درباره رب از حد میگذرن، متجاوزن. قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم. اینجا مجددا بیان محرمات الهی هست. بیان چیه؟ محرمات. اما در این آیه 3 تا آیه هستند و هر 3 آیه، در این 3 آیه تقریبا 9 چیز ذکر شده. در 2 آیه اول، در اولی 5 نکته ذکر شده، در دومی 4 نکته. آیه سوم هم میگه ان هذا صراطی مستقیما، که دین اسلام یا توحید صراط مستقیم هم هست. این 10مین چیز هست. پس 3 آیه هستند مشتمل بر 10 چیز. درباره این 3 آیه، فضیلت این 3 آیه و مطالبی که در این 3 آیه هست در روایت ها زیاد ذکر شده. در یک روایتی هست
که آن حضرت صلی الله علیه و سلم کسی فرمود که هر کسی این 10 چیز را، آن حضرت فرموده این 10 چیز را تضمین بکند، من برایش بهشت را تضمین میکنم. و این 3 آیه را حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میفرماید هر کس میخواهد که وصیت‌نامه رسول الله را ببیند همین 3 آیه هست. در این 3 آیه نه تنها اینجا وصیت رسول الله و وصیت‌نامه رسول الله، اینجا این توصیه به سوی خود پروردگار منسوب شده. ذالکم وصاکم به، خدا شما را توصیه می کند. حالا توصیه خدا به معنی چیه؟ ببینید توصیه معمولا اطلاق میشه و گفته میشه به اون چیزی که کسی میگوید و از این دنیا میرود. آخرین سخنان تأکیدی و سخنان مهمی که یک پدر برای فرزند خودش داره، یک استاد برای شاگردان، یک رهبر برای مریدان و برای ملت داره، اونها را که خیلی مهم میدانه در وصیت نامه میاره. الله عزوجل که و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام همیشه بوده و همیشه هست. پس وصیت خدا به معنی چیه؟ اهل تفسیر میگن وصیت خدا به معنی دستور تأکیدی، دستور مؤکد، فرمانی که خیلی مهمه، فرمانی که روش خیلی تأکید شده. پس ذالکم وصاکم به، یعنی اینها اون نکاتی هستند، اون مواردی هستند که خداوند شما را تأکیداً دستور میده. وصاکم یعنی چی؟ تأکیداً دستور میده، امر مؤکد الهی. پس عبدالله ابن مسعود فرمود هر کسی که میخواهد وصیت‌نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم را که مهر شده هست ببیند، این 3 آیه را بخواند. عرض کردم 10 چیز هستند، اینها جامع، کسانی که به اینها عمل کنند اونها ناجی هستند، اونها انشاءالله مال بهشتند. در این 10 چیز هم موارد ایمانی هست، هم عملی، هم اخلاقی. حالا شما دقت بفرمایید. قل تعالوا، بگو بیایید، اتل ما حرم ربکم علیکم، من تلاوت میکنم بر شما، اتلو من تلاوت میکنم ما حرم ربکم علیکم، آنچه که حرام که فرموده رب شما بر شما، بیا من تلاوت کنم. چیه؟ الا تشرکو به شیئا، این نکته اول، این که شریک نگیرید با الله هیچ چیزی را. شیء شامل هر چی میشه، ذوی العقول غیر ذوی العقول، سنگ، چوب، درخت، صلیب یا انسان، جن، انس، ملک، هیچ چیزی را با خدا شریک نگیرید، چون انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه، الا تشرکو به شیئا. این نکته اول. نکته دوم، و بالوالدین احسانا، در رأس حقوق الله توحید است، در رأس حقوق العباد احسان به پدر و مادر است. در رأس حقوق الله بزرگترین گناه شرک است، در باب حقوق العباد بزرگترین گناه عقوق الوالدین یعنی نافرمانی پدر و مادر است. هر جا میبینی خداوند عزوجل پشت سر بحث توحید و شرک ذکر والدین آورده. در سوره بنی اسرائیل و قضى ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. در سوره بقره شما خواندید و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل الا تعبدوا الا الله و بالوالدین احسانا. خیلی مهم است
که انسان نسبت به والدین احسان بکنه. و نکته دیگری ببین اینجا محرمات وقتی که ذکر میشه میطلبد که به صورت نهی بیاره، نه به صورت، چنانچه توحید را آورده لا تشرکو به شیئا. اینجا هم باید یعنی قانون میطلبد که گفته میشد نافرمانی پدر و مادر نکنید چون محرماته، اما اون نگفت، فرمود و بالوالدین احسان. یعنی چه؟ یعنی تنها این که به پدر و مادر، نسبت به پدر و مادر نافرمانی نکنیم این کافی نیست، این کافی نیست، بلکه بالوالدین احسان، نسبت به پدر و مادر نافرمانی نکنیم و احسان کنیم. احسانشون چیه؟ در سوره بنی اسرائیل انشاءالله میخوانیم 5 حق برای پدر و مادر گفته شده. خب سوم، ولا تقتلوا اولادکم من املاق، شما اولادتان را نکشید از فقر نکشید. در باب کشتن فرزندان توسط مشرکان خدمت شما عرض کردم که اونها به 3 دلیل می کشتند. یکی به دلیل ننگ و عار برای دختران بود فقط، یکی به دلیل اینکه برای خدایان خودشون قربانی میکردن فرزندان را، بالخصوص وقتی فرزند به 10 تا میرسید، یکی به دلیل فقر. یکی از دلایل چی بود؟ فقر. بچه یعنی وقتی که تو شکم بود سقطش میکردن هر چی که به هر جایی که میرسید. حالا اینجا بعضی بحث کردن روی مسئله جلوگیری که امروز هست، خیلی ها سوال میکنن، مطرح میکنند، بنده به صورت کوتاه عرض میکنم. خلاصه اینه که جلوگیری بستگی داره به چه هدفی صورت میگیرد. اگر بحث همین فقر و املاق هست، اون چیزی که دنیا امروز میگه، مردم میگن حقوق ما کفاف نمیکنه و ما در تنگنای رزق هستیم، درآمد خوبی نداریم، این عرض کنم انگیزه نادرستی هست. این دلیل نادرستی هست. منشأ این دلیل ضعف ایمان، ضعف اعتقاد به خدای عزوجل است. چون خداوند میفرماید و ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. و این که در قرآن هست، ولی کسی اگر باور ندارد یک نگاهی به دنیا بکند، دنیا هر چی که از نظر اقتصادی، همونطور که قرآن میگه، هر چی که از نظر جمعیت رشد میکنه، از نظر اقتصادی هم واز بهتر میشه. 500 سال پیش چقدر جمعیت بوده؟ خیلی کم. حالا ما نمیتونیم بگیم، معلوم نیست که میلیارد بوده یا نبوده، خیلی کم بوده. اون زمان مردم مثل این زمانی که الان 20 برابر جمعیت شده، 30 برابر جمعیت شده، اون زمان مردم این غذاها را داشتند، این امکانات را داشتند، این سواری ها را، این خوراکی ها را، این رفاه را. پس همونطور که الله تعالی میفرماید هر چی که جمعیت بیشتر میشه خدا بیشتر میده. خداوند فکر مخلوق خودش را کرده. این را ما باید ایمان داشته باشیم. این را قرآن میگه و ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. بنابراین اگر به این نیت باشه، هر نوع جلوگیری ناجایز است، چه جلوگیری موقت چه مؤبد. بعضی برای همیشه جلوگیری میکنند، بعضی موقت جلوگیری میکنند، همه نادرسته. اما اگر غیر از این باشه، صحت و سلامتی بچه باشه، بعضی ها جلوگیری میکنند، میگویند که مثلا مادر یک مریضی داره که اگر بچه بیاره دکترهای
اطبای حاذق و دکترهای عادل میگویند این امکان تلف شدن مادر هست، از بین رفتن مادر. خب اونجا توجیه داره برای اینکه یک نفسی بیاد، یک انسانی بیاد به خاطر اون انسان یک انسان دیگه از بین بره، این درست نیست. این نوع جاها جلوگیری درسته. یا مثلا پدر و مادر یک مریضی دارند، یک ژنی دارند، یک عرض کنم گروهی خونی دارند که درست نیست برای اونها فرزند بیارن، میگن قطعا فرزند یا فلان میشه یا فلج میشه. خب اینجا توجیه داره، یعنی ضرر اگر باشد، چه ضرر برای مادر باشد چه ضرر برای خود نوزاد باشد، جلوگیری اونجا توجیه دارد. اما وقتی که بچه در شکم هست و درست شده حمل هست، سقط این چه حکمی دارد؟ سقط این اگر باز هم اطبا میگویند که اگر این بچه به دنیا بیاد، این بچه مریض میشه، این بچه امکان داره از نظر خون این مشکل را داشته باشه، از نظر اون وقت بستگی داره، نگاه میکنند که اگر قبل از 16 هفته هست که بعد از 16 هفته اون روح و بالاخره حیات میاد، قلبش شروع به کار میکنه، قبل از اون مرحله هست، میتوانند با بالاخره مراجعه به علما اون سقط بکنند. بعضی صورت ها عرض کنم که صورت های جواز وقتی که واقعا برای اون بچه مشکل باشد. اما بعد از اینکه روح دارد، بعد از اینکه حیات آمده، به هیچ صورت درست نیست. الان بعضی میگن که دکترها گفته این قلب نداره، ما میگیم خب دکتر گفته قلب نداره، بذار که متولد بشه، خدا خودش میکشه او را، چرا شما میخواید بکشید؟ چرا شما میخواید که او را از بین ببرید؟ یا فلان چیز نداره، فلان مشکل را داره. خب بالاخره الله عزوجل خودش میدونه با مخلوقش چیکار بکنه، شما مرتکب نشید. بنابراین سقط بچه در به خاطر این مسائل که از همون ابتدا جلوگیریش هم درست نیست. اما این جلوگیری های موقتی که بعضی میکنند برای همیشه بالاخره جلوی بچه را نمیگیرند، چنان عمل و جراحی انجام نمیدن که برای همیشه بچه دار نشوند، اون که درست نیست. اما موقتا چند سالی، خب هدف چیه؟ اون اولی که عرض کردم رزق و روزی نیست، هدف مسائل درسیه، مسائل علمیه، زن و شوهر بالاخره محصلند، دانشجوان، طلبند، یا هدف رشد و تربیت بقیه بچه ها هست. یه بچه ای هست میگه این بچه هنوز تو بغل هست، هنوز داره شیر میخوره، بچه دیگه نیاد، هم شیر نباشم به اصطلاح. خب اینها از خود قرآن، اشاره قرآن معلوم میشه که این فواصل اشکال نداره. والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، 2 سال کامل بچهش را شیر بده. 2 سال کامل در صورتی بچهش را میتونه شیر بده که از بچه دیگه جلوگیری کنه. چون اگه بچه دیگه بعد از مثلا این بچه مثلا هنوز 2 ماهش نشده دوباره مادر حامل بشه، خب شیرش قطع میشه دیگه. پس در صورتی رشد این بچه، صحت این بچه تضمین میشه که دیگه بتونه شیرش بده. پس تا این 2 سال 3 سال به خاطر این بچه میتونه که بچه دیگه نیاره، تا فاصله بین اینها بشه، رشد جسمی، رشد علمی، رشد عرض کنم که تربیتی، همه اینها مد نظر باشه، یا بالاخره دلایل موجه دیگر اشکالی نداره. لذا الله میفرماید بچه های خودتون را از فقر نکشید، نحن نرزقکم و ایاهم، ما هم به شما رزق میدیم هم به اونها میدیم. و چهارم اینه که ولا تقربوا الفواحش، نزدیک کارهای بی‌حیایی نروید، چه اون فواحش که ما ظهر منها و ما بطن، اون مفاسدی که ظاهر هستند یا اون مفاسدی که چی هستند؟ مخفی هستند.
حالا ما ظهر گفتن اونی که با اعمال جوارح انجام میگیرد، ما بطن مما فی الصدور من العقائد الباطله، در سینه ها هستند. یکی از دیگر از صورتهایش اینه که ما ظهر اون فواحشی که علنی انجام میگیره، ما بطن اون فواحشی که به صورت مخفیانه انجام میگیره، اینها را انجام ندهید. ببینید اینجا کلمات را تدبر بفرمایید. الله عزوجل فرموده، این مقداری تأکید و مبالغه هست، نزدیک فواحش نروید. نفرموده فواحش را انجام ندهید، نزدیکش نروید. خب یکی از بارزترین مصادیق فواحش چی هست؟ العیاذ بالله زنا هست. نزدیکش نروید یعنی مقدماتش. مقدمات چیه؟ بی‌حجابی هست، اختلاط مرد و زن هست، بی تکلف بودن هست، با هم راحت بودن، در یک اتاق با هم صحبت کردن. چنانچه در بسیاری جا که همکار هستند در ادارات این مسائل را رعایت نمی کنند. این نزدیک رفتن هست. در این فضاهای مجازی امروز اگر به زبان روز صحبت بکنیم، در این فضاهای مجازی که اونجا مابطن همینه مصداقش، با هم دیگه چت کردن، با هم دیگه بالاخره احوال پرسی کردن بدون دلیل. یا در این فضاهای مجازی بسیاری از کلیپ ها هست، بسیاری از کانال ها هست، کانال های مبتذل، کانال های بسیار عرض کنم که رسوا، اونها را تماشا کردن نزدیک به اونها رفتن است. چون اونها را انسان وقتی که تماشا می کند، این انسان تحریک میشه، این انسان چه بسا دچار اشتباه میشه. لذا تمام این دواعی، مقدمات نزدیک به اون کار بی‌حیایی رفتن هست. الله تعالی به همین خاطر تأکید می‌فرماید، جمله بسیار جامعی هست، ولا تقربوا الفواحش، نزدیک نروید. حالا یک زمانی نزدیک رفتن بدچشمی بود، به چشم بد نگاه کردن بود. حالا در این زمان خیلی صورتهای جدیدی چی شده؟ این مزاحمت‌های تلفنی، اینا تمام از همین قبیل هست. هر کسی که اینها را انجام میده، هر کسی که برای این مسائل لاپرواهی میکنه، میگه خب اون خود زنا گناه هست، اما این تماشا کردن کلیپ گناه نیست، این بالاخره چت و تلفنی با هم صحبت کرده اینا نیست، این هم گناه هست، این هم معصیت قرآن من کرده. این آخر منجر به اونجا میشه. در این زمان تمام مفاسد ابتدایشون از همین جا آغاز میشه. اگر کسی بگه من کنترل میکنم به اونجا نمیرسم، هم گناه هست، چون که خلاف دستور خدا داره میکنه. لذا الله میفرماید ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها و ما بطن، نزدیک کارهای بی‌حیایی نروید، اونی که ظاهر هست، علنی هست، اونی که مخفی هست. این چار. پنجم، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، نکشید اون نفسی را که الله حرام کرده کشتنش را، الا بالحق، مگر به حق. خدا حرام کرده، شما نکشید مگر بالحق. بالحق یعنی چی؟ بالحق سه صورت آمده در احادیث. کسی که خودش قتلی کرده او کشته میشه، قصاص میشه. کسی که محسن هست، متأهل هست، با وجودی که خودش زن داره، با وجود این میره و فساد اخلاقی مرتکب میشه، زنا میکنه، او باید از بین بره. البته شرایط خاصی هم داره. سوم، کسی که علیاذ بالله مرتد میشه و اسلام را برایش عرضه میکنند، دلائل بهش میگند، بهش مهلت میدن، با وجود این دوباره بر نمیگرده، اون هم از بین میره. اما همه این صورتها افراد اجازه ندارند این کارها را بکنند. این اجرای این مسائل، اجرای حدود یا اجرای قصاص از وظایف دولت هاست.
افراد اگر بگن نه دولت برای این کارها مؤاخذه نمیکنه، خب باید صبر بکنند، اجازه ندارند. این اگر بنا باشه من و شما بیاییم حدود خدا را هر یکی برای خودش اجرا بکند، در جامعه هرج و مرج میشه، ناامنی میشه. هر کسی را میکشد میگه من به خاطر این کار کشتم. نه خیر، شرایطش ثبوتش باید در دوایر محکمه پسند باید اثبات بشه. لذا این پنجمی هست. بعد از این 5 تا خداوند برای اینکه ما عمل بکنیم ترغیب تعمیل هست. میفرماید ذالکم وصاکم به. این مطالبی است که خداوند شما را تأکیداً امر میکند به آن، لعلکم تعقلون، تا اینکه شما درک کنید، شما بفهمید. خب 6، ولا تقربوا مال الیتیم، نزدیک مال یتیم نروید، الا بالتی هی احسن، مگر به اون صورتی که اون صورت بهتر هست. اون صورت بهتر را شما قبلا خواندید که مال یتیم را به اندازه سهم یتیم با مال خودمون قاطی میکنیم، مخارج یکی باشد. حتی یبلغ اشده، حتی که یتیم به سن رشد و سن قوت برسد، وقتی که به اون وقت رسید بهش تحویل بدید. 7، و اوفوا الکیل والمیزان بالقسط، وفا کنید کیل را، کیل و وزن را کامل کنید به انصاف. یعنی برای کسی که کیلی میکنید، وزنی میکنید، حالا کیل و وزن 2 تا از اون معیارها هستند. غیر از کیل و وزن چیزهای دیگه هم هستند. خیلی چیزها هستند که امروز اندازه‌گیری میشن به وسیله کامپیوتر. حتی بسیاری از اشیاء موزون به وسیله این دستگاه دیجیتالی و ترازوی دیجیتالی، اینها را شما، یا بعضی چیزها را به وسیله چی؟ به وسیله متر شما متر میکنید میدهید، زمینی را متر میکنید، پارچه ای را متر میکنید. خیلی چیزهای دیگه هستند که به وسیله مسقال و گرم اونها را شما میدهید. بلغ این ترافروشا هستند. خیلی چیزها هستند که به وسیله کامپیوتر شما، مثلا اونا مثل همین بنزین هست، لیتر به اعتبار لیتر داده میشه. لذا در زمانهای آینده صورتهای مختلفی و واحدهای اندازه‌گیری مختلفی تنها کیل و وزن نیستند. هر چی باشد، چه کیلی باشد، چه وزنی باشد، چه عددی باشد، چه متری باشد، چه غیر اینها باشد، بالاخره اون چیزی که مهم هست قسط هست، قسط، انصاف هست. در اینها شما به اون چیزی که تعهد کردید، تعهد برای 1 کیلو مثلا پول 1 کیلو را گرفتید، تعهد برای 100 لیتر، تعهد برای 100 متر، هر چی هست شما اون را به صورت کامل بدهید، کوتاهی نکنید. بعضی دیگه تعهدات دیگه دارن، تعهد برای مثلا تعهدات کاری، شما با کسی تعهد میکنید من روزی 8 ساعت برات کار میکنم، نگهبان یا کارمند اداره هست، کارگر کارفرما هست، خب این وقتش را اگر میدزدد، هی برای خودش پاس میزند و میره بیرون و دوباره میاد، و یا بالاخره اینجا اونجا به اون وظیفه خودش رسیدگی نمی کند، اینها هم چی هست؟ از انصاف فاصله گرفتن است. لذا بالقسط همه اینها را چی میشه؟ شامل میشه، هر تعهدی که انسان دارد. لذا الله میفرماید به اینها وفا بکنید. لا نکلف نفسا الا وسعها، ما هیچ نفسی را مکلف نمیکنیم به اندازه، مگر به اندازه توانش. یعنی هر اندازه که انسان توان دارد همون اندازه کار کند. خدا هم همون اندازه ازش انتظار دارد. و اذا قلتم فاعدلوا، هرگاه شما سخنی گفتید اونجا عدالت را در نظر بگیرید. حالا این سخن شما، این قول شما بر اساس شهادت است، یه جای میخوای شهادت بدید له کسی یا علیه کسی، یا میخواید قضاوت کنید، قلتم بنویسید، چه به وسیله قضاوت چه به وسیله شهادت. فعدلو، مهم اینه که عدالت را مد نظر بگیرید، ظلم نکنید.
حق مردم را با فیصله ظالمانه یا با شهادت دروغ حق مردم را تلف نکنید، عادل باشید. ولو کان ذا قربا، گرچه اون کسی که شما برایش فیصله میکنید یا شهادت میدید خویشاوند باشه، بر علیه او تمام میشه، باشه خویشاوند شما باشه، خدا راضی بشه، خویشاوند ناراضی باشه اشکال نداره. و نهم و بعهد الله اوفو، این بعهد الله اوفو تمام عبادات را، واجبات را، فرائض را، همه را شامل میشه. به عهد و پیمان خدا وفادار باشید. نماز هست، حج، زکات، صیام هست، دستورات دیگر خداوند چه در باب حقوق الله، حقوق العباد، به اینها وفادار باشید. ذلكم وصاكم به لعلكم تذکرون. این مطالبی هست که شما را رب شما تأکیداً دستور میده تا که شما تذکر بگیرید، شما پند حاصل بکنید. علامه مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه در تفسیر معارف القرآن دلیل این را نوشته که چرا یه جایی هست تعقلون، یه جایی هست تذکرون، یه جایی هست تتقون. خب الله عزوجل دلیل اصلی اینه که الله تعالی بالاخره کلمات متفاوت و مختلفی میفرماید، اما خب این کلمات با مطالبی که در اون آیه هستن قطعا ارتباط دارند. اونجا مسائل ذکر شد که هر عاقلی شناعت اونها را میفهمه، به شرطی که مقدار عقل خودش را به کار ببرد، نیاز به تعقل و تفکر داره. مثلا اونجا شرک، نافرمانی پدر و مادر هست، قتل اولاد هست، اونها قتل اولاد هم میکردند، مشرکین شرک هم میکردند، عرض کنم نافرمانی پدر و مادر هم میکردند، کارهای بی‌حیایی هم میکردند، قتل نفس هم میکردند. اما دعوت به تعقل داده شدن که اگر شما عقلتون را به کار ببرید شما متوجه میشه همه اینها خرابند، بدند. خب اونجا تعقیل فرمود. اما این 4 تا دیگه که در اینجا فرمود اینه که بالاخره هر کسی میدوند که اینها درست نیستند، مال یتیم خوردن یا در کیل و وزن خیانت کردن، ظلم کردن و عدالت نکردن، وفا به عهد نکردن، هر کسی میدونه اینا بد است. خب اینجا یک تذکر کوچکی کافی است، اینجا فرمود تذکروا. اما آخری بحث کل این هست، یا بحث دین، بحث توحید هست، بحث اسلام هست. اونجا تقوا لازم است، اونجا تتقون. انسان تا زمانی که از خدا نترسد بر دین عمل نمی کند. لذا بعد از این الله می فرماید و ان هذا صراطی مستقیما، همانا این هست راه من، راه مستقیم، فاتبعوه، یعنی کل دین اسلام، به کل دین عمل کنید. دهمین نکته این است، فاتبعوه، به او را پیروی کنید، ولا تتبعوا السبل، و شما پیروی نکنید از راههای دیگر که فتفرق بكم عن سبیله، دور میکند شما را از راه خدا. این راه دیگه شما را از راه اصلی دور میکند. ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون. این اون نکته ای هست که رب شما را به این توصیه میکند، به این تأکیداً امر میکند تا اینکه شما از خدا بترسید. خب حالا اینا محرمات شدن، تفصیل محرمات، اینا محرمات شدن غیر از اون محرماتی که در باب مأکولات بودند. علاوه از اینها را الله تعالی بیان میفرماید. ثم آتینا موسی الکتاب. این ثم برای ترتیب نیست، این ثم را میگن برای تعقیب ذکری، یعنی بعد از اون بحث این بحث را مطرح میکنم. ثم آتینا موسی الکتاب، سپس ما دادیم به موسی کتاب را، در حالی که این کتاب یعنی تورات تماما علی الذی احسن، این فضیلت اولش است، بر اون کسانی که راه درست را میبرند، راه اخلاص را، راه نیکی و نیکوکاری را، برای اونها این کتاب چی است؟ تمام هست، یعنی کامل است، متمم و مکمل است.
و تفصیلا، این فضیلت دوم تورات، و تفصیلا لکل شیء، این تورات تفصیل یعنی توضیح هر چیز. هر چیز منظور چیه؟ یعنی احکام ضروری، کل اضافی است، استغراقی نیست، هر اون چیزی که نیاز به او هست. و هدی و رحمه، و هدایت و رحمت. هدایت است علما، رحمت است عملا. لعلهم بلقاء ربهم یؤمنون، یعنی این کتاب را بخوانند، بهش عمل کنند تا که به ملاقات رب هم ایمان بیاورند. لذا ما کتاب موسی دادیم و این کتاب دارای این ویژگی ها بود. اما کتابی که به شما دادیم، حالا ترغیب بعد از کتاب موسی به قرآن، و هذا کتاب انزلناه مبارک. الله می فرماید این کتاب یعنی قرآن ما نازل کردیم، این قرآن را فضیلت اول انزلناه، ما نازلش کردیم. فضیلت دوم مبارکون، این کتاب دارای برکات هست. قرآن واقعا دارای برکات است. برکت زندگی با قرآن خواندن و با عمل به قرآن به دست می آید. لذا فریضه شما امت چیه؟ فاتبعوا، اون فریضه اول امت، از این کتاب پیروی کنید. وقتی که از این کتاب پیروی کنید از خدا هم بترسید و پیروی قرآن در وجود انسان تقوا میاره. واتقوا، و از خدا بترسید، تقوا را پیشه کنید. لعلکم ترحمون، یقینا و قطعا شما مورد رحم خدا واقع میشید. یعنی اگر شما به قرآن عمل کنید و از خدا بترسید، شک نکنید، اینجا لعل به معنی یقین است دیگه، که شما مورد رحم خدا واقع میشید. ان تقولوا، حالا علت انزال این کتاب، این کتاب را خدا چرا نازل کرد؟ حالا کسی سوال میکنه که آیا همون کتاب های گذشته کافی نبود؟ تورات، انجیل، چرا قرآن آمد؟ انزال قرآن دلایل زیادی داره. قرآن بالاخره کتاب آخر هست و جامع ترین کتاب است و تمام نواقص گذشته را هم تکمیل میکنه. اما خداوند به امت و بالخصوص به مخاطبین اولی میگه این کتاب را ما فرستادیم که وقتی شما بهانه‌ای داشته نباشید و بگویید که خب قبلا کتاب های آمده بر دو گروه دیگر، بر یهودی ها بر مسیحیان، تورات و انجیل، و ما از درس اون کتاب، تعلیم و تعلم اون کتاب بی خبر بودیم، چون اصلا به زبان ما نیست، به زبان عبرانی هست و برای ما نازل نشده. و می گفتید که اگر کتابی برای ما می آمد، چون قبلا می گفتند ما از اون یهودی، از اون مسیحی بیشتر عمل می کردیم، ما در مسیر هدایت قرار می گرفتیم، لذا قبلا شما اینا را گفتید. الله می فرما به این خاطر من این کتاب را نازل کردم. ان تقولوا، ای کراهیت ان تقولوا یا لئلا تقولوا، تا اینکه نگویید انما انزل الكتاب علی طائفتین من قبلنا، جز این نیست که نازل شده کتاب بر دو گروه قبل از ما، و این کنا عن دراستهم لغافلین، این مخففه من المثقل است، همانا ما بودیم از یادگیری اون کتاب، از تعلیم و تعلم اون کتاب غافل بودیم، ما نمیدونستیم تو اون کتاب چه نوشته. او تقولوا، یا می گفتید لو انا انزل علینا الكتاب، اگر بر ما نازل می شد کتاب، لکنا اهدا منهم، ما می شدیم هدایت منتر از اونها، یعنی بر مسیر هدایت بیشتر از اونها واقع می شدیم. حالا الله می فرماید شما اینطور می گفتید، حالا بیایید فقد جاءکم بینة من ربکم، حالا آمد یک بینه، یعنی یک حجت واضحه از جانب رب شما، یعنی قرآن، و هدی و رحمه، و این قرآن هدایت است در عقاید، در ایمانیات، و رحمت است در اعمال. لذا این کتاب با این ویژگی ها، با این خصوصیت ها برای شما نازل شد. حالا بیایید این آیات الهی را تکذیب بکنید؟
از شما ظالمتر و بدبختتر وجود نداره. فمن اظلم ممن کذب بآیات الله، چه کسی ظالمتر از اون کسی که تکذیب میکند آیات الهی را. این همون درجه ضلال است، یعنی خودش گمراه است، تکذیب میکند و نه تنها تکذیب میکند، دیگران را هم باز میدارد. درجه دوم یعنی درجه چی؟ اضلال. و صدف عنها، هم تکذیب میکند هم باز میدارد از آن. سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا، این نتیجه صدف، نتیجه بازداشتن، نتیجه منع دیگران. الله می فرماید ان قریب ما جزا میدیم، به کیفر اعمال میرسانیم. الذین یصدفون عن آیاتنا، آنهایی را که از آیات ما باز میدارند. چه جزایی میدیم؟ سوء العذاب، عذاب بد جوری عذابشو میدیم. بما کانوا یصدفون، به سبب اینکه اونها باز میداشتن از راه خدا. به خاطر این منع، به خاطر این اذلال دیگران، ما اونها را به بدترین عذاب گرفتار میکنیم. هل ينظرون الا ان تأتیهم الملائکه او یأتی ربک. این تخویف دنیوی هست. خداوند میفرماد این همه آیات واضح و روشن، باز هم این مشرکین عرب ایمان نمی آورند. اینا منتظر چی هستند؟ منتظر ملائکه هستند. ملائکه که بیان چی میارند؟ عذاب میارند. ملائکه برای قوم لوط آمدند، چی بردند؟ سوغات که نبردند. منتظر ملائکه هستند و منتظر هستند که خود رب بیاد، یا بعضی از آیات و نشاناتی که خدا برای عذاب گذاشته و برای قیامت گذاشته منتظر اونها هستند. خداوند میفرماید اون نشانات اگر بیایند در توبه بسته میشه. یوم یأتی بعض آیات ربک، بعضی از اون آیات پروردگار وقتی که بیاید در چی میشه؟ بسته میشه. اون آیاتی که وقتی بیاید در توبه بسته میشه کدوم آیات هستند؟ در روایتی هست ابو هریره رضی الله تعالی عنه میفرماید سه تا. یکی ظهور دجال، یکی دابت الارض که تکلمهم ان الناس كانوا بآیاتنا لا یوقنون. دابت الارض یک حیوان عجیبی میاد با مردم صحبت میکنه، اون وقت مردم که میخوان ایمان بیاورن ایمانشون قبول نمیشه. و سوم طلوع خورشید از مغرب، وقتی از این طرف طلوع بکنه همه میدونن که الان این زنگ خطره، ایمان میآورن. اون وقت ایمان هم فایده ای نداره. در اون روایت ابو هریره هر سه تا هست. بقیه مفسرین بیشتر همین یکی را ذکر کردند. چی را ذکر کردند؟ طلوع شمس را. او یأتی بعض آیات ربک کطلوع الشمس من المغرب، چون رسول الله فرموده لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من المغرب، تا زمانی که خورشید از مغرب طلوع نکند تا اون زمان قیامت برپا نمیشه. فاذا طلعت و رآها الناس آمنوا اجمعون، وقتی طلوع کرد و مردم را دید همه ایمان می آورند. اما وذلك لا ينفع نفسا ایمانها، این ایمان برای هیچ نفسی فایده ای نداره. این را رسول الله فرمود و بعدا فرمود ثم قرأ هل ينظرون، بعدا همین آیه را خواند. پس گویا در این اشاره هست به این که این بعض آیات ربک چی هست؟ طلوع شمس من المغرب است یا اون هر سه آیه؟ الله می فرماید هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائکه، آیا اینها منتظر هستند؟ استفهام انکاری، یعنی منتظر نیستند. الا ان تأتيهم الملائکه، مگر اینکه پیش اونها ملائکه بیاید. بعضی گفتن لقبض الارواح. او یأتی ربک، رب چطور میاد؟ منظور امر ربک هست، در آیه دیگه آمده او یأتی امر ربک. امر رب یعنی عذاب. او یأتی بعض آیات ربک، سوم یا اینکه بیاید بعضی از نشانات رب، نشاناتی که برای قیامت رب گذاشته. الله می فرماید یوم یأتی بعض آیات ربک، اون روزی که بیاید بعضی از آیات پروردگار.
بعضی از نشانات قیامت لا ینفع نفسا ایمانها، به هیچ نفسی ایمانش فایده ندارد. کدوم ایمان؟ اون ایمانی که از قبل نداشته الان ایمان می آورد، همون ایمان منظور است. ایمانها همون ایمانی که لم تکن آمنت من قبل از این ایمان نیاورده بود، الان وقتی که اون طلوع شمس را می بیند ایمان می آورد. این ایمان فایده نداره. یا اینکه انسان فاسدی هست، ایمان ضعیفی داشته اما همش دنبال فسادات بوده، حالا وقتی می بینه خورشید از این طرف طلوع کرد توبه میکنه، از کارهای فحش و بی‌حیایی توبه میکنه، این هم توبهش فایده نداره. او کسبت فی ایمانها خیرا، او کسبت یعنی کسب میکند در ایمانش خیر، قبلا کسب نکرده. او لم تکن کسبت خیرا، قبلا کسب نکرده خیری، الان که این آیه را میبیند کسب میکنه، یعنی کار خوبی میکنه، توبه میکنه. منتظر اون روز هستند اینها، ولی به اینها بگو اون روز نه توبه قبوله نه ایمان قبوله. قل انتظروا انا منتظرون، به آنان بگو انتظروا، شما منتظر باشید ما هم منتظریم، ببینیم نتیجه انتظار چی میشه. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. بعد از این الله عزوجل سرزنش بیان میفرماید همراه با تخویف اخروی. ببینید راه ایمان، راه هدایت روشنه، واضح است، اما مردم که این همه راههای مختلف و گوناگون و مذاهب مختلف که اکثرشون بر اساس هوای نفس و اتباع خواهشات هست درست کردند، اینها را به خاطر هوای نفس خودشون درست کردند. لذا الله تعالی میفرماید اینهایی که هر یکی یک مذهب درست کرده، هر یکی یک فرقه درست کرده، هر یکی یک گروه درست کرده تا در اون فرقه و در اون گروه به نوایی برسد، نانش تو روغن باشد. اینها را الله عزوجل میفرماید که شما عرض کنم که با اونها نیستید. لست منهم فی شیء، یعنی هیچ، شما اونها را به گردن نگیرید، با اونها نباشید. ان الذين فرقوا دینهم، آنهایی که تفریق کردن دین خودشان را، دین را تکه تکه کردن. ببین منظور اختلاف در اصول است، بحث ایمان است اینجا، بحث جزئیات نیست. کسی ببره این را حمل بکنه به اون اختلافاتی که دو تا فقیه با هم دارند، دو عالم مجتهد با هم دارند، دو تا برداشت کننده از قرآن و حدیث با هم دارند، اون اختلاف که طبیعی هست در میان صحابه بود. یک صحابی یک چیزی را روایت میکرد، یکی یک چیز دیگر را، یکی یک برداشتی داشت، یکی برداشت دیگر. الله عزوجل اجتهاد انسانها را متفاوت قرار داده. پس منظور از این چی هست؟ منظور کسانی که از نظر اصول دین را تکه تکه میکنند. و کانوا شیعا، و اونهایی که گروه گروه میشوند، فرقه فرقه میشوند. لست منهم فی شیء، نیستی شما از آنها در هیچ جایگاه، یعنی شما با اونها کار ندارید، اونها را بسپارید به خدا، شما در قبال اونها مسئولیتی ندارید. انما امرهم الی الله، جزی نیست که امر اونها و کار اونها سپرده به کی سپرده؟ به الله. ثم ینبئهم بما كانوا یفعلون، سپس خداوند اونها خبر میده که اون چیزی که اونها انجام میدادن. اما خداوند عزوجل اینجا بشارت بیان میفرماید. کسی واقعا در مسیر حسنه قرار بگیرد، کار نیکی انجام بده، 10 برابر خدا بهش اجر میده. این 10 برابر هم حداقلش است. والله یضاعف لمن یشاء. من جاء بالحسنه، کسی حسنه انجام بده، فله 10 امثالها،
برای او 10 برابرش هست، اقل درجه این است. اما و من جاء بالسیئه، هر کسی که سیئه انجام میده، مرتکب کار گناهی میشه، فلا یجزا الا مثلها، جزا داده نمیشه مگر مثل آن. اول درس عرض کردم خدمت شما که بعضی از مغرضان، مستشرقان و نماینده های مسیحیان ایراد میگیرن، میگویند که در قرآن همش کلمات تند و غضب و خشم، خدا را طوری قرآن معرفی میکنه که انسان از خدا میترسه، وحشت میکنه. العیاذ بالله، یک معبودی که بر انسانها خیلی ناراضیه، خیلی عصبانیه، اونطوری که حق خدا از قرآن معرفی نکرده، در حالی که این افترایی است بر قرآن، این دروغی است بر قرآن. اینجا عنایت داشته باشید که خدای عزوجل چی می فرماید؟ الان هم خواندیم که ان ربک ذو رحمت واسعه، در هر صفحه این هست، در هر سوره این هست. اینجا خدای تعالی می فرماید کسی که یک کار خیر انجام میده 10 برابر بهش میدم، اما کسی که کار بدی انجام میده 1 برابر، همون اندازه. تشریح این در حدیث آمده، توضیحش رسول الله صلی الله علیه وسلم می فرماید بنده خدا وقتی که هم می کند، اراده می کند، قصد می کند نیکی را، خدای عزوجل دستور میده که برایش بنویسند، چون اراده نیکی کرد برایش یک نیکی می نویسند. وقتی که اون نیکی را انجام میده 10 تا میگه برایش بنویسید، 10 تا برایش می نویسند. اما کسی که قصد بدی می کند، خدا می فرماید فعلا ننویسید، شاید انجام نداد، اراده میکنه فردا فلان کار اشتباه بکنم، خدا میگه فعلا ننویسید، بذارید اگر انجام داد بنویسید. وقتی که تا فردا رسید گفت که نه خوب نیست، انجام نمیدم، منصرف میشه. همین که منصرف شد خدا میفرماید بجاش برایش نیکی بنویسید، بجاش سیئه نمی نویسند، برایش چی می نویسند؟ حسنه می نویسند. اما اگر نه همون بدی رفت انجام داد، میگه خب یکی برایش بنویسید. اینقدر رحیم است، اینقدر مهربان هست. لذا آیه همینه میگه و من جاء بالسیئة فلا یجزا الا مثلها و هم لا یظلمون. این بندگان مورد ظلم واقع نمیشوند، مورد احسان پروردگار واقع میشوند. قل اننی هدانی ربی الى صراط مستقیم. حالا در پایان سوره چند تا اعلام هست. بعد از اینکه تمام موضوعات شرک و توحید توضیح داده شدن، محرمات الهی، محرمات لغیر الله، نظر برای خدا، نظر برای غیر خدا، همه توضیح داده شدن. حالا پایان سوره چند اعلام به عنوان نتیجه. قل اننی هدانی ربی الى صراط مستقیم. بگو همانا مرا راهنمایی کرده ربم به صراط مستقیم. صراط مستقیم زیرش نیست مبدل منه. صراط مستقیم چیه؟ یعنی دینا قیما ملت ابراهیم حنیفا، این بدلش است. منظور از صراط مستقیم دین محکم، قیم یعنی مضبوط، محکم، دین محکم. و مراد از دین محکم یعنی ملت ابراهیم، اون دین ابراهیم، اون دینی که ابراهیم داشت، در حالی که یک سو بود به سوی خدا، یک سو بود از تمام خدایان و آلهه باطله روی گردان، و یک سو به سوی یک ذات الله. یعنی چی یک سو؟ یعنی و ما کان من المشرکین. این توضیح ملت ابراهیم حنیفان است. هر جا شما که بحث حنیف آمده ولم یکن من المشرکین و ما کان من المشرکین، شما خواندید، این توضیحش هست.
یعنی خداوند مرا به این دین راهنمایی کرده که و ما کان من المشرکین، ابراهیم از مشرکین نبود، نه اعتقادا نه لفظا. این اعلام اول. اعلام دوم، و این اعلام دوم خلاصه همون دین ابراهیمی هست. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. 4 چیز را میگه. ان صلاتی همانا نماز من. نماز من منظور چیه؟ عبادت بدنی هست نه، اما در رأس عبادت های بدنی نمازه. و نسکی، نسک به 2 معنا می آید. نسک قربانی را هم میگویند، قربانی گوسفندی که شما در روز عید قربان برای خدا میکشید. نسک حج را هم میگن، مناسک حج. پس حج هم عبادت مالی هست. اون قربانی گوسفندی که شما میکشید هم عبادت چی هست؟ مالی هست. پس اینجا مفسرین میگن که صلات یعنی عبادت های جانی و نسک یعنی عبادت های مالی. و محیای و حیات من، زندگی من، و مماتی و موت من، رحلت من از این دنیا، همه و همه مال الله است. لله رب العالمین. این رب العالمین علت است. چرا برای خدا؟ هر چی برای خدا، چون که این رب جهانیان هست، رب من هم هست، رب تمام عالمیان هست. اون اللهی که لا شریک له، هیچ شریکی نیست برای او، در عبادات شریک ندارد، در تصرفات شریک ندارد، در خلق و در ملک و در رزق و در همه صفاتش. نه در صفات شریک دارد، نه در ذات شریک دارد، نه در عبادات شریک دارد. لا شریک له. لذا این دومین اعلام بود. و بذالک امرت، و ای امت، ای ملت، به این چیز یعنی به همین توحید من امر شدم که اعلام کنم. و انا اول المسلمین، من اولین تسلیم شونده از این امت هستم. ببین قبل از رسول الله صلی الله علیه وسلم انبیای دیگه هم بودند، اونا در زمان خودشان. مثلا درباره لوط علیه السلام شما در سوره زاریات خواندید که ما وقتی که روستا را هلاک کردیم مؤمنین را نجات دادیم، فما وجدنا فیها غیر بیت من المسلمین. انا اول من اسلم، ابراهیم علیه السلام. لذا در اون زمان اون پیامبر، اما در این امت اول مسلمین کی هست؟ خود رسول الله صلی الله علیه وسلم. اولین کسی که من اقرار میکنه، انسان که اقرار بکنه به زبان میشه مسلم، حالا در دل هم که میگه میشه مؤمن و مسلم. و انا اول المسلمین. این اعلام دوم که این نتایج تمام دلایلی که در این سوره ما خواندیم. اعلام سوم، شما رسوماتی دارید، من بر اساس رسومات شما اصلا عمل نمی کنم، چون که به رسومات شما عمل کردن و به روش شما عبادت کردن یعنی شرک. قل اغیر الله ابغی ربا، بگو آیا ربی بغیر از الله من ربی برای خودم بطلبم؟ در حالی که بغیر از الله رب وجود ندارد. و هو رب کل شیء، اون ذات پروردگار رب هر چیز هست. لذا من بغیر از الله دیگه دنبال دیگه ربی نیستم، طالب دیگه رب دیگری نیستم. ولا تکسب کل نفس الا علیها. این آیه اشاره به یک نکته ای دارد، یک کفرگویی که از سوی مشرکین بود. مشرکین وقتی که با آن حضرت صلی الله علیه وسلم بحث می کردن و از نظر دلیل کم می آوردن، بعضی وقتا پیشنهاد می دادن، می گفتن که شما اصلا شما برگرد به همین دین ما، هر چی که گناهش باشه وبالش باشه ما به دوش میگیریم، ما به عهده میگیریم. همون کاری که به ولید کردن. نه، همه گفتن ما مسئولیت را قبول میکنیم، هر بلایی باشه برای ما، فقط شما برگرد.
اینجا خداوند جواب میده ولا تکسب کل نفس الا علیها، هیچ نفسی کسب نمی کند هیچ عملی را، هیچ کاری را مگر بر علیه خود اون نفس تمام میشه. ولا تزر وازرة وزر اخرى، و بار بر نمی دارد هیچ بار برنده گناه، وزر اخرى بار گناه دیگری را، بار گناه دیگری را. ببینید نیازی به شأن نزول نبود، ولی ما اینها را میگیم تا شما بدونید که مورد آیه درباره چی هست؟ درباره گناهان است. اما طاعات و عبادات مسئلهشون فرق میکنه. اونها برای اونها استثناءاتی هم در قرآن هم در حدیث است. مثلا ما در حدیث حج بدل نداریم. حج بدل شما برید به جای بابا حج کنید، به جای پدرتون حج بکنید. حج بدل داریم. بالاخره ایصال ثواب داریم. ایصال ثواب هم بالاخره مالی داریم، هم جانی داریم. همه صورتها که قبلا بحثش را خدمت شما عرض کردم. پس این در رابطه با چی است؟ درباره این است که کسی کسبی که میکند گناهش به گردن خودش هست. اگر دیگری بگه گناهش به گردن من، اونطور نمیشه. فریب نخورد، باید خودش جوابگو باشد. اما نیکی ها را اگر شما نیکی خودت را به کسی ببخشی، ایصال ثواب بکنی، طواف میکنی، طواف را به پدرت میبخشی، به استادت میبخشی، اینها بالاخره اشکالی ندارد، اونا ثابت هستند. ثم الى ربكم مرجعكم، سپس به سوی رب شما بازگشت شماست. فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون، شما را خبر میده به اون چیزی که شما در آن اختلاف میکردید. و هو الذی جعلکم خلائف الارض، الله آن ذاتی است که قرار داد شما را خلیفه در زمین. خلیفه یعنی چه؟ بعضی که میگن خلیفت الله است انسان، نخیر. خلیفه به معنای یخلف بعضهم بعضا، انسان ها جانشین های همدیگه هستند. این گروه میره، انسان های این صدی میرند، اون صدی دیگه میاد، اونا میرند، بعد از اونها میاند. یعنی انسان به جای همدیگه میآیند. و رفع بعضکم فوق بعض، بعضی ها را بلند کردیم بر بعضی دیگه، درجات، از نظر درجات. بعضی ها را، چه درجات؟ درجات دینی، دنیوی، مادی، هر چی. لیبلوکم فیما آتاکم، تاکه بیازماید شما را در آن چیزی که به شما داده. خداوند این که انسانها را متفاوت قرار داده، این امتحان است. قبلا هم خدمت شما عرض کردم، یکی مثلا سرمایه‌دار است، یکی نادار است. حالا این امتحانی هست، برای هر دو امتحان هست که اون نادار به تقسیم خدا راضی بشه، تسلیم بشه، گلایه نکنه. برای اون چیز بهتر است. اون سرمایه‌دار بالاخره هم مغرور نباشه که به او نداده، اونم برادر تو هست، او چی کمی از تو داره، چه بسا سوادش از تو بهتره، عقلش از تو بهتره، ولی این تقسیم خداست. پس وظیفت را در مقابل او بفهم، وظیفت را در مقابل گرسنگان بدان، در مقابل اونهایی که ندارن بدان. این امتحان است. همچنین یکی علم داره، راه هدایت را، راه ایمان را میدونه، یکی دیگه در جهل و بالاخره خرافات گرفتاره. حالا این باید وظیفه خودش را در مقابل اون یکی بداند. به یکی خدا نعمتی داده، به یکی نداده. لیبلوکم فیما آتاکم، در آن چیزی که خدا به شما داده. ان ربک سریع العقاب و انه لغفور رحیم، بدون شک رب تو زود عذاب دهنده است برای اونهایی که به وظایف خودشون عمل نمی کنند، ظلم می کنند، ستم می کنند. اما کسانی که با شکر خدا را به جا می آورند و فرمان خدا را به جا می آورند، برای اونها هم بخشاینده و هم مهربان هست.